أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. در آیات گذشته بحث یهود و بعضی از منافقین یهود که در رابطه با احکام تورات و دستورات الهی تحریف می کردند، تغییر ایجاد می کردند، بحث گذشت. الله تعالی در اینجا مسئله قصاص را که در تورات فرموده بود و اعلام فرموده بود، مسئله قصاص را ذکر می فرماید. و کتبنا علیهم فیها، بر آنها نوشتیم در همان تورات که ان النفس بالنفس، نفس در مقابل نفس، والعین بالعین، چشم در مقابل چشم، والانف بالانف، بینی در مقابل بینی، والاذن بالاذن، گوش در مقابل گوش، و السن بالسن، و دندان در مقابل دندان، و الجروح قصاص، و بقیه زخمها هم برابری، یعنی در بقیه زخمها هم برابری باشد. هر اندازه که ضارب جرح وارد کرد همون اندازه از او قصاص گرفته بشه، به صورت برابر عوض از او گرفته بشه. اینها شرائع من قبلنا هستند. هر وقتی که بدون نکیر، بدون کراهت در قرآن از اونها بحث میشه، برای ما هم همین حکم هست. یعنی احکامی که در دین ما هستند هم همینه، در مقابل نفس نفس، در مقابل چشم چشمه. و فمن تصدق به فهو کفارة الله، اما هر کسی ببخشد، تصدق اینجا به معنی عفو هست، صدقه دادن همون چیزی دادن هست، چیز اضافه دادن هست. کسی ببخشد، مثلا قصاص را تبدیل به دیه بکند، یا اینکه اصلا معاف بکند، ببخشد، فهو کفارة الله، این کفاره هست برای او. یعنی کفاره گناهان، منظور اینه که باعث اجر میشه، باعث ثواب میشه، باعث کفاره میشه. و من لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الظالمون. اما این ثمره منکرین قصاص هست، کسانی که حکم نکنند به اون چی که نازل فرموده الله، یعنی اعتقاد داشته نباشند، اینها ظالم هستند. اینجا ظلم به معنی کامل هست، عدم اعتقاد یعنی عدم ایمان، پس این ظالم هست، ظلم به معنی کمالش هست، کافر هست. الله تعالی می فرماید که ما این احکام را در تورات نازل کردیم، انا انزلنا التورات فیها هدی و نور. اما بعد از موسی علیه السلام انبیاء دیگه آمدند که شما خواندید، یحکم بها النبیون الذین اسلموا للذین هادوا والربانیون. این احکام را چه کسانی اجرایی کردند، عملی کردند، بر همین احکام عمل کردند؟ تمام انبیاء بنی اسرائیل. میگویند بین سیدنا موسی و سیدنا عیسی علیهم السلام 2000 سال فاصله بود. در طول این 2000 سال حداقل 4000 پیغمبر مبعوث شده. در طول این 2000 سال 4000 پیغمبر مبعوث شده. بعضی وقتا پشت سر هم یه پیغمبر که فوت میکرد، پیغمبر بعدی، و بعضی زمانها بوده که در همزمان چند تا پیغمبر بوده در قبایل مختلف، شهرهای مختلف.
لذا کثرت انبیا بوده. همه این پیامبران نبی بودند، اینها بر اساس تورات حکم میکردن، بر اساس تورات فتوا صادر میکردن و علاوه از این انبیا علما، احبار، رهبان بسیار بوده که بر اساس این عمل میکردن. لذا در این 2000 سال که بر اساس تورات حکم و فیصله میشده در تمام این مسائل، در مسائل زنا، مسائل قتل، مسائل دیگر که الان یهود تحریف کرده بودند، همه بر اساس تورات عمل میکردن. بعد از تورات انجیل را الله تعالی فرستاد که 2000 سال بعد از اون بود. و قفینا علی آثارهم بعیسی ابن مریم، ما پشت سر آن فرستادیم بر آثار آنها، یعنی اون نبیون، اون انبیایی که بعد از موسی بودند، اون 4000 پیغمبر، پشت سر اونها عیسی ابن مریم را فرستادیم، در حالی که عیسی ابن مریم تورات انجیل را آورد. عیسی علیه السلام خاتم انبیاء بنی اسرائیل هست، خاتم انبیاء بنی اسرائیل است. اما در رابطه با جایگاه عیسی و جایگاه کتاب ایشون نسبت به تورات اختلاف هست. بعضی ها عیسی را ناسخ دین یهود میدانند و انجیل را ناسخ تورات میدانند. بعضی معتقدند نخیر، عیسی علیه السلام هم بر تورات عمل کرد، انجیل متمم تورات، مکمل تورات هست. یعنی انجیل آمده تا یک سری مباحثی که در تورات کمبود بود اونها را تکمیل بکنه، اونها را تمام بکنه. پس انجیل را مکمل میگویند و عیسی علیه السلام بر اساس همون تورات حکم میکرد. فقط در انجیل هست که و احل لکم بعض ما حرم علیکم، بعضی چیزهایی که حرام شده بعضی را من تغییر میدم. پس عیسی علیه السلام چیز جدید نیاوردن، بر دین موسی علیه السلام بودن. بسیار بر این اعتقادن. علی ای حال الله تعالی می فرماید و قفینا علی آثارهم، بر آثار اون نبیون ما پشت سر فرستادیم به عیسی ابن مریم، عیسی ابن مریم را که عیسی ابن مریم چیکار کرد؟ مصدقا لما بین یدیه من التورات، توراتی که قبل از عیسی بود اون تورات را تصدیق کرد. و آتیناه الانجیل، ما به عیسی انجیل را دادیم که فیه هدی و نور، در اون انجیل هدایت بود و نور بود. حالا انجیل پشت سر تورات علیه السلام، اما همون مواصفات تورات را انجیل هم داره، هدی و نور، هدایت از نظر عقاید، نور از نظر اعمال. یعنی کسانی که میخواند راه ایمان را پیدا بکنند برای اونها هدایت است، عقیده درست را نشون میده. کسانی که بر اون میخوان عمل کنند برای اونها نور هست. پس و مصدقا لما بین یدیه من التورات، و این انجیل تصدیق کننده توراتی است که قبل از این است. و هدی و موعظه للمتقین، هدایت و موعظه هست برای متقیان. انجیل را میفرماید. و الان الله تعالی میفرماید ولیحکم اهل الانجیل بما انزل الله فیه، اهل انجیل باید حکم کنند بر اساس اون چیزی که خدا نازل فرموده. ببینید منظور چیه؟ خدای تعالی در انجیل، شما خواندید در سوره صف هم خواندید، در انجیل بشارت نبی خاتم را داده بود، پیغمبر آخر الزمان را داده بود. لذا اهل انجیل بر اساس اون عمل کند. گرچه در انجیل های جدید در بعضی نسخه ها هست، در بعضی نسخه ها نیست. اصلش اینه که اهل کتاب همه کتاب های آسمانی را به زعم خودشون جمع‌آوری کردن به اسم همون بایبل یا کتاب مقدس. حالا در کتاب مقدس عهد قدیم هست و عهد جدید هست. عهد قدیم تقریبا 37 جزء هست. در اون تمام کتاب های یهودی، تورات و صحیفه هایی که قبل از انجیل بوده، همه اونها وجود دارد در کتاب مقدس، در عهد قدیمش. در عهد جدید
انجیل های چهارگانه هست، 4 نسخه از انجیل هست که نسخه ها با هم دیگه تفاوت دارند. لذا تورات و انجیل را و بقیه صحیفه هایی که اونا اعتقاد دارند اینا مال انبیا هستند، همه را جمع کردند. البته برای ما اینها ملاک نیستند، به خاطر اینکه تحریف زیاد شده، تغییر زیاد داده شده. اما قدر مسلم اینه که در همه اینها بشارت هایی که درباره رسول الله صلی الله علیه و سلم است به چشم میخورد، اشاراتی هست، حالا اونا تغییر دادند. الله تعالی می فرماید که اهل انجیل حکم بکنن بما انزل الله فی، بما انزل الله اعم از مباحث اعتقادی، توحیدی، قیامت، رسالات، بالخصوص رسول خاتم و همچنین احکام. و خدا می فرماید و من لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الفاسقون. هر کسی که حکم نکند بما انزل الله، اون چی که خدا نازل فرموده، فاولئک هم الفاسقون، اینا فاسق است. مراد از فاسقون هم اینجا کافرون است. مراد از حکم نکردن اعتقاد نداشتن است. و فاسقون علامه آلوسی نوشته والمراد به الدرجه الکامله، فسق درجه کاملش. درجه کامل فسق چیه؟ انکار کردن، کفر هست، یعنی قبول نداشتن. بعد از تورات و بعد از انجیل حالا نوبت قرآن میاد. الله عزوجل ردیف بیان فرمودند. تورات را فرستادیم، در تورات چه مباحثی بود، انجیل را فرستادیم و حالا نوبت قرآن. و انزلنا الیک الکتاب، ما به سوی شما کتاب فرستادیم. کتاب، الکتاب الف لام آمده، یعنی این به معنای کمال هست. ای الفرد الکامل الحقیق بأن یسمى کتابا، اونی که واقعا لایق هست که کتاب گفته بشه. چرا؟ به خاطر اینکه از همه برتر است. منظور از این کیه؟ کدوم کتاب؟ قرآن عظیم است. علامه آلوسی نوشته الکتاب الفرد الکامل الحقیق بأن یسمى کتابا على الاطلاق لتفوقه على سائر الكتب السماویه، بر همه کتاب های آسمانی برتری دارد. و هو القرآن العظیم. فاللام للعهد، پس لام عهد از مراد کتاب خاص هست. ای محمد صلی الله علیه و سلم، ما به سوی تو نازل کردیم کتاب کامل. کتاب کامل یعنی قرآن را. اما فضائل قرآن بالحق، به حق نازل کردیم، یعنی راستی راستی از جانب الله است، خلاف نیست. مصدقا لما بین یدیه من الکتب، ویژگی دومش تمام کتبی که قبل از این بودن تصدیق کننده اون کتاب ها هست، تصدیق کننده مضامین و مطالب اونها، اون مضامین حقی که در اون کتاب ها هست. اما از طرفی اون کتاب ها دستکاری شدند، اون کتاب ها دستخوش تحریف شدند. الله تعالی می فرماید این قرآن نگهبان و محافظ اونها هم هست. و مهیمنا علی، محافظ و نگهبان بر اونها هست، بر اون کتب هست. علیه مرجع ضمیر ما برمیگرده لما بین یدیه من الکتاب، برای همه اون کتاب ها محافظ است. مثلا تورات را خواندیم که رجم را تحریف کردن، قرآن گفت نه، اونجا رجم هست. توحید را میخواستن تحریف کنن، قرآن گفت نه، اونجا توحید است، اونجا شرک نیست در انجیل. لذا این قرآن محافظ هست، نگهبان هست مطالبی که در اون کتاب هستند. پس بعد از اون انبیا اکنون نوبت تو هست ای محمد صلی الله علیه وسلم، چیکار کن؟ الله می فرماید فحکم بینهم بما انزل الله، فیصله کن بین اونها بر اساس اون چیزی که الله نازل فرموده. ولا تتبع اهواءهم، از خواهشات اونها پیروی نکن. مراد از خواهشات چیه؟ احکامی که اونها خودشون درست کردن، ملاها درست کردن، خرافات اونها. خرافات هر جا اهوا هستند. قبلا خدمت شما عرض کردم چون که بر اساس هوای نفس درست می شوند. خرافات را شما نگاه بکنید، در آن العیاذ بالله یا
شهوات هست یا لذات شکم و معده هست. به غیر از اینها چیزی دیگه نیست. پس شما از خواهشات اونها و هوای نفس اونها پیروی نکن. ولا تتبع اهواءهم عما جاءك من الحق، در حالی که اعراض کنی از آنچه که پیش تو از حق آمد. ای عادلا عما جاءك من الحق، معرضا عما جاءك من الحق، این کار را نکن. لكل جعلنا منكم شرعة و منهاجا. حالا الله عز وجل حکمت این اختلاف شرائع را بیان می فرماید. عنایت داشته باشید که کتابهای آسمانی در اصول با هم هیچ فرقی ندارند. همه دعوت به ایمان به توحید می دهند، یگانگی خدا، دعوت به قیامت، ایمان به قیامت، دعوت به رسالت رسول، اما احکام فرق می کنه. نوع نماز خواندن، نوع طهارت، نوع حقوق. لذا با توجه به شرایط زمان الله عز وجل احکام را نازل می فرماید. بنابراین حکمت این را بیان می فرماید که چرا احکام متفاوت است. اگر واقعا این دین و اون دین یکی است، چرا اینجوری دیگه نماز میخونه، اونجوری دیگه این روزش با اون فرق میکنه. اون مثلا در روز عاشورا فقط روزه میگیره، این یک ماه تمام روزه میگیره. الله میفرماید لکل جعلنا منکم شرعة و منهاجا، برای هر یکی از امتها ما قرار دادیم شرعتا، شریعتی، و منهاجا، و روشی. شریعتی و روشی. ببینید شرعتا مصداق شرعت چی هست؟ حالا شریعت تمام احکام را میگویند. درباره این تفاوت هست نظرات مفسرین و دیدگاه های مفسرین. بعضی میگویند الشرع الاحکام الفردیه، احکام ارز کنم که فروع، شما میگی فروع. والمنهاج الاحکام الاعتقادیه. علامه آلوسی نوشته الاحکام الفردیه یا الاحکام الفرعیه. شاید اینجا فردیه اشتباه نوشته چون در مقابل اعتقادی فرعی هست. الاحکام الفرعیه والمنهاج الاحکام الاعتقادیه. ولی آلوسی می فرماید که ولیس بشیء، این درست نیست، که چون که در احکام اعتقادی هر امتی یک چیز ندارد. همه امم در احکام اعتقادی چی هستند؟ یکی هستند. لذا بعضی میگن شرع از نظر ظهور و منهاج از نظر رفتن بر آن و عمل کردن بر آن. شرع از نظر ظهور یعنی ظاهر و واضح هست، و منهاج از نظر، پس هر چیزی که در شریعت واضح هست اون شرع هست، بعدا شما بر او عمل میکنید، اون چی میشه؟ منهاج میشه بر اساس اون. اما یکی از مفسرین هند مولانا عبدالماجد دریابادی رحمه الله که تفسیر ماجدی را نوشتن، ایشون یک تفاوتی نوشته بیشتر به دل می نشیند. ایشون می فرماید که شرع اون احکام، هر دو به معنی احکام است. امتها از نظر اعتقادات همه با هم یکی هستند، اما در شرع و منهاج با هم تفاوت دارند. شرع و منهاج یهودیت یک چیزیه، مسیحیت یک چیزیه، اسلام یک چیزیه. شرع به اون احکامی گفته میشه که از کتاب خدا ثابت، از کتاب خدا ثابته. مثلا شما در قرآن میتونید چی را ثابت کنید؟ نماز را، زکات را، صیام را، حج را. به احکامی گفته میشه که از قرآن ثابته. منهاج به احکامی گفته میشه که از سنت ثابته. شرع به احکام اطلاق میشه که از قرآن ثابته. منهاج به احکام اطلاق میشه که از سنت ثابته. لذا میفرماد لکل جعلنا منکم شرعة و منهاجا ولو شاء الله لجعلكم امة واحده. اگر خدا میخواست همه را امت واحده قرار میداد.
اما نه، این اختلاف را خداوند عزوجل خودش گذاشته، ولکن لیبلوکم، تا که شما را بیازماید. این فلسفه اختلاف شرائع هم هست و فلسفه این هست که چرا همه در یک مسیر ایمانی قرار ندارند. حکمت و فلسفه همین است که خدای تعالی بالاجبار شما را مؤمن نمی کند، بالاجبار شما را مسلمان نمی کند، به شما اختیار میده تا اینکه شما خودتون انتخاب کنید. امتحان در صورت انتخابه. امتحان در صورت چیه؟ انتخاب هست و اختیار هست. اگر اختیار از شما سلب بشه، شما به صورت اجباری به سوی توحید برده بشید، خب خودتون انتخاب نکردین. مثلا الان ما بخوایم یا نخوایم نفس میکشیم، نه؟ اختیار نداریم از خود. اگر کسی نفس خودش را حبس کنه، آخر بی اختیار نفس میکشد. پس اما گزینش راه خدا انتخابی است. به این خاطر ولکن لیبلوکم، به این دلیل همه شما را در یک مسیر قرار نداد. ولکن لیبلوکم فیما آتاکم، در آنچه که به شما داده شما را بیازماید. لذا الان که خدای عزوجل برای امتحان شما نازل کرده دین را، شریعت را، شما هم چیکار کنید؟ شما در کار خیر از هم دیگه پیشی بگیرید، مسابقه بدید. فاستبقوا الخیرات الی الله مرجعکم، شما از هم دیگه پیشی بگیرید در کارهای خیر. فقط و فقط به سوی الله است بازگشت شما همگی. فینبئکم بما کنتم فیه تختلفون، الله به شما خبر میده به آن چیزی که شما در آن اختلاف میکردید. یعنی بعد از اینکه حق واضح شد، الله تعالی به شما بیان میفرماید روز قیامت و مشخص میفرماید که کی حق بود و کی ناحق. لذا بعد از اینکه فضیلت قرآن را الله عزوجل بیان فرمود، حالا به پیغمبرش میفرماید و ان احکم بینهم بما انزل الله، اینکه شما بین آنها، بین یهود هم که میآیند، فیصله کن بما انزل الله، بر اساس اون چیزی که خدا نازل کرده در قرآن. ولا تتبع اهواءهم، شما از خواهشات اونها، آراء باطله اونها هیچ وقت پیروی نکن. درباره این آیه بعضی ها شأن نزول بیان کردند. گفتند چند نفر از علماء یهود آمدند پیش حضرت رسول صلی الله علیه وسلم. 4 نفر آمدند، یکی ابن سوریا بود، 3 تا دیگه بودند. گفتند ما کسانی هستیم که همه یهودی ها چشمشون به ما هست، روی ما حساب میکنند. لذا اگر شما یک جریانی ما داریم، اختلافی با هم داریم، اگر این جریان را ما پیش شما بیاریم، شما فیصله بکن طبق ما و به نفع ما فیصله بکن. اگر به نفع ما فیصله کردی، ما بعداً به تو ایمان می آوریم، پیغمبری تو را قبول میکنی. همه یهودی ها قبول میکنند، همه متبع ما هستند، مقلد ما هستند، علماء اصلی ما هستیم. این ادعا را کردند. الله عزوجل آیه نازل فرمود که ای رسول مکرم صلی الله علیه وسلم، بر اساس خواهشات اینها فیصله نکن، بلکه بر اساس حقیقت، واقعیت. این فرمان برای رسول صلی الله علیه وسلم است. هر عالمی، هر قاضی، هر حکم و داوری، هر مفتی همین وظیفه را دارد که بر اساس فرمان خدا ملاحظه نکند این آدم بزرگ کوچکه، عالم عامی هست، سرمایدار یا ناداره. اینها را نباید در نظر بگیرد. خدای عزوجل این کتاب مقدس را و این احکام نورانی را به ما داده، نباید ما بر اساس هوای نفس انسانها، خواهشات انسانها فیصله بکنیم. لذا الله تعالی این مسئله را بیان می فرماید و این در واقع یک تذکری هست به علمایی که علما کتاب خدا را در دست دارند و بر اساس این کتاب خدا یا فیصله می کنند یا فتوا می دهند. الله می فرماید و ان احکم بینهم بما انزل الله،
یعنی این کتاب را ما نازل کردیم که این که شما حکم کنید بر اساس اون چی که نازل فرموده الله، ولا تتبع اهواءهم، و شما پیروی نکن از خواهشات اونها، واحذرهم، از اونها برحذر باش، از اونها بدور باش، ان یفتنوک، این که در فتنه واقع کنند و بلغزانند شما را، عن بعض ما انزل الله الیک، از بعضی اون چیزی که خدا نازل فرموده مبادا شما را بلغزانند و شما بر اساس کتاب خدا فیصله نکنید. فان تولوا، الله اینجا میفرماید اگر سر باز زدی از فیصله قرآن، از فیصله خدایی، فاعلم انما یرید الله ان یصیبهم ببعض ذنوبهم، بدان که خداوند میخواد اونها را گرفتار بکند در دنیا به سبب بعضی گناهانشان. چرا؟ اگر اونها سر باز زدند از فیصله قرآن، یعنی شما بر اساس فیصله خدا فیصله کن، فیصله قرآن. اگر اونها قبول نکردند پس برای اونها عذاب میاد، برای اونها مصیبت میاد، در همین دنیا خدا گرفتارشون میکنه. و ان کثیرا من الناس لفاسقون، بسیاری از مردم فاسقند، اینها از حد خدا خارج شدند. لذا به هیچ وجه شما از اونها تبعیت نکن، شما بر اساس میل اونها فیصله نکن. افحکم الجاهلیت یبغون، آیا اونها حکم جاهلیت میخوان؟ این در جاهلیت بود که بر اساس پارتی و پارتی بازی فیصله میکردن. در زمان جاهلیت سرداران کفر، سرداران جاهلیت به نفع کسی که بیشتر داشت، به نفع کسی که پارتیش بود فیصله میکرد. و من احسن من الله حکما لقوم یوقنون، چه کسی زیباتر است از الله بر اساس فیصله و حکم برای قومی که یقین دارد به کتاب خدا. یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء. بعد از این نهی مبالات هست. نهی چی هست؟ موالات هست، دوستی هست. با اونها دوستی هم نکنید. هیچ خیری در دوستی یهود وجود ندارد. ببینید، ما بهتر این است که آیات بر عموم خودشون اطلاق بشه. وقتی که آیات را بر عموم اطلاق بکنیم، امروز هم گویا خطاب به من و تو هست، به من و شما میگه که با یهود، با اسرائیلی ها دوستی نکنید، ولو اینکه بالاخره اونها اظهار دوستی، چون یهود قوم مکاری هست، قوم خائنی هست، خیانت، حتی با اونها عهد ببندی خیانت میکنند. هر سه گروه یهود، بنو قریظه و بنو قینقاع و بنو نذیر، خواندیم چه خیانت هایی کردند. بنو قریظه را در سوره احزاب میخوانیم، از پشت خنجر زدند و الله تعالی فرمود که ولا تزال تطلع علی خائنة منهم. خیانت در رگ و ریشه اینها ریشه دوانده، همیشه خیانت میکنند. لذا هیچ وقت بر این قوم خائن نباید ما مسلمانان اعتماد بکنیم. امروز کشورهایی از مسلمانان که بر اینها اعتماد کردند و با اینها رابطه برقرار کردند، فردا پشیمان میشند، چون اینها هر وقتی که فرصت ببینند از پشت خنجرشون را میزنند، موقعیت را اینها نگاه میکنند. بنابراین شما مسلمانان با اینها به هیچ وجه دوست نشید. منافقان با اینها دوست میشدند. خب منافقان به ظاهر مسلمان بودند، خدای عزوجل من کرد اونها را که نکنید این کار را. بعضی از اونها چه نوع استدلالات احمقانه می آوردند. خوب توجه کنید، این استدلالات احمقانه امروز هم هست. بسیاری از منافق صفتان دارند. اونها می گفتند، چون در این شأن نزول هست که بحثی بود بین دو تا از سرداران خزرج، حضرت سعد بن عباده رضی الله تعالی عنه یکی از سرداران و سرکردگان خزرج بود، مؤمن مخلص، صحابی واقعی. دومی سردار عبدالله ابن ابی بود، اونم از خزرج بود.
عصرش عبدالله ابن ابی رئیس منافقان بود ولی از خزرج بود. عبدالله ابن ابی و سعد ابن عباده یک روز بحثشون شد. سعد ابن عباده به او گفت که چون با یهود خویشاوند بودند، یهود چند صد سال بود اینجا مدینه آمده بودند، وصلت کرده بودند، هم پیمان بودند، از میان هم دیگه فرزند داشتن، به تعبیر ما بلوچ ها فرزند شریک بودند، یعنی خیلی اولادشون با هم شریک بودن تو فرزند. لذا اینها با هم بحث کردند. سعد ابن عباده گفت که اگر تو مسلمان واقعی هستی با این یهود دوستی نکن، دوستی اونها برای ما ضرر داره، برای ایمان ما، برای آینده ما. او به سعد ابن عباده گفت تو نمیدونی، تو دورنگر نیستی، دوراندیش نیستی. همون چیزی که بعضی از به اصطلاح متجددین ما امروز همین میگن، میگه باید دور اندیشی داشته باشیم، با همه گروه ها رابطه باشد که اگر فردا اون غالب شد ما با اون رابطه داشته. از نظر سیاسی چرا، اما از نظر دینی نه خیر. لذا میگفتند که معلوم نیست شرایط چی باشه. ابن ابی میگفت معلوم نیست شرایط چی باشه، شاید فردا این یهودیا غالب شدن، اینا قدرت هستن برای خودشون، اینا را دست کم میگیری شما. اینا شاید فردا غالب شدن، مسلمانان شکست خوردن، اون وقت ما کجا بریم؟ ما اگر همیش با مسلمانان باشیم، با اونها هیچ دوستی نکنیم، فردا ما ضرر میکنیم، فردا برای ما حوادث تلخی پیش میاد. پس بهتر نیست با اینها دوستی بکنیم. الله عزوجل میفرماید یقولون نخشى ان تصیبنا دائره، اینها میگویند که اگر ما موالات نکنیم شاید مصیبتی، ضرر و زیان مالی متوجه ما باشند، چون اونها میگفتن شاید پیروز بشن، یا اینکه الان سرمایدار هستند به ما کمک میکنن، قرضی میگیریم از اینها، پولی میگیریم. الله عزوجل پیش بینی فرمودن که اینا همه هلاک میشند، هیچ امید شکستی، پیروزی نیست، اینها باید نابود بشند. چنانچه شد همونطور. لذا در این آیات همین بحث و مباحثه بین مخلصین و منافقین هست که منافقین اعتقاد داشتند باید با کفار، با یهود رابطه را داشته باشیم، قطع نکنیم برای مبادایی. مسلمانان میگفتن نه، فرمان خدا، فرمان رسول الله باید مقدم باشد. لذا این سیاست امروز هم هست، هر دو سیاست. یک گروهی برون عقیده، یک گروهی میگه نه، ظاهر و باطنمون یکی باشد. الله میفرماید یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء، شما یهود و نصارا را دوست صمیمی خودتون نگیرید. دوست صمیمی، ببینید قبلا درباره موالات من چند بار بحث کردم، اون بحث را تکرار نمی کنم. موالات و مدارات و عرض کنم مواسات یا معاملات با بعضی جایز. این را میخوام بگم که دوستی مطلقاً منع نیست، بلکه دوستی صمیمی. به همین خاطر ما میگیم دوست صمیمی، دوستی قلبی. و الا رسول الله صلی الله علیه وسلم ارتباط داشتن با یهود، پیمان داشتن، با نصارا پیمان داشتن، خانهشون هم میرفتن، احوال پرسی میکردن، مریضشون را عیادت میکردن. اینا همه برای چی بود؟ برای مدارات بود یا مواسات بود که ایمان بیاورن. هدف ایمان اونها بود. پس اینا ممنوع نیستن. اگر مسلمانان این تاکتیک ها را داشته باشند اشکالی ندارد، اما اون صمیمیت خرابه. بعضهم اولیاء بعض، بعضی از اونها اولیاء بعض هستند. و من یتولهم منکم فانه منهم، هر کسی دوستی بکند با اونها از شما، همانا او از اونهاست. ان الله لا یهدی القوم الظالمین، این ظلم است. بدون شک خداوند توفیق هدایت نمیده، چنانچه این دسته از منافقین توفیق هدایت نیافتند، قوم ظالم را. فتر الذین فی قلوبهم، اینجا اشاره هست به اون استدلال منافقین. منافقین چی میگفتند؟ فتر الذین فی قلوبهم مرض، پس میبینید در دل کسانی که نفاق است، شک و نفاق است،
یسارعون فیهم، به سوی اونها با سرعت میروند. به سوی کی؟ به سوی یهودی ها. چرا؟ چه توجیهی دارند؟ یقولون نخشى ان تصیبنا دائره، میگویم ما میترسیم به ما، برای ما حادثه پیش نیاد، برای ما مصیبتی پیش نیاد. حادثه و مصیبت از طرف کی؟ از طرف یهود پیش نیاد. فردا ما نیازی داریم به مال یهود، به ما نمیدند. فردا ما نیاز داریم به حل مشکل، یهود با ما همکاری نمی کنند. لذا با اونها هم صمیمیت خودمون را داشته باشیم. الله عزوجل می فرماید اون چیزی که شما پیش بینی می کنید خدای عزوجل برعکس اون می فرماید، برعکس اون انجام می دهد. شما پیش بینی می کنید شاید یهود غالب شدند، شاید یهود بر مسلمانان پیروز شدند، اون وقت ما کجا بریم؟ همین استدلالی که عرض کردم. امروز بعضی میگن هم با حق ارتباط داشته باش هم با باطل. اگر فردا اون باطل پیروز شد حداقل جایی داشته باشی، حرفی برای گفتن داشته باشی، توجیهی داشته باشی که ما با شما بودیم. این نفاق است. اصلا باطل خدای نکرده اگر غالب بشه فوقش انسان کشته میشه، به بهشت میره، رضایت خدا را حاصل میکنه. نباید انسان زندگی منافقانه داشته باشه، نباید انسان با دورنگی زندگی بکنه. لا اله هؤلاء ولا اله هؤلاء، در میان مونده که چیکار بکند. خب هیچ انسان واقعا مذبذب میشه چون نمیدونه که پیروزی با کدوم یکی است. اگر انسان جانب پیروزی را بگیره این عین نفاق است، عین اعتقاد عبدالله ابن ابی هست که شأن نزول را خدمت شما ذکر کردم. لذا الله عزوجل می فرماید اونها میگوین شاید فردا برای ما مصیبتی پیش بیاد. فعسى الله، این عسا به معنی شاید هست، نه به معنی امید هست، ولی وقتی که نسبتش به سوی خدا باشد به معنی چی میاد؟ وعده، وعده خداست. ان یأتی بالفتح، پیروزی بیارد برای شما مسلمانان. حالا ببینید اون زمان هنوز بر یهود غالب نشده بودن. این وعده محقق شد یا نشد؟ شد. در سال دوم عرض کردم بنو قینقاع، در سال چهارم بنو نذیر، در سال پنجم بنو قریظه، در سال هفتم خیبر، تمام یهود متلاشی شدند، تار و مار شدند، جلاوطن شدند. خب حالا منافقین بیاند که شما دیروز می ترسیدید که یهود غالب بشن. الله می فرماید فعسى الله ان یأتی بالفتح، وعده الله است که الله فتح بیارد، او امر من عنده، یا امر دیگر از جانب خودش برای یهودی ها چنان بلایی بیارد که فیصبحوا علی ما اسروا فی انفسهم نادمین، بگردن این منافقین، اینهایی که آنچه در دلهای خودشان مخفی کرده بودند. چی در دلهایشون مخفیه؟ نفاق در دلهایشون مخفیه. پس اون نفاقی را که اینها در دلها پنهان کرده بودند بر اون نفاق نادمین، پشیمان بشوند. الله این کار را میکند. الله همین کار را کرد. منافقین ذلیل شدند، سرشون بی کلاه ماند، لذا کارشون به جایی نرسید. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم. اون وقت چی میشه؟ فردا که یهود تارومار بشن مؤمنین چی خواهند گفت؟ سعد ابن عباده نسبت به عبدالله ابن ابی چی میگه؟ میگه اینا قسم خوردن دیروز که با شما هستن، الان ببینید با شما نبودن. و یقول الذین آمنوا، میگویند خواهند گفت کسانی که ایمان آوردند، اهؤلاء الذین اقسموا بالله، آیا اینها اونهایی هستند که اقسموا بالله، به خدا سوگند یاد میکردند، جهد ایمانهم یعنی نهایت سوگندشان، نهایت قسمشان، مبالغه در قسم. چی می گفتند؟ انهم لمعکم، همانا اونها با شما هستند. این قسم را می خوردند.
حالا حبطت اعمالهم، سرانجام نفاقشون ظاهر شد، به دلیل این نفاق تمام اعمالشون برباد شد. فاصبحوا خاسرین، اینها چی شدن؟ زیانکار شدند، خاسر و خائب شدند، ناکام و نامراد شدند. یا ایها الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینه فسوف یأتی الله بقوم. ببینید اینجا در رابطه با پیامدهای ارتداد الله عزوجل سخن می‌فرماید. پیامد و نتیجه و عاقبت سوء ارتداد، مرتد بودن. مگر کسی مرتد شد؟ نه. دوستی و موالات، بحث چی بود؟ موالات با یهود بود. دوستی و موالات این پیامد را دارد. دوستی کردن با اهل کتاب، با دشمنان دین احتمال دارد که به ارتداد بیانجامد. چنانچه خیلی از مسلمان ها الان اون اوائل بجای خود خیلی از مسلمان ها رفتند از بلاد اسلامی، کوچ کردند، رفتند برای یک زندگی مرفه. کجا رفتند؟ رفتند اروپا، رفتند آمریکا، رفتند اسرائیل. حالا بعضی برای شرایط کاری تجاری اون فرق میکنه، ما با اونها نیستیم، اما برای اینکه میگه اونجا رفاه بیشتره، اونجا زندگی بهتره. اگر اونجا رفاه و زندگی بهتره ولی خب اونجا خبری از دین و ایمان نیست، برای فرزندان تو برنامه تعلیم نیست، آینده کم کم چی میشه؟ اینا ذوب اونها میشن، آداب اونها، رسومات اونها، اعیاد اونها. اصلا اونجا نمیدونن عید مسلمانان کی است، گرچه الان بعضی جاها انجمنهای اسلامی هستند، برنامه هست. امروز که مسلمانان فعال شدند، خداوند عزوجل رشد بیشتر بده، ولی من کلی عرض میکنم. مثلا اصلا نمیدونه ماه رمضان کی میاد، کی میره، عید کی هست، ماه حج کی هست، از همه این احکام غافل. کم کم همون اعتقادات، همون خرافات، همون باورها، این باور که عیسی مسیح مرده را زنده کرده، مریض را شفا میده، این باورها وقتی که میاد کم کم دست از دین میکشد و چی میشه؟ همون طرفی میشه. لذا این ارتداد است. این ارتداد به دلیل چی آمد؟ به دلیل موالات، به دلیل دوستی و صمیمیت با کفار. لذا خداوند عزوجل اینجا اخطار میده. اما ارتداد در زمان حضرت رسول صلی الله علیه و سلم نبود. بعد از رسول الله که فتنه ارتداد شما خواندید، دو نوع ارتداد بود. یکی اعرابی هایی که اینها در واقع منافق بودند، به ظاهر مسلمان شده بودند، از روستاها و از جنگلها بودند. بعد از اینکه رسول الله صلی الله علیه وسلم چشم از این دنیا فرو بستند، یهودی ها اونا را فریب دادن، گفتند دین دیگه تمام شد، پیغمبر رفت به اون دنیا، لذا شما الان برگردید. بعضی اینها برگشتن، گفتن ما همون دین گذشته شرک. یک گروه مرتدین اینها بودن. یک گروه دیگر اونها بودن که زکات نمیدادن، زورشون میآمد زکات مالشون را، گفتن ما زکات نمیدیم. یک گروه اینها بودن. سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه با همه اینها مبارزه کردند، تمام این فتنه ها را از بین بردن، قلقم کردن، خاموش کردن. یک گروه دیگر از مرتدین اونها بودند که ادعای پیغمبری کردند، مثل مسیلمه ابن کذاب، مثل اسود و یه زنی بود. بعد اقوام خودشون، اطرافیان خودشون از اونها پیروی کردند. لذا با اینها ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه هم جهاد کرد و همه را شکست داد. لذا الله می فرماید یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، من یرتد منکم عن دینه، هر کسی برگردد از شما از دینش، فسوف یأتی الله، الله دیگه نیازی به اون مرتد نداره، بره. ان قریب می آورد الله به قوم دیگر را که یحبهم و یحبونه، الله اونها را دوست دارد و اونها الله را دوست دارد. منظور صحابه رسول الله هستند. اذلة علی المؤمنین،
اینها بر مؤمنین متواضع هستند، یعنی در مقابل مؤمنین اظهار عجز میکنن. اعزت علی الکافرین، ببین این صفات صحابه هست. در مقابل کافرین اونها چی هستند؟ عزیز هستند، یعنی غالب هستند و بر کفار غلبه دارند. یجاهدون فی سبیل الله، اینها در راه الله می جنگند. ولا یخافون لومة لائم، اینها از ملامت هیچ ملامت کننده پروا ندارند. تفسیر خازن اینجا نوشته قال علی بن ابی طالب والحسن وقتاده هم ابو بکر و اصحابه. این مصداق این آیه چه کسانی هست؟ ابوبکر و اصحابش، یارانش که در کنار ابوبکر جنگیدن. خود سیدنا علی هم از اصحابش هست، از یارانش هست. منظور چیه؟ منظور اینه که بعد از اینکه یک گروه مرتد شدند از اعرابی ها، از منکرین زکات، از مدعیان نبوت، کی با اونها جهاد کرد؟ ابوبکر جهاد کرد. کی در کنارش بود؟ صحابه رسول الله بودن در کنارش. لذا الله عز وجل می فرماید قوم دیگر را خداوند عز وجل علم می کند، مبعوث می کند. یجاهدون فی سبیل الله، در راه الله جهاد می کنند، از هیچ کسی پروا ندارن. ولا یخافون لومة لائم. ذلك فضل الله، این فضل الله است. یؤتیه من یشاء، الله این فضل به هر کسی که بخواد میده. والله واسع علیم، الله عز وجل دربارش واسع هست، یعنی دربارش فراخ هست. هر چی در خزانه پروردگار هست و دانا هست به چه کسی عنایت بکند، دین را، ایمان را، تقوا را، توفیق جهاد را، اعمال صالحه را. لذا الله تعالی فرمود که با یهود دوست نباشید. خب هر انسانی نیاز داره به دوستی. با کی دوست بشیم؟ با کی محبت داشته باشیم؟ این محبت یک غریزه ای هست در وجود تک تک من و شما هست. انسان میخواد یه جای محبت داشته باشه. الله عز وجل مصداق اونها را مشخص فرموده که محبت با کی؟ انما ولیکم الله و رسوله، جزی نیست که دوست شما خدا هست، با خدا محبت داشته باشید. و رسوله، رسول خدا هست. والذین آمنوا، و مؤمنین هستند. مؤمنین که مصداق واقعی هستند. کدوم مؤمنین؟ صفات مؤمنین را ببینید. الذین یقیمون الصلاة، آنهایی که نماز را برپا می‌دارند. و یؤتون الزکات، زکات میدن، یعنی مؤمنین عاملین. و هم راکعون، در حالی که اونها رکوع هم میکنند. رکوع به چه معنی هست؟ ببینید قبل از اینکه من معنای واقعی را ذکر بکنم، یه چیزی که در بعضی از کتابهای برادران ما روایت شده اون را میخوام ذکر بکنم. اونها میگویند مصداق این آیه سیدنا علی هست. ولیکم الله یعنی مولای شما علی هست. البته مولا به معنای دیگه میکنن، اینجا به معنای دیگه هست. اینجا بحث موالات و دوستی هست. نه، فرمود که با یهود دوست نباشید، با مؤمنین دوست باشید. مشخص منظور از دوستی با مؤمنین چیه. لذا خداوند فرموده که با کسانی که ایمان دارن، اقامه نماز میکنند، زکات میدهند و هم راکعون، در حال چی هستند؟ رکوع هستند. حالا بر اساس این روایت میگویند که سیدنا علی رضی الله تعالی عنه در نماز بودند، در حالت رکوع بودند. یه فقیری آمد و گفت که به من صدقه بده. همونطور که در رکوع بودند انگشتر خودشون را بیرون آوردند و به او دادند. لذا مصداقی این آیه ایشون هست که یؤتون الزکات و هم راکعون، در حال رکوع زکات پرداخت میکند، در حالی که این با اون صفاتی که در رابطه با سیدنا علی رضی الله تعالی عنه ذکر شده با او هم خانی ندارد. سیدنا علی چنان نمازی نمیخواند که در نماز بیاد و انگشتر خودش را بیرون کنه و به عنوان زکات بده. سیدنا علی در وصف ایشون میآید، شما همیشه خواندید که بعضی از ترکش ها یا اون عرض کنم تیرهای بجامانده یا تکه های بجامانده تیر را
که نمیتونستند بیرون بکنند، وقتی که وارد نماز میشد بیرون میکردند. حالا این داستان همچی اندازه صحت داشته باشه ولی یک تمثیلی هست برای اینکه وقتی که وارد نماز میشدن از این دنیا به اون دنیا میشدن. هر کاری باش میکردی اصلا متوجه نمیشد، از بس که محو نماز بود، غرق مناجات با خدا بود، اصلا از این دنیا بیگانه بود، از این دنیا بیخبر بود. چنان نمازی میخوان، اون تو نماز دیگه زکات میداد. این روایت درستی نیست، ثابت شده نیست. و بحث زکات، محل پرداخت زکات نماز نیست. سیدنا علی رضی الله تعالی عنه بعض از اون صحابه ای هست که همه در روایت های شیعه و سنی هست، از نظر تمول، از نظر مالداری مالدار نبود، با قناعت زندگی کرد، با فقر زندگی کرد، با درویشی زندگی کرد. چنان مالداری نبود که بالاخره زکات حتی بده. چرا؟ صدقات زیاد میداد، هر چی که در خانهش بود کم بود فوراً اگر فقیر می آمد صدقه میداد. اینکه بالاخره با درویشی و قناعت و فقر زندگی میکرد به دلیل اینکه مثل رسول الله صلی الله علیه وسلم دریادل بود، هر چی می آمد میداد، لذا به اندازه مال نگه نمیداشت که چی؟ که زکات بر او لازم بشه. حتی وقتی که سیدنا علی رضی الله تعالی عنه ازدواج کرد با فاطمه الزهرا، در روایت های صحیح داریم که سیدنا عثمان ذوالنورین کمکش کرد، بخشی از مخارج یا مهریه او را به او داد که او پرداخت بکنه. لذا سیدنا علی چنان نبود که در حالت رکوع زکات بده. ما صرفا این بخشش را رد میکنیم. اما این که با چه کسانی باید دوستی بکنید، بعضی از اهل سنت هم گفتم مصداقش ابوبکر، بعضی گفتم مصداقش علی هست. ما هم میگیم دوستی باید با امثال علی، با امثال ابوبکر، عمر، عثمان، صحابه رسول الله، اهل بیت. لذا اینا مصداق آیه هستند. اما این که در حال رکوع زکات میداد، این روایت درست نیست. مصداق این همه صحابه هستند. اما معنی و هم راکعون پس چیه؟ معنی هم راکعون این نیست که در حالت رکوع زکات. اینجا رکوع اصلا به معنی رکوع چی نیست، رکوع نماز نیست. اینجا خدای عزوجل سه وصف بیان فرموده برای مؤمن. خوب دقت بکنید، آیه بسیار آیه جامعی هست. سه وصف بیان شده. این سه وصف اینه: کسانی مؤمن هستن با اونها دوستی بکنید که هم عبادات جانی را انجام میدن مثل نماز، هم عبادات مالی را انجام میدن مثل زکات، هم از نظر اخلاقی در یک موضع بسیار بالایی هستند، هم متواضعند. و هم راکعون یعنی چه؟ متواضعند، نه اینکه در حالت رکوع زکات میدن. اینکه بالاخره شما بگید از نظر فقه شما، اگر شما در نماز بودید و فقیر آمد گفت که به من کمک بکن، شما از تو جیب بالاخره 1,000,000 تومان در بیاری سپاچک را بهش بدی، نماز شما فاسد میشه یا نه؟ نماز فاسد میشه. پس به این معنی نیست که در حالت رکوع چی میکنه؟ زکات میده. بلکه تفاسیر نوشتن، تفسیر خازن نوشته المراد من الرکوع ها هنا الخضوع. مراد از رکوع اینجا چی است؟ فروتنی هست، خضوع هست. معنیش اینه که مسلمانان این اوصاف را دارن. والمعنى ان المؤمنین یصلون و یزکون و هم منقادون خاضعون لأوامر الله و نواهیه. یعنی مسلمانان هم نماز میخوانند، هم زکات میدهند، و هم راکعون، یعنی در مقابل فرامین خدا چی هستند؟ تواضع دارند. هر چی خدا دستور میده انجام میدند، هر چی باز میداره انجام نمیدن. پس اینجا و هم راکعون به معنی چی است؟ منقاد است، به معنی فروتن است، به معنی اظهار عجز هست، نه اینکه در حالت رکوع زکات میده. این معنی که اصلا معنی درستی در نمیاد. پس ببینید موالات، این محل موالات را الله عزوجل مشخص کرده. با چه کسانی باید دوستی کرد؟ با چه کسانی باید موالات کرد؟ کسانی که داره این اوصاف باشه، اهل نماز باشند، اهل زکات باشند،
اهل تواضع و انقیاد باشند، اهل تواضع و انقیاد باشند. این مفهوم اصلی آیه است. الله می فرماید انما ولیکم الله و رسوله، جزی نیست که دوست واقعی شما الله هست، رسول الله هست. والذین آمنوا، مؤمنین هستند، او مؤمنینی که دارای این مواصفاتند. الذین یقیمون الصلاة، آن مؤمنینی که نماز برپا می دارند. و یؤتون الزکات، آن مؤمنینی که زکات پرداخت می کنند. و هم راکعون، آن مؤمنینی که تواضع دارند. تفسیر آلوسی نوشته و هم راکعون یعنی خاشعون متواضعون لله، برای خدا چی؟ خشوع خضوع دارن، تواضع دارن. لذا دوستی با اینها برای شما برکاتی دارد. الله می فرماید و من یتول الله و رسوله، هر کسی با الله و با رسولش دوستی کند. والذین آمنوا، و هر کسی با چنین مؤمنان دوستی داشته باشد، او از حزب خداست، او از گروه خداست. فإن حزب الله هم الغالبون، همان حزب الهی، اونها به اعتبار نتیجه چی می شوند؟ غالب می شوند. پس این محل چی هست؟ موالات و محل دوستی. یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم هزوا ولعبا. حالا الله عزوجل چون بحث موالات آمد، بحث دوستی نکردن با یهود آمد، اینجا علتش را بیان می فرماید. این تتمه ترک موالات هست که با اونها دوست نشید. چرا دوست نشید؟ به خاطر اینکه اونها دین شما را به تمسخر میگیرند، مسخره میکنند. حالا اینا کی بودن مسخره کردن؟ چندین داستان اینجا ذکر شده به عنوان شأن نزول که بنده اونها را ذکر نمی کنم. همه اینها شأن نزول هستند. هر کسی که دین ما را تمسخر می کند، بعضی میگویند مثلا یه مسیحی بود و خونهش در مدینه بود، گفت که وقتی مؤذن اذان میداد صدا آمد اشهد ان محمد رسول الله، این خندید، مسخره کرد، گفت محمد رسول خداست. خانه دروغگو بسوزد، خانه دروغگو بسوزد، آتش بگیرد. منظورش کی بود؟ همین مؤذن بود. الله عزوجل خانه خودش را سوزاند. میگه یک روزی بچه‌ای رفته بود یه شعله آتش بیرون. اون زمان خانه ها کپری بود و چپری بود و چوب بود. این آتش اشتباهی افتاد، تمام خانهش، خودش و زن و بچهش همه سوختند. بعضی این را بالاخره ذکر کردن. بعضی میگن نه، بعضی از علماء یهود با هم نشسته بودن مسخره میکردن نماز مسلمانان را، چون در نماز اونها سجده نبود. ما که به سجده میافتیم، اونا این حالت سجده را مسخره کردن، گفتن عجب وضعیت اینها دارند که وقتی که عبادت میکنن چطور عبادت میکنن. پس چه نماز را کسی مسخره بکند، چه اذان را مسخره بکند، چه بقیه شعائر دینی را، شعائر الله را مسخره بکند، اینها مصداق این آیه هستند. با اینها دوستی درست نیست، جایز نیست. موالات و محبت، الله معامله جای خود را دارد، داد و ستد جای خود را دارد، مدارات و یک سری ارتباطات بالاخره مصلحتی جای خود را دارد، اما صمیمیت با اینها به هیچ وجهی جایز نیست. خداوند عزوجل این جریان را تعریف میکنه. اونها وقتی که دین شما را مسخره میکنند، شما چطور با اونها دوست میشید؟ اونها وقتی که عبادت شما را مسخره میکنند، شما چطور با اونها دوست میشید؟ اونها وقتی که پیغمبر شما را مسخره میکنند و نه اینکه مسخره میکنند، توهین میکنند، شما چطور میخواید با اونها موالات داشته باشید؟ لذا دقت بفرمایید، این مصداق این آیه تنها اونهایی که در ابتدا بودند و این داستانها و امثال این داستانات تو تفاسیر ذکر شده نیست، بلکه هر زمان امروز هم کسانی که دین ما را مسخره میکنن به هیچ وجه با اونها موالات درست نیست.
الله میفرماید یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم هزوا و لعبا، شما نگیرید آنهایی را که گرفتن دین شما را مسخره و بازیچه. اینا کی بودن؟ من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم، آنهایی که کتاب داده شدن، از آنهایی که کتاب داده شدن قبل از شما، یعنی یهود و نصارا، والکفار، و همچنین انتخاب نکنید کفار را، یهود و نصارا را، به عنوان چی؟ اولیاء. این مفعول دوم لا تتخذو، یعنی لا تتخذوهم اولیاء، اونا را دوست نگیرید. واتقوا الله، این نسخه عمل است، یعنی از خدا بترسید. اگر دوست خدا هستید اونها را دوست خودتون قرار ندهید. واتقوا الله، از خدا بترسید در رابطه با دوستی کفار. ان کنتم مؤمنین، اگر شما مؤمن هستید. چه تأکیدی رب میفرماید؟ یعنی ایمان ما تقاضا میکند که نباید، کسی ایمانش ضعیف باشه، ایمانش بسیار همون درجه آخرش باشه، او میره دوستی میکنه، همون ضعیفش را آخر از دست میده. خب چرا دوست نباشیم با اونها؟ و اذا نادیتم الی الصلاة، هرگاه شما ندا میکنید، شما صدا میزنید، یعنی اذان میدهید برای نماز، اتخذوها هزوا و لعبا، اون اذان شما را اونها مسخره و بازی میگیرند. چرا؟ این عبادت خداست، فرمان خداست، عقل نداره که این کار را میکنه. خیلی ها هستند امروز هم اذان را مسخره میکنند، اینا مستاق هستند. ذلك بانهم قوم لا يعقلون، این به سبب این است که اینا قومی هستند که عقل ندارند، خرد ندارند، دین را و مقدسات دین را و شعائر دین را مورد استهزاء قرار میدهند. قل یا اهل الكتاب هل تنقمون منا الا ان آمنا بالله و ما انزل الینا. خب اهل کتاب مسخره میکردند، کلمات زشت و نازیبایی میگفتند. غیرت یه چیز خوبی هست، گاهی وقتی که یه توهین میکنند لازم نیست که انسان به اونها توهین بکنه، به دین اونها، چون دین اونها، اصل دین اونها دین مقبول بوده، خدا فرستاده، ولی به خود اونها باید توهین بشه. اینجا الله عزوجل معلوم میشه از آیات که به غیرت میاد. الله غیور هست، رسول الله فرمود، الله به سعد رضی الله تعالی عنه فرمود تو غیرت داری که اینو میگی. یک جریانی بود، من محمد از تو غیورترم، خداوند از من غیورتره، پس هرچی خدا میگه بر همون عمل کن. حالا در این آیات اونا مسخره کردند، معلوم میشه اونا مسخره کردند رکوع را، سجده را، مسلمانان را کلمات زشت و نازیبایی گفتند و خندیدند. الله تعالی جوابشون را داد. الله میفرماید که شما به اونها بگو ای اهل کتاب از چی ما ایراد میگیرید؟ ایراد همینه که ما ایمان به خدا آوردیم، ایمان به قرآن داریم، ایمان به کتابهایی که قبل از قرآن بوده، تورات و انجیل، به این ایراد میگیرید؟ اما بدونید که با این ایراد گرفت، اینا ایراد نیستند، اینا محاسنند، اینا کمالند، اینا زیبایی ها هستند، ایراد بر شماست. بعدن خدا میفرماید ای پیغمبر به اونها بگو یه چیزی بدتر از این بگم به شما. بدتر از این هست که انسانی را خدا تبدیل به میمون بکند، انسانی را تبدیل به خنزیر بکند، انسانی را خدا بنده طاغوت بکند. این بد است، یعنی ایراد به خود شما وارد است که شما وقتی نافرمانی خدا کردید در روز ایله، در اون شهر ایله، در زمان داود تبدیل به چی شدید؟ قرده شدید. در زمان سیدنا عیسی که مائده را انکار کردید تبدیل به چی شدید؟ خنزیر شدید. اونها عیبن یا اینها؟ یعنی این همون چیزی است که معروف است، میگه جواب ترکی به ترکی. کسی مسخره میکنه بعد اشکالات خودش را بگو، اول خودت را مطالعه بکن بعد بیا ایراد بگیر. لذا الله میفرماید
قل یا اهل الكتاب، بگو ای اهل کتاب، هل تنقمون منا، بعضی به معنی انتقام کردند. شما انتقام نمیگیرید از ما، ولی معنی انتقام زیاد جور در نمیاد اینجا. بعضی ترجمه ها شما نگاه کنید، اصل نقم عیب گرفتن و ایراد گرفتن را میگند. هل تنقمون منا یعنی شما از ما عیب نمیگیرید مگر عیب ما، اشکال و ایراد ما از این است. و ما نقموا منهم در سوره بروج ما آمده، الا ان آمنا بالله، مگر اینکه ما ایمان آوردیم به الله، و ما انزل الینا، و آنچه که نازل شده به سوی ما، و ما انزل من قبل، و آنچه که نازل شده قبل از این. ما فقط اینها ایمان داریم. اینها ایراد هستند؟ اگر اینها ایراد هستند معلوم میشه که و ان اکثرکم فاسقون، همانا اکثر شما از دین خارج هستید. شیخ رحمه الله میفرماید اینجا اعلموا مقدر است، واعلموا، بدانید که ان اکثرکم فاسقون، اکثر شما با این ایراد گرفتن. کسی که به خدا ایمان دارد، به قرآن ایمان دارد، به کتابهای آسمانی ایمان دارد، به او ایراد میگیرید، پس خود شما فاسقین. قل هل انبئکم، یهود چی گفتن؟ یهود گفتن ما نعرف دینا شر من دینکم. وقتی که این ایراده ها را گفتند به مسلمانان، گفتن ما بدتر از دین شما هیچ سراغ نداریم. گرفتار تعصب بودند. الله عزوجل بر این جمله غیرتش آمد. قل هل انبئکم بشر من ذلک، بگو آیا به شما خبر بدهم بدتر از این، مثوبتا از نظر جزا، از نظر نتیجه، از نظر پاداش، ثواب همون پاداش را میگن، از نظر پاداش نزد الله بدتر از این اون دینی هست که من لعنه الله، اونی که خدا او را لعنت و نفرین کرده، و غضب علیه، خدا بر او را مورد غضب و خشم قرار داده، و جعل منهم القرده، و خداوند از اونها میمون ساخته، و الخنازیر، خنزیر ساخته، و عبد الطاغوت، بندگان طاغوت. اشاره به چی هست؟ به سه گروه باطل، یهود، نصارا، مشرکین. بدتر اینها هست. اولئک شر مکانا و اضل عن سواء السبیل، اینها بدترین هستند از نظر جایگاه. اینها جایگاهی پیش خدا ندارند، اینها مرتبه پیش خدا ندارند، اینها که نسبت به خدا کفر میکنند، پیامبر خدا، کتاب خدا، و گمراه ترین هستند از راه راست، و اضل عن سواء السبیل. لذا خداوند در جواب یهود اینو فرمود. حالا بعضی میگن این تمسخر را یهود کردند، بعضی میگن نصارا کردند، بعضی میگن مشرکین کردند. ولی خب آیه را شما دقت میفرمایید، عیوب و اشکالات همه را نوشته. معلوم میشه که آیه در رابطه با جریان خاصی نیست. هر کسی باشد، چه زمان رسول الله مسخره کرده، چه امروز مسخره بکند. اولئک شر مکانا و اضل عن سواء السبیل. و اذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به. الله عز وجل اینجا برای منافقین سرزنش بیان می‌فرماید. این یهودی که اینقدر پست هستند و نسبت به دین شما اینقدر تنفر دارند که میگویند ما نعرف دینا شر من دینکم، این منافقین میرن با اونها دست دوستی میدند و باز پیش شما میان میگن ما ایمان به شما داریم. خداوند میفرماید و اذا جاءوكم قالوا آمنا، هرگاه پیش شما میآیند میگن ما ایمان آوردیم، و قد دخلوا بالکفر و هم قد خرجوا به. الله میفرماید اینها در دین شما داخل شده اما با کفر داخل شدند، یعنی کفر را نگذاشتند و نیامدند، داخل دین آمده همراه با کفر، از دین خارج شده همراه با کفر، یعنی کفر را با خود بردن. کفر هر جا با اونها چیه؟ لازمه، به اونها چسبیده. والله اعلم بما كانوا یکتمون. شما نمیدانید، خدا بهتر میداند اون چی که اونها در دل کتمان میکنند. همونطور که قبلا عرض کردم رسول الله صلی الله علیه وسلم عالم الغیب نبود، خداوند عالم الغیب است. والله اعلم بما كانوا یکتمون. اما
اینجا الله عزوجل سرزنش میفرماید اعمال مختلف این یهودی ها را و منافقان را. اینها یکی که شما خواندید تمسخر می کردند، دین حق را، دین توحیدی را، دین اسلام را مسخره می کردند و بعد در احکامی که پیش خود اونها بود در اون احکام هم زیاده روی می کردند. الله می فرماید و ترى کثیرا منهم، می بینی بسیاری از اینها را یسارعون فی الاثم، در گناه به سرعت می روند، یعنی در باب گناه هیچ چیز جلو اینها را نمیگیره. تقوا وقتی ایمان نباشه تقوا هم نیست. والعدوان و همچنین تجاوز در حدود الهی. اسم بعضی گفتن اینجا کلمه شرک مراد است. الاثم و کلمت الشرک مراد از اسم چیه؟ کلمت شرک و هو قولهم عزیر ابن الله. این عبارت تفسیر ابو سعود است، این که میگفتن عزیر ابن الله. و همچنین والعدوان تجاوز در حدود الهی و اکلهم السحت خوردن مال حرام، یعنی این از خصوصیات و ویژگی های این هاست. شرک، تعدی و تجاوز، حرام خاری. حرام خاریشون چی بود؟ قبلا خدمت شما عرض کردم. یکی این که ما خواندیم یهودی ها رشوه زیاد می گرفتند، نظر و نیاز خرافات برای غیر الله زیاد بود، مردم را به مسائلی دعوت می دادند و مسائلی را جز دین قرار می دادند که خلاصه بود دین در سفره و بخور. همون چیزی که عرض کردم اهل خرافات سعی می کنند در دین ما درست کنند، طوری می کنند که مردم فقط بالاخره خرج کنند، سفره پهن کنند، روز هفتمش، روز چلمش، روز عرض کنم سالش، اون طرفترش، هر سال بالاخره چیزهایی در دین درست می کردند که در راستای حرامخواری و مالخواری مردم باشد. لذا الله عزوجل می فرماید لبئس ما کانوا یعملون، بسیار بد بود اون چی که اونها عمل می کردند. حالا خداوند می فرماید چرا علمایی که ادعا دارند خودشون را ربانیون میگن، ربانیون یعنی دراویش، اونایی که خودشون را اهل خدا و با خدا میگفتند، اونها چرا جلوشون را نمیگیرند؟ اون علما و ملاهایی که میگن ما حافظ توراتیم، اونا چرا جلوشون را نمیگیرن؟ اونا خودشون تشویق میکردن. الله میفرماید لولا ینهاهم الربانیون والاحبار، چرا من نمی کنند آنها را ربانیون دراویش اونها، والاحبار علمای اونها، عن قولهم الاثم از سخن گناه. سخن گناه چی بود؟ کلمت الشرک و هو قولهم عزیر ابن الله یا المسیح ابن الله، و اکلهم السحت از خوردن حرام، از نیازات غیر الله. لبئس ما كانوا یصنعون، بسیار بد است اون چیزی که اونها انجام میدادن. وقالت اليهود ید الله مغلوله، اینجا زجر هست بر خباست ها و کفرگویی های یهود. ما خواندیم با یهود دوستی نکنید، اینا تمام دلایل است چرا دوستی نکنید. ببینید اینها نسبت به خدا چه توهین میکنند، چقدر بیادبند. نسبت به خدا که خواندیم کفر میکنند، شرک میکنند، مسخره میکنند دین خدا را، و خود خداوند را میگویند ید الله مغلولتون، دست خدا بسته است. دست خدا بسته است یعنی چه؟ علیاذ بالله خداوند بخیل است. حالا چه جریانی بود؟ اینجا هم داستان های زیادی تو تفاسیر ذکر کردن که بنده اونها را ذکر نمی کنم، بعضی واقعات خاصی را ذکر کردن. اما ابن عباس میگه که علما میگویند که برای یهود قحط آمد، مدتی باران نبود، کل مدینه طیبه قحط آمد، باران نبود. اینها گفتند که خدای عزوجل الان علیاذ بالله بخیل شده. و قالت الیهود ید الله مغلولة، یهود گفت دست خدا بسته است، یعنی خدا چیه؟ بخیله.
غلت ایدیهم، این کلمه دعا هست، الله تعالی بر علیه اونها بددعا میکنه. غلت ایدیهم یعنی دستهای اونها فلج بشه، دستهای اونها از کار بیفته. منظور اینه که دست خود اونها بسته بشه. و لعنوا بما قالوا، به سبب این کفرگوییشان مورد لعنت و نفرین خدا قرار گرفتند. الله می فرماید بل یداه مبسوطتان، بلکه واقعیت اینه که دستهای خدای عزوجل مبسوطتان، باز هست. دستهای خدای عزوجل چیه؟ باز هست. یعنی خدا همیشه بر بندگان خودش فیاض هست، به کثرت فیض میرساند، به کثرت نعمت عنایت میکند. ینفق کیف یشاء، اما حکیم است، به هر کیفی که خدا بخواهد خرج میکنه بر بندگانش. یه سال میبینیم خدا چنان فراوان داده که همه چیز فراوانه، یه سال میبینیم متوسطه، یه سال میبینیم تنگی هست. خدا شرایط را، اینا همه احوال را خدا میارد تا بندگان را تربیت بکنه، تا بندگان همیش بی خبر نباشن، غافل نباشن، بیاد خدا، محتاج خدا باشند. لذا حکیم هست. اما درباره یهود الله می فرماید ولیزیدن کثیرا منهم ما انزل الیک من ربک طغیانا و کفرا. می افزاید در یهود، لیزیدن کثیرا منهم. چی می افزاید؟ فاعل یزیدن چی است؟ ما انزل الیک من ربک، قرآن. قرآن در وجود یهود می افزاید. چی را می افزاید؟ بجای اینکه قرآن، ببین هدایت میاره، قرآن ایمان میاره، اما در اونها کفر و طغیان را می افزاید. چرا؟ چون که هرچی آیات بیشتری نازل بشه اینا بیشتر کفر میکنند، بیشتر سرکشی میکنند. پس در مؤمنین آیات بیشتر ایمان و تقوا می افزاید، اما در یهود کفر و طغیان می افزاید. و القینا، و خداوند عزوجل نتیجه این لعنت را که خدا اونها را لعنت فرموده، و لعنوا بما قالوا، نتیجه این لعنت این است که این یهود همواره با هم دیگه اختلاف دارند. و القینا بینهم العداوه والبغضاء الى یوم القیامه، بین آنها عداوت، دشمنی و بغض را تا روز قیامت ما انداختیم. بین اینها دشمنی و عداوت هست. کلما اوقدوا نارا للحرب اطفأها الله. لذا این دشمنیشون به اندازه است که هیچ وقت موفق نمیشن بجنگند با مسلمانان. عجیب و جالب اینجاست که زمانی که یهودی ها میخواستن با مسلمانان بجنگن به هم دیگه اعتماد نداشتند. شما قبلا هم خواندید که قلوبهم شتا تحسبهم جمیعا و قلوبهم شتا. یکی از دلایل شکست یهودیت در اون قلعه های محکم و با اون سرمایه های زیاد این بود که با هم دیگه متحد نبودن. همونطور که قرآن میفرماید همیشه اینها با هم عداوت دارن، با هم اختلاف داشتن. حتی انشاءالله در سوره احزاب ما به تفصیل میخوانیم یهودیان بنو نظیر آمدن پیش یهودیان بنو قریظه، گفتند که بر علیه مسلمانان ما با هم متحد میشیم. اونا اعتماد نکردن، گفتن ما با مسلمانان حالا رابطه داریم، شما عهد را شکستید، شما را جلاوطن کردند، شما رفتید خیبر و شام رفتید، ما اینجا در کنار مدینه هستیم، جایمون خوش است، شما چرا برای ما دردسر درست میکنید؟ اونا گفتن نه، این آخرین جنگ، فاتحه مسلمانان خوانده شده، 10,000 لشکر از مکه آمده، ابو سفیان آورده، این دیگه اینها دست خالی بر نمیگردند. بالاخره اینا اعتماد نکردند، بنو قریظه بر اونها اعتماد نکرد، با هم درگیر شدند و تند شدند. آخر اون سرداران بنو نظیر که آمده بودن اینها را فریب بدهند، یکی حیی بن اخطب بود که خدمت شما قبلا عرض کردم پدر حضرت صفیه است که صفیه از امهات مؤمنین است، بعداً اسیر شد و در عقد رسول الله در آمد. همین حیی بن اخطب با تعدادی از سرداران بنو نظیر گفتن شما باور ندارید ما اصلا خودمون را گروگان در قلعه شما میگذاریم.
شما حمایت کنید، مال بدید، اسلحه بدید، مسلمانان را شکست بدیم، بعدا ما را آزاد کنید ما بریم. اگر برای شما مشکلی پیش آمد بذار برای ما هم بیاد. با این شرط قبول کردند. لذا تمام اینها خودشون را اونجا امانت گذاشتند، گروگان گذاشتند، تا اینکه خدای عزوجل جریان را مفصل میخوانید، تمامشون را شکست داد. طوفان آمد، فرشته ها آمدند، بعد از یک ماه محاصره بالاخره چنان سردی و طوفان و یخبندان شد که ابو سفیان و یهود و همه فرار کردند. این یهودی که اینجا تو قلعه بودن اینها اینجا اسیر شده. اینا گفتن که شما گفتی پیروز میشین، چی شد؟ خلاصه فورا مسلمانان آمدند، محاصرهشون کردند. بعد از اینکه بقیه فرار کردند، اینا چون غدر کردند، خیانت کردند، اینا را همه را دستگیر کردند. هم یهود بنو قریظه کشته شدند، هم یهود بنو نذیر، اون سردارانی که آمده بودند، همه را سرشون راستنشون جدا کردند که تفصیلش را در احزاب میخوانیم. لذا بین هم اعتماد ندارن. و القینا بینهم العداوه والبغضاء الى یوم القیامه، بین اینها عداوت و بغض را تا قیامت نوشتیم. کلما اوقدوا نارا للحرب، الله میفرماید هرگاه اینها آتشی برای جنگ روشن بکنند، یعنی حربی بر علیه مسلمانان، اطفأها الله، خدا خاموشش میکنه. و یسعون فی الارض فسادا، اینها در زمین فساد را تلاش می کنند. اینا کاری به صلاح ندارند، اینا رابطه با صلح و صلاح ندارند، با فساد رابطه دارند. والله لا يحب المفسدین، خداوند چنین مفسدینی را هم دوست ندارد. خدا که دوستشون داشته نباشد، هیچ وقت توفیق هدایت هم نصیبشون نمیشه. ولو ان اهل الكتاب، اما با وجود این الله عزوجل ترغیب میده اهل کتاب را که بیایید به همون کتاب خودتون عمل کنید، برکاتی که در کتاب خود شما از اون برکات را حاصل کنید. ببینید این سوال حتما برای شما پیش میاد، همون بحث وحدت ادیان، آیا اگر اونها به کتابهای خودشون عمل بکنن ناجی هستند؟ امروزه نه. به کتاب خودشون عمل کردن یعنی ایمان آوردن به محمد صلی الله علیه وسلم، چون در کتاب اونها این مطلب هست که پیامبر خاتم می آید، آخرین پیامبر خدا، با این مواصفات، با این شرایط شما به او ایمان بیاورید، او را یاری بکنید. پس اگر به کتاب خودشون عمل بکنن به این نتیجه می رسن. لذا الله می فرماید ولو ان اهل الكتاب، اگر اهل کتاب آمنو، ایمان واقعی بیاورن، واتقوا، از خدا بترسند، از خدا پروا داشته باشند، لکفرنا عنهم سیئاتهم، البته ما حتما کفاره میکنیم از اونها سیئات اونها را، یعنی تمام بدیهای گذشته را ما پاک میکنیم. ولا ادخلناهم جنات النعیم، البته حتما اونها را داخل میگردانیم در اون جنات و باغاتی که سراپا نعمت هستند. و نه تنها این خیر اخروی برایشون میرسه، در دنیا هم خیر میبینند. حالا در دنیا دوچار قحط هستن که میگوین ید الله مغلوله، گرفتار قحط شدند، چی میگویند؟ ید الله مغلوله. اما وقتی که به کتاب خدا عمل کنند، اون وقت برکات زمینی و آسمانی سرازیر میشه. این وعده خداست. ولو انهم اقاموا التوراة والانجیل، اگر آنها اقامه میکردن، برپا میکردن تورات و انجیل را، یعنی به تورات و انجیل عمل میکردن، شرک نمیکردن. و ما انزل الیهم من ربهم، اگر اونها عمل میکردن به ما انزل الیهم، آنچه که نازل شده به سوی اونها از جانب ربشان. پس ببین تنها تورات و انجیل کافی نیست، قرآن هم. حالا ببینید فواید و برکات عمل کردن به کتابهای آسمانی. امروز ما اگر میخوایم برکاتی در دنیا داشته باشیم، تنها راهش همینه که به قرآن عمل بکنیم. حالا ببینید بعضی مردم
امروزه شکایت می کنند از تنگی رزق، از کساد بازار، از مشکلاتی که دارند. میگویند که ما چیکار بکنیم؟ بعضی ها پیش ملاها میرن، دعا نویسی میکنن برایشون، دعا میگیرن. تبلیغات را شما دیدید توی فضای مجازی، ملاها ماشاءالله تبلیغاتشون هم خیلی بالاست. لذا دعا نویس معروف برای کشایش رزق، برای نمیدونم بخت، برای فلان، برای دفع سر، برای هر مراد و هر نیازی که داشته باشی. این دعا نویسی به این اندازه در قرآن و سنت ثابت نیست که شما برای هر چیزی بیایید و دعا بنویسید. حالا ای حال، حالا آیات قرآن مجید تأثیر خودش را خواهد داشت، ولی به شرط اینکه انسان خودش عمل کند. اما برای کشایش رزق من میخوام امروز تعویزی بالاخره بگم برای شما، ولی نه مثل اونها که بنویسم و شما به مغازهتون آویزان بکنید. 3 چیز که در قرآن و سنت آمده، این 3 چیز را اگر ما عمل بکنیم، اون وقت ببینید از هر طرف برکات خدا می آید. یکی استغفار هست، کثرت استغفار. البته من این را که این آیه را ما خواندیم در سوره نوح میخوانیم و در سوره هود هم میخوانیم، یه جایی خواندیم. معنای استغفار فقط ذکر و ورد استغفار نیست، بخوانیم استغفر الله استغفر الله استغفر الله ولی عملا گناه بکنیم، نه. استغفار معنایش ترک گناه هست. استغفار معنایش توبه کردن واقعی هست و به سوی خدا رفتن، اوامر را به جا آوردن، نواهی را ترک کردن و از خدا معذرت خواهی کردن. اگر استغفار کردیم، خدای عزوجل برکات را بر ما فراوان نازل می فرماید. چون خدا می فرماید فقلت استغفروا ربکم، این سخنرانی سیدنا نوح است. قرآن در سوره نوح که انشاءالله فردا پس فردا شما میخوانید روایت کرده. نوح گفت به قومش استغفروا ربکم انه کان غفارا. شما استغفار بخوانید یعنی توبه بکنید و از خدا معذرت خواهی بکنید. 2 تا اثر داره، یکی اخروی یکی دنیوی. اخروی چیه؟ انه کان غفارا، خدا میبخشه شما را. دنیویش چیه؟ یرسل السماء علیکم مدرارا، آسمان را بر شما میباراند. و یمددکم باموال و بنی، شما را خدا امداد میکنه، اولاد میده، مال میده. و یجعل لکم جنات، باغ میده. و یجعل لکم انهارا، نهرها و جویبارها، یعنی برکات زمینی و آسمانی بر شما نازل میشه. این یک اولین نسخه بالاخره توبه و استغفار است. اون وقت ببینید خدا رزق را چطور فراوان میفرماید. 2 تقوا و خدا ترسی. تقوا و خدا ترسی اگر در زندگی کسی باشد، این وعده پروردگار است. ان الله لا یخلف المیعاد، خداوند خلف وعده نمیکنه. خدا برایش زیاد میباراند، خدا برکات بهش میده. چون که شما در سوره طلاق خواندید و من یتق الله یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب. کسی که از خدا بترسد، کسی که در زندگی خودش تقوا پرهیزگاری را پیشه بکند، خداوند 2 کار برایش میکند. یک، یجعل له مخرجا، راه برون رفت از مشکلات برایش پیدا میکند. و یرزقه من حیث لا یحتسب، و خداوند به او رزق میده از اون راهی که اصلا خودش فکر نمی کند. خدا چطور از اینجا به من رزق داد؟ خدا چگونه از این را به ما رزق و روزی داد؟ لذا تقوا گاهی به ظاهر تقوا به ضرر انسانه. چون که مثلا یک معامله هست، معامله ربوی هست، اگر اونجا تقوا را انسان در نظر نگیرد و معامله بکنه، شاید در یک فقره معامله 100 میلیون گیرش بیاد، اما پشت پرده نمیدونه چی میشه.
ما معتقدیم تقوا را اگر انسان چی بکند، رعایت بکند، بظاهر ضرر میکنه اما نتیجتا سود میبرد. بنده یک چیزی را خودم مشاهده کردم، این بالاخره مشاهده عینی بنده هست. یه سالی ما برای ختم قرآن تراویح در شب 23 یا 24 منطقه بم رفتیم، نرماشیر رفتیم. از اونجا شب اونجا بودیم، صبح رفتیم باغ. یکی از عزیزان گفته بود اینجا باغ اون زمانی عین ماه مبارک رمضان فصل برداشت خرما بود. گفت شما اینجا بیاید مقدار خرما ببرید زاهدان برای افطارتون ببرید. یا 23 یا 24 رمضان بود، جمعی از دوستان هستن دور و بر که شاهدم. ما رفتیم اونجا باغیشون رفتیم، خیلی شلوغ بود. این آدم یک آدمی از اصالتش زاهدانی از فوت کرده، الله رحمتش بکنه. خیلی باغ شلوغ بود، تمام مشتری ها اینجا بودند. مشتری های از تهران و اصفهان و شهرستان آمده بودند اینجا و از ایشون خرما خریداری میکردن. باغ های دیگه خلوت بود. بعد ما پرسیدیم که جریان چیه، یا خودش تعریف کرد. گفت که همه اینجا مردم رسم هست که باغهای خودشون را قبل از اینکه بالاخره فصل برداشت خرما بشه بیمه میکنه، یک مبلغی برای بیمه واریز میکنند و بالاخره این نوع بیمه را علما و فقها درست نمیدن. الان بیمه های اجباری یه رای هست، بالاخره مجبوری بیمه بکنی ماشینت را، و الا ماشینت را میخوابونن، جریمت میکنن. اونجا علما فتوا دادن گنجایشش هست، ولی بیمه های اختیاری را کسی فتوا نداده. بیمه یک نوع قماری هست، این بیمه های اختیاری. چون شما مثلا 10 میلیون به عنوان بیمه میدید، حالا فردا اگر ضرر کردی مبلغی دولت بهت میده، پس دولت به جای 10 میلیون 50 میلیون بهت میده. اگر ضرر نکردی، خرمایت خوب شد، 10 میلیون رفته به جیب دولت، دیگه هیچ. لذا یا میبری یا میباخی، این قمار هست دیگه. گفت که اینجا بیمه میکنم. من از علما پرسیدم، زاهدان گفتن درست نیست. من بیمه نکردم، بقیه بیمه کردند. حالا قدرت خدا امسال تمام خرماها خراب شده بغیر از خرمای باغ من، بقیه همه خرماها ناقص هست. حالا بینا دولت خسارت داده. الان خسارت یادم نیست چقدر هست، یا 50 میلیون یا 60 میلیون یا 70 میلیون، کمتر و بیشتر. ولی ما باغمون بهترین خرماها را داره. هر کسی میاد بالاخره تمام ماشین ها اینجا ردیف هستن، تمام از ما خرما میگیرن، از بقیه کسی خرما نمیگیره. چنان خرمای مرغوب و خوبی بود. لذا این ما معتقدیم نتیجه تقواست. بظاهر برد با اونها است، اما در واقع برد با کسی هست که خدا ترسی را، تقوا را پیشه میگیرد. لذا نکته دوم اینه که انسان در زندگی چی؟ تقوا داشته باشه. و من یتق الله یجعل له مخرجا، خداوند عزوجل راه برون رفت از مشکلات را برایش پیدا می کند و یرزقه من حیث لا یحتسب، او را رزق میده از اون راهی که اصلا گمانش را نمی برد. این دو صورت هست برای ازدیاد رزق. این دو تا نسخه هست که انشالله عمل بکنید. سومی اینه اینجا، یا بگیم خلاصه اون دو تا اینجا است. عمل به کتاب خدا. اگر به کتاب خدا عمل کردیم، یعنی کتاب خدا را میخونیم، سعی میکنیم، میگه نماز چشم، میگه روزه علی الرأس والعین، حج، زکات، اخلاق خوب، از گناهان پرهیز، از شرک دوری، از خرافات دوری، اینها را انسان تو زندگیش پیاده میکند، بعدا نتیجه را میبیند. این وعده خداست، ان الله لا یخلف المیعاد. لذا الله میفرماید ولو انهم اقاموا التوراة والانجیل وما انزل الیهم من ربهم، اگر به کتابهای آسمانی عمل بکنند، به تورات، به انجیل، به قرآن، قرآنی که آخر به وسیله محمد نازل شده، لأکلوا من فوقهم و من تحت ارجلهم، البته که میخورن من فوقهم، از بالای سر، یعنی خداوند برکات و رحمت ها را از بالا نازل میکنه، از آسمان سرازیر میشه. و من تحت ارجلهم، از زیر پا. از زیر پا یعنی چه؟ یعنی از بالا باران میاد، از زیر پا زمین برکاتش را میده. قرطبی نوشته قال ابن عباس یعنی المطر والنبات،
المطر والنبات، از بالا باران، از پایین تمام نباتات. المعنى لوسعنا عليهم ارزاقهم و اکلوا متواصلا، یعنی این بندگان خدا اگر عامل باشند، خداوند میفرماید ما رزق را وسیع میکنیم و پیاپی میخورند. لذا لاکلوا من فوقهم و من تحت ارجلهم. الله میفرماید منهم امه مقتصده. بعضی از اینها چی هستند؟ گروهی هستند میانه رو. میانه رو اینجا به معنی چیه؟ افراط و تفریط ندارن. اهل کتاب افراط و تفریط داشتند. اونایی که میانه رو هستند مسلمانند که ایمان آورده. عبدالله ابن سلام است، حضرت عدی ابن حاتم هست، حضرت سلمان فارسی هست. سلمان فارسی مسیحی بود، عبدالله ابن سلام یهودی بود، عدی ابن حاتم مسیحی بود. بقیه علمایی که ذکر کردم، نجاشی، احبار و رهبانی که انشاءالله در همین سوره میخوانیم، اینها امت مقتصده هستند. اینها امت میانه رو هستند. چطور میانه رو هستند؟ ببین یهود و نصارا واقعا افراط و تفریط داشتند. یهودی ها نسبت به سیدنا عیسی علیه السلام چی گفتند؟ نه اینکه به عنوان یک نبی حتی قبولش نداشتند، العیاذ بالله میگفتند که فرزند حرام هست و مسیح دجال هست. به عیسی میگفتند. اونها چی میگفتند؟ مسیحیان چی میگفتند؟ میگفتند فرزند خدا هست و مسیح نجات هست. این افراط، اون تفریط. مسلمانان میگن فرزند حرام نیست، فرزند مریم هست. عیسی ابن مریم رسول خدا هست، فرزند خدا نیست، رسول خدا هست. خدا نیست، پیامبر خدا هست. لذا ببینید اون افراط، اون تفریط، این اعتدال. لذا از این جهت ما میگیم دین اسلام دین چی هست؟ دین اعتدال. منهم امت مقتصده و کثیر منهم ساء ما یعملون. بسیاری از یهودی هستند که بد عمل میکنند. در آیات گذشته ذکر مفاسد یهود همچنین نصارا و ذکر عهد شکنی اونها، نقض عهد اونها و بیان شرک اونها و علاوه از شرک بیان مفاسد اونها را ما خواندیم. غیر از شرک بسیاری از کفرگویی های اونها مثل قالت الیهود ید الله مغلوله. و خلاصه این بود که هر کاری می کردند، هر فسادی انجام می دادند و احبار اونها و ربانیون اونها، رهبان اونها را باز نمی داشتند. لولا ینهاهم الربانیون والاحبار عن قولهم الاثم و اکلهم السحت. هم سخنان شرک آلودی می گفتند، هم حرام خار بودند، از هر جهت مشکلاتی داشتند. ما در آیات گذشته در رابطه با این مطالب خواندیم و در پایان آیات گذشته الله عزوجل راهکار را و راه نجات را هم ارائه فرمودند. ولو انهم اقاموا التوراة والانجیل و ما انزل الیهم من ربهم. تنها راه حل عمل به کتابهای آسمانی هست. بعد از این الله عزوجل پیغمبر خودش را خطاب می فرماید یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. ای رسول من، شما برسان اون چیزی که نازل میشه از جانب رب. یعنی از این یهود، نصارا، اهل کتاب کوچکترین واهمه‌ای داشته نباش. از اینها احساس خطر نکن. کفر اونها را، شرک اونها را، خباثت اونها را علنی کن، مفاسد اونها را علنی کن. هیچ آسیبی به تو نمی رسانند، هیچ ضرری به تو نمی رسانند. لذا در نفی شرک، رد شرک، چه شرک
فی التصرف و اعتقادی هست که اونها انجام میدادند، چه شرک فعلی هست. تمام رسالت خودت را علنا و آشکارا انجام بده و در این رابطه هیچ واهمه ای داشته نباش. این آیه را بعضی میگویند که بلغ ما انزل الیک من ربک در رابطه با خلافت سیدنا علی هست، در حالی که هیچ ربطی ما بین این آیه و بین اون چیزی که این افراد و این گروه میگویند ما مشاهده نمی کنیم، نمی بینیم. اینجا بحث توحید و شرک، بحث کفر و کفرگویی اهل کتاب است، بحث مفاسد یهود و نصارا هست. و تمام سوره مائده، اکثر آیات سوره مائده در رابطه با همونطور که ابتدای سوره عرض کردم نفی شرک است. هم شرک فعلی که در ابتدا خواندیم، خداوند عزوجل محرمات را ذکر فرمود، محرمات الهی را و تحریماتی که مردم بر خود حرام کرده بودند، تحریمات غیر الله را، و اون مسائلی و اون مأکولاتی که خدا حلال قرار داده بود. در رابطه با اون مأکولات حلال و حرام و درباره اون احکام خداوند عزوجل اونجا فرمود الیوم اکملت لکم دینکم، یعنی دین از نظر حلت و حرمت، تکمیل تمام مباحث دین، مسائل دین شفاف آشکارا بیان شدند. بعداً الله عزوجل درباره عهد شکنی یهود فرمود و درباره اینکه یهود و نصارا، نه تنها یهود بلکه نصارا اهل کتاب و بنی اسرائیل کلا عهد شکن بودند و عهد و پیمانهایی که با خدا داشتند همه را شکستند، به جای توحید شرک کردند، بندگان خدا را فرزند خدا قرار دادند، به جای عبادت خدا به عبادت بندگان خدا پرداختند و الله عزوجل تمام مفاسدشون را بیان فرمود. و اینجا به پیغمبر خطاب میکنه که اون چه که حق است در رابطه با این مسائل به اینها بگو. بعد از این هم قل یا اهل الکتاب، بعد از این آیه هم خطاب به کی هست؟ اهل کتاب هست. لذا این آیه ارتباطی با خلافت ندارد. این آیه هیچ نوع اشاره‌ای در رابطه با این مسائل ندارد و اگر خدای عزوجل مقصود الله تعالی این باشد که امامت را بیان کن، خلافت بلا فصل را بیان کن، چرا در لفافه میگوید؟ چرا به صورت اشاره میفرماید بلغ ما انزل الیک؟ هر کسی عربی بلد باشه میدوند که ما عام هست، ما انزل الیک، تمام اون چی که بر شما نازل شد. در تمام قرآن مجید مباحثی که بر آن حضرت صلی الله علیه و سلم نازل شدند، اعم از اصول دین، توحید، رسالت رسول الله، قیامت و معاد و علاوه از این احکام، همه اینها را رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان کردند. هیچ چیزی آن حضرت صلی الله علیه و سلم مخفی نگذاشتند. حتی کلماتی بود، آیاتی بود که تذکراتی است به ظاهر بر علیه خود آن حضرت صلی الله علیه و سلم، مطالبی که برخلاف میل آن حضرت، مثل مسئله نکاح حضرت زینب که پیغمبر نمیخواست، خدای عزوجل فرمود که شما یه چیزی را در دلت مخفی میکنی ولی خدا ظاهرش میکنه. برخلاف میل آن حضرت آیه نازل میشه، بیان میشه. پس هیچ چیزی آن حضرت صلی الله علیه وسلم مخفی نگذاشتن. و العیاذ بالله اگر کسی معتقد باشه پیغمبر چیزی را پنهان کرده و پنهانکاری کرده و از کسانی
میترسیده علیه بالله این دیگه توهین به رسالت و اینکه در ادای رسالت کوتاهی شده. خیر، آن حضرت صلی الله علیه و سلم اون چی که لازم بود بیان کردند و خطراتی که از سوی اهل کتاب، بزرگترین توطئه گران یهود و نصارا بودند، بالخصوص یهود، خطراتی که از سوی اونها بود. چون همونطور که ما در گذشته خواندیم کلا ریشه مذهب باطل اونها، چون مذهب را خودشون تحریف کرده بودند، خودشون دستکاری کرده بودند، مذهب توحیدی را تبدیل به شرک و به خرافات و به اوهام پرستی کرده بودند. ریشه مذهب اونها را این آیات قرآن مجید زد، تمام مفاسد اینها را بیان فرمود، تاریخ اونها را ذکر کرد که اینها چه کار کردند، چه خیانت هایی در تاریخ کردند. لذا از این قوم مکار هر لحظه احساس خطر می شد. الله عزوجل فرمود که والله یعصمک من الناس، از اینها بیم داشته نباش، مسئله را شفاف آشکارا بیان کن. خداوند حافظ تو هست، خداوند ناصر تو هست، خداوند از تو محافظت می فرماید. پس عجیب هست که چرا این همه تکلف در آیات و آیات را ربط دادن به مسائلی که اصلا ما معتقدیم این مسائل، یعنی تعیین خلافت و امامت، اینها تعیینشون من جانب الله نیست، اینها به عهده مردم هست. اگر از طرف الله عزوجل بود و اونطوری که این عزیزان میگویند اینها جزء اصول دین هستند، اگر جزء اصول دین بود، ببینید توحید هم اصول دین هست. چقدر آیات هستند که به توحید پرداخته شدند، با چه شفافیتی، با چه وضوحی، با چه توضیحاتی و چه مثالهایی خداوند عزوجل برای اثبات توحید و برای نفی شرک در قرآن بیان فرمودند. صدها و هزاران آیه مسئله قیامت را در هر سوره که از اصول دین است خدای تعالی با چه استدلالات قوی و معقولی بیان می فرماید. مسئله رسالت هم برای اثبات رسالت چه سوگندهایی، چه تأکیدهایی. همین دیروز خواندیم که به قلم الله عزوجل سوگند یاد می کند، در سوره قاف به قرآن سوگند یاد می کند، یعنی قرآن را شاهد می گیرد. قاف والقرآن المجید، که شما رسول بر حق هستید و فرستاده خدا هستید. بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم، اونها از این در شگفتن که چرا منذری از اونها آمده. پس مباحثی که جز اصول دین هستند خداوند با این تاکید، با این شفافیت، با این عرض کنم که سوگندها، با این دلایل عقل و نقل اونها را اثبات میکنه. چرا این مسئله اگر واقعا جز اصول دین هست در خفا و در لفافه و با اشاره بیان میشه، هیچ نوع توضیحی داده نمیشه، که حتی درباره تفسیر این آیه بعداً اختلاف که موضوع چی هست. موضوع مسلمه، سیاق و سباق آیه را نگاه کنیم، ما قبل و ما بعد آیه را نگاه کنیم. بحث چیه؟ بحث مفاسد یهود و نصارا است. بحث توحید و شرک که اونها عیسی را شریک خدا قرار دادن. در ادامه میخوانیم عیسی را فرزند خدا قرار دادن، روح القدس را شریک خدا قرار دادند. لذا بحث اینها هست، غیر از این بحثی نیست. ما اون وقت هم به معنای عام هست، یا ایها الرسول، ای رسول بلغ ما انزل الیک، ای فرستاده خدا برسان آنچه که نازل شده به سوی تو از جانب ربت. و ان لم تفعل، و بالفرض والمحال این کار را اگر نکردی، فما بلغت رسالته، رسالت و پیام الله را نرسوندی. لذا آن حضرت صلی الله علیه و سلم
در انجام وظیفه خودشون، در ادای رسالت خودشون موفق بودند و پیام را رساندند. چنانچه در حجة الوداع در روز عرفات تمام حاجی هایی که آمده بودند که نمایندگی از تمام مسلمانان اون روز می کردند، به همه گفتند که آیا من پیام رب را به شما رساندم؟ فرمود، تمام ذکر کردند، عرض کردند بله. بعدا فرمودند حضرت صلی الله علیه وسلم 3 بار اللهم اشهد اللهم اشهد اللهم اشهد. بار اله تو گواه باش. اگر این مسئله بود، این مسئله امامت به اصطلاح خلافت، خب همونجا اعلام میفرموده همه مسلمانان بودند، اما اونجا هیچ اشاره ای نشد. بعد از اون در ایام باقی حج که در منی بودند، در مکه مکرمه برای طواف بیت الله رفتند، هم هیچ اشاره و هیچ بحثی نشد. بعدن هر یکی وقتی که به وطن خودشون برگشتند، در مسیر مدینه طیبه، در محل سراحی غدیر خم که اهل یمن از اهل مدینه جدا می شدند، اونجا سیدنا علی رضی الله تعالی عنه را به عنوان مولای خود، به عنوان دوست خود، به عنوان پسرعموی خود، الان مولا معانی مختلفی داره، معرفی کردند. اونم دلایلی داشت. اون اشاره به اهل یمن بود. بعضی از اهل یمن مغرض بودند، کلمات نامناسبی و گزارشات دروغی درباره سیدنا علی فرمودند. اون موضوع بود، هیچ ارتباطی با یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک ندارد. لذا این آیه در رابطه با این هست، درباره پیام پروردگار، بالخصوص پیام توحید، نفی شرک به همه، بالخصوص به اهل کتاب که خودشون را عالم میدانستند، خودشان را ملا میدانستند، دانشمند میدانستند، و از سوی اهل کتاب هم احساس خطر میشد، چون خیلی قوی بودند از نظر مالی، از نظر فتنه انگیزی. الله تعالی فرمود والله یعصمک من الناس، الله شما را از مردم حفاظت می فرماید. ان الله لا یهدی القوم الکافرین. این قوم کافرین که نسبت به رسول الله هم سوء قصد داشتند، سوء نیت داشتند و هم هموار توطئه داشتند، بجای، در حالی که شناختن پیغمبر خداست، بجای ایمان، بجای انابت، بجای هدایت، هی مبارزه می کردند، هی پرسش و پاسخ بود، هی ایجاد شبهات و شکوک بود. خداوند می فرماید این قوم کافر را خداوند توفیق هدایت نمی فرماید. و بعد از جمله بلغ ما انزل الیک من ربک موارد بعدی هست. چه مطلبی را برسان؟ یکی از اون مطالب قل یا اهل الكتاب لستم علی شیء، بگو ای اهل کتاب شما بر هیچ چیزی نیستید، یعنی بر هدایت نیستید، حتی تقیموا التوراة والانجیل وما انزل الیکم من ربکم، حتی اقامه کنید، عمل کنید بر تورات و انجیل و قرآن، وما انزل الیکم من ربکم، اون چیزی که نازل میشه به واسطه محمد صلی الله علیه و سلم به سوی شما از جانب رب شما، شما به اینها عمل کنید. تورات چی میگه؟ هم میگه توحید، هم رسالت محمد. انجیل هم هاکذا، قرآن هم هاکذا. لذا تا زمانی که به اینها عمل نکنید و به هوای نفس و به خواهشات نفس و تحریفات خودتون مراجعه کنید، شما قابل هدایت نیستید، لستم علی شیء. پس ببین این از جمله چی هست؟ از جمله موارد بلغ ما انزل الیک من ربک هست. اینم در ما انزل الیک من ربک
داخل است که به اهل کتاب علنی بگو، شفاف بگو شما بر هدایت نیستید. حتی تقیموا التورات والانجیل و ما انزل الیکم من ربکم. اما آیا این گفتن و این تبلیغ در اهل کتاب اثری داشت و اثری دارد؟ الله عزوجل از عناد اونها اینجا بیان می‌فرماید، عناد اهل کتاب یا تعصب اهل کتاب. متاسفانه وقتی که تعصب باشد، به جایی که این آیات برای اونها آیات هدایت باشد، این آیات در کفر و ضلالت اونها می افزاید. چطور در کفر اونها می افزاید؟ چون که این آیات جدید که نازل میشه اونها بیشتر کفر میکنند. قبلا مثلا به یه تعدادی از آیات کافر بودن، حالا اینها را هم انکار میکنند، پس کفرشون چی میشه؟ اضافه میشه. لذا الله از تعصب این قوم بدبخت میفرماید ولا یزیدن کثیرا منهم ما انزل الیک من ربک طغیانا و کفرا. البته که می افزاید در بسیاری از اونها، همه نه، در جمع کثیری از اهل کتاب می افزاید. چی می افزاید؟ ما انزل الیک. این ما انزل الیک فاعل لیزیدن هست، یعنی قرآن می افزاید. ما انزل الیک من ربک می افزاید اون کتابی که نازل شده به سوی شما از جانب رب شما. می افزاید چیشون را می افزاید؟ طغیانا و کفرا، طغیان و سرکشی اونها را و کفر اونها را. چون هرچی این آیات نازل میشه اونها کفر میکنند، اونها انکار میکنند، پس طغیان و کفرشون بیشتر میشه. خب پس این به دلیل تعصب اونهاست. ای پیامبر من، اینجا تسلی برای رسول الله است، ای پیامبر من شما حزین نباش، شما غمگین نباش. فلا تأس علی القوم الکافرین، شما بر این قوم کافرین اسفناک نباش، جوش نزن، حسرت نخور. ان الذين آمنوا، بعد از این خداوند تعالی و خدای مهربان نجات را و طریق نجات را بیان می فرماید. عنوانت هر چی باشد، چه مسلمان باشی، چه یهودی باشی، چه مسیحی باشی، چه صابی باشی، باید ایمان به خدا، یعنی به توحید خدا، به مبدأ و ایمان به آخرت داشته باشی و بر اساس همین ایمان عمل صالح انجام بدی. اگر غیر از این بود گمراهی. لذا اینکه افتخار میکنی من یهودیم و من پیغمبر زادم، افتخار میکنی من منسوب به عیسی هستم، این نجات نمیده. ان الذين آمنوا، همانا آنهایی که ایمان آوردند، یعنی این عنوانی که هست مؤمن، مسلم، امت محمد صلی الله علیه وسلم. والذین هادوا، آنهایی که یهودی شدند، این عنوان چی هست؟ امت موسی علیه السلام. حالا یهودی را چرا یهودی میگویند؟ الله بهتر میداند. بعضی تفسیرها میگویند که یک کوهی بود در واقع به نام یهودا، به سوی اون کوه اینها منسوب هستند. حالا یهودا یکی از فرزندان یعقوب هم هست، ولی خب اینا همه اولاد او که نبودند. یک بخشی از این 12 تیره، یک تیره از نسل او بود، بقیه نبودند. اصل کوهی هست منسوب به اون منطقه هستند. و سابعون، سابعین، درباره تعیین سابعین اختلاف است. سابعین به چه کسانی میگویند؟ قول عرض کنم راجح تر اینه که سابی حتی در دین یهود به کسی میگفتند که از یک دین خارج بشه و به دین دیگه بره. بعضی میگن که کسانی که بر دین داود رفتند، بر دین داود گرویدند. خب دین داود هم همون یهودی بود، البته مقداری تفاوت داشت. زبور بر حضرت داود نازل شد، البته در زبور احکام نبود، احکام در تورات بود.
زبور بیشتر کتاب مناجات هست، صفات پروردگار بود، ذکر و مناجات پروردگار بود. بعضی گفتم ما به تورات عمل نمی کنیم، به زبور عمل می کنیم، یعنی همین اوراد و اذکار را می خوانیم، دیگه به احکام عمل نمی کردن. بعضی میگه اونها را که از اون مسیر به اون مسیر منتقل شدن در حالی که تفاوتی نداشت، اما اینها برای فرار از تکلیف این کار را کردن. لذا هر کسی که یک دینی را ترک بکند و وارد دین دیگه بشه اون را میگن صابی. به همین خاطر هر کسی که ابتدا مسلمان میشد از دین مشرکین خارج میشد و مسلمان میشد، مشرکین مکه او را چی میگفتن؟ صابی شده. و نصارا اطلاق میشه به پیروان سیدنا عیسی علیه السلام. اما نصارا اینها را میگویند، قبلا هم خدمت شما عرض کردم، به دلیل اینکه اینها گفتند ما انصار الله هستیم، ما یاوران دین خدا هستیم. هر عنوانی داشته باشند الله میفرماید مدار نجات اینه، من آمن بالله والیوم الاخر. هر کسی ایمان به خدا داشته باشد و روز آخرت داشته باشه و عامل صالحا، عمل صالح انجام بده. ببین عمل صالح چیه؟ عمل صالح اون هست که بر اساس کتابی که اون کتاب را الله عزوجل مشروع نازل فرموده و این کتاب شرع را بیان می کنند و ناسخ کتاب های گذشته است. کسی فکر نکنه از اینجا وحدت ادیان هست، یعنی هر کسی که در دین خودش به خدا و به معاد و ایمان داشت و عمل صالح انجام داد نجات می‌یابد. نه، عمل صالح بعد از بعثت رسول الله به اون عملی اطلاق میشه که مطابق گفتار و کردار رسول الله باشد. عمل صالح اونه، پس یعنی تابع محمد صلی الله علیه و سلم باشد. فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون، بر آنها خوفی نیست و آنها غمگین نخواهند بود. یعنی نسبت به زمان حال هم خطری اونها را تهدید نمیکنه، در آینده هم اونها غمی نخواهند داشت. لقد اخذنا میثاق بنی اسرائیل. عرض کردم همه این آیات و مباحث درباره خباثت های بنی اسرائیل، اول این سوره مبارکه درباره چی خواندید؟ نفی شرک فعلی. الان این نفی شرک اعتقادیه و اینجا این بخش شرک اعتقادی اهل کتاب را خداوند بیشتر یادآوری می‌فرماید. و در میان اهل کتاب مظهر شرک مسیحیان بودند، بیشتر کی شرک میکردند؟ مسیحیان. ولی در میان اهل کتاب وقتی که بحث عهد شکنی میاد بیشتر ذکر یهود هست، اما وقتی که بحث چی میاد؟ شرک میاد، بیشتر مسیحیان هستند. و مسیحیان در اون زمان هم بیشتر شرک میکردند، امروزه هم بیشترین شرک را مسیحیان میکنن، یهودی ها کمتر. و بلکه بر اساس گفته علمای ما که با بعضی از یهود در زمان حال ملاقات داشتن، یهود معتقدند که ما اصلا شرک نداریم و یهود مسیحیان را مشرک میدانند. اون که عزیر ابن الله گفته شده، در اون زمان بودن کسانی که اعتقاد به اون ابنیت عزیر داشتند و اعتقاد به کفر داشتند، اما امروز یهودی ها میگن ما به این اعتقاد نداریم. خب این اعتقاد در میان اونها هم فرسوده شده، شاید کسانی باشند. پس شرک را بیشتر چه کسانی میکنند؟ مسیحیان. لذا خداوند عزوجل از نقض عهد اینها ذکر میکنه. البته وقتی بنی اسرائیل گفته میشه، بنی اسرائیل شامل یهود و نصارا هست، چون همه بنی اسرائیلند. و وقتی که بحث نقض عهد هست، شما در همین سوره مبارکه خواندید به تفصیل نقض عهدشون را. مال یهود را جدا خواندیم، مال نصارا را و من الذین قالوا انا نصارى اخذنا میثاقهم جدا خواندیم. لذا در نقض عهد هر دو دست کمی ندارند. الله می فرماید لقد اخذنا میثاق بنی اسرائیل و ارسلنا الیهم رسلا. همانا ما میثاق گرفتیم، پیمان گرفتیم از بنی اسرائیل در تورات، پیمان را هم خواندید،
و ارسلنا و فرستادیم به سوی اونها بعد از این عهد پیامبرانی، اما متاسفانه این قوم سرکش هرگاه پیامبری می آمد برخلاف میل اونها چیکار می کردند؟ نقض عهد می کردند. کلما جاءهم رسول بما لا تهوى انفسهم، هرگاه پیش آنها رسولی می آمد به آنچه که لا تهوى انفسهم نفس اونها نمیخواست، یعنی مطابق میلشون نبود، مطابق خواهشاتشون نبود، چیکار میکردند؟ اون پیغمبر را یک گروهی تکذیب میکردن، یک گروهی پیغمبر را تعرض میکردن، شهید حتی میکردن. فریقا کذبوا و فریقا یقتلون، یک گروهی تکذیب کردن و یک گروهی یقتلون میکشتن پیامبران را. و حسبوا الا تکون فتنه، الله میفرماید اونها میپنداشتن که الا تکون فتنه، برای اونها هیچ امتحانی نخواهد بود. چون که چه چیزی اونها را گمراه کرده بود؟ اینکه خدا مهلت میداد. این امهال الهی باعث چی اونها شده بود؟ باعث غرور اونها. خدا که مهلت میداد باعث غرور اونها شده بود. لذا پیامبران را که تکذیب میکردن فکر میکردن هیچ عذابی برایشون نمیاد. و حسبوا الا تکون فتنه به همین معنی است، ابتلا، عذاب، امتحان. فعموا و صموا به همین دلیل. فعموا و صموا یعنی راه عمارة، راه کوری را اختیار کردند. و صموا کر شدند، کور شدند و کر شدند. کور شدن و کر شدن شما قبلا خواندید کنایه است از ضلالت است. صم بکم عمیون، اینم به همین معنی است نه؟ لذا الله تعالی می فرماید فعموا و صموا، گمراه شدند، کور شدند و کر شدند. اما ثم تاب الله علیهم، سپس خدای عزوجل بر اونها رجوع کرد. بر اونها رجوع کرد یعنی چه؟ یعنی پیغمبری دیگر فرستاد. پیغمبری دیگر فرستاد که اونها توبه کنند، ایمان بیاورند. این پیغمبر عیسی علیه السلام بود. این پیغمبر کی بود؟ تفسیر مظهری نوشته تاب الله علیهم حین تابوا و آمنوا بعیسی. تاب الله علیهم ثم عموا و صموا، اما دوباره اونها چی شدند؟ کور شدند و کر شدند. کثیر منهم، بسیاری از اونها. چرا؟ بعضی میگن چون که رسول الله را الله فرستاد و نسبت به رسول الله چی کردند؟ کفر کردند. پس نسبت به حقایق این زمان هم کر و کور شدند. رسول الله وقتی که تشریف آوردند. بعضی میگن نه، بعد از عیسی علیه السلام کر و کور شدن به معنای چی هست؟ به معنای همین عقاید کفریه و شرکیه که درباره عیسی گفتن، چنانچه بعدا میاد در آیه بعدی عیناً همون میاد. ثم عموا و صموا کثیر منهم، همین عقاید کفریه هست. والله بصیر بما یعملون، الله عزوجل به اون چی که اونها عمل میکنن بیناست. ببینید به صورت مختصر قبلا هم خدمت شما عرض کردم، عرض میکنم که کفر و شرک از کجا در میان مسیحیان آمد؟ همیشه دست یهود و نقش یهود وقتی که جایی باشد فساد و خرابکاری میاره. چنانچه یهود بر علیه مسلمانان هم خیلی تلاش کردن. بعد از رسول الله صلی الله علیه و سلم سعی کردن که در اسلام رخنه بکنند و مسلمانان را برگردانند. یک گروهی را گفتن که دیگه پیغمبر وقتی که رفت تاریخ ایمان آوردن و تاریخ اسلام هم تمام شد. لذا جنگلی ها را، دیهاتی ها را، بادیه نشین ها را فریب دادند. بعضی ها راه ارتداد را پیش گرفتن. بعضی ها را گفتن شما چرا مالتون را مفت می دهید؟ و منکر زکات شدن. بسیاری را گفتن ایشون وقتی که پیغمبر بود شما چه کم می دارید؟ لذا این فتنه ها در زمان سیدنا ابوبکر مگر نبود؟ همه این فتنه ها بود.
ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه با همه اینها مبارزه کرد. این مرد بزرگ جمله تاریخیشون که ایون قص الدین و انا حی، در واقع این مبارزه بود بر علیه فتنه های یهود. و بعد در میان مسلمانان به نام، چون دیگه عنوانی جای نداشت، عنوان محبت اهل بیت جای داشت، به نام محبت اهل بیت هم خواستن که در میان مسلمانان فتنه ایجاد کنند، اختلاف ایجاد کنند. در تمام اینها دست یهود بسیار نمایان هست و مشخص است. اما در زمان سیدنا ابوبکر رضی الله تعالی عنه، سیدنا ابوبکر صلابت داشت و بیشتر با فتنه های دیگه وقتی که گذشت اینها نتونستن کاری بکنن. در زمان سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه که حاکمیت خلافت ایشون اون زمان هم جرأت نکردند. در زمان سیدنا عثمان که مقداری خوی نرمتری داشتند و آرامتر بودند، اینها بسیار فتنه انگیزی کردند. در آخر خلافت حضرت عثمان تمام دست یهود هست که این همه مشکلات درست کرد و باقی ها را تحریک کرد. علی ای حال بعد از اون موفق شدند که تا یک مقداری بین مسلمانان اختلاف و جنگ ها و چند دستگیری را پیدا بکنن، برای مدتی حتی فتوحات متوقف شد. علی ای حال، اما اینکه بتوانند در دین تغییر بیارند، دین را تحریف بکنند، الله عزوجل ضمانت حفاظت دین کرده بود و ضمانت حفاظت قرآن را فرموده بود، لذا نتوانستند، توفیق نیافتند. روایت هایی که درست کردن، شما در این روایت ها اگر عمیقاً بررسی بکنید نقش یهود هست. اون روایت هایی که علما بعداً اونها رو مشخص کردن، روایت های خود درآوردی و موضوع. بالاخره در دین مسیحیان هم این همه بیچارگی را درست کردند، یهود درست کردند. به این صورت که بعد از سیدنا عیسی علیه السلام حواریون برای دین عیسی تبلیغ می کردند، هم جهاد هم تبلیغ، و به پیش داشتن می بردند. کم کم یهود داشت مغلوب می شد، چون یهود اول اکثریت بود. حتی یهود به گمان خودشون عیسی را اعدام کردند، کسی نبود از عیسی حمایت بکنه. حواریون بسیار اندک بودند اما مؤمن بودند و حواریون کار را به پیش بردند. بعد از عیسی علیه السلام یک گروه جهاد کرد، یک گروه تبلیغ کرد، یک گروه به عبادت و ریاضت پرداخت، همونطور که قبلا روایت ها را خواندم خدمت شما. و دین عیسی داشت ترقی می کرد، داشت به پیش می رفت، تا اینکه یک عالم یهودی که بسیار باهوش بود به نام ساول، این ساول خیلی دشمن بود با مسیحیان و خیلی ضربه به مسیحیان زد. اما این ساول کم کم دید که داره ناموفق میشه و داره مغلوب میشه. دین حق بود دین عیسی در اون زمان و داره پیروز میشه، داره غالب میشه. یهودیت کم کم به طرف اضمحلال میرفت، تا اینکه یک روزی ساول صبح بیدار شد و اعلام کرد من مسیحی شدم. تمام تعجب کردند که این که سرسخت‌ترین دشمن مسیحیان بود چطور مسیحی شد؟ او گفت که من در راه شام میرفتم بیت المقدس، نوری را دیدم که آمد بالای سرم قرار گرفت و در اون نور عیسی مسیح بود. به من گفت که چرا شما اینقدر با دین من دشمنی میکنی و چرا با پیروان من دشمن هستی؟ من اونجا متوجه شدم که عیسی بر حق است و دین عیسی حق است، لذا من از این به بعد مسیح. تمام متأثر شدند از ایمانی که ساول آورد. اما حواریون ابتدا چی نکردند؟ اعتماد نکردند. یکی از حواریون به نام بارباس، او بالاخره اولین کسی بود که اعتماد کرد و ساول را پذیرفت و بعد وقتی که ایشون قبول کرد بقیه حواریون هم به ناچار ساول را قبول کردند. ساول کم کم
جا گرفت و به عنوان یک عالم که قبلا عالم قوی یهودی بود الان مسیحی شده بسیار اثرگذار شد و بعدا این ساول دوشادوش حواریون برای فعالیت دین مسیح تلاش می کرد و اسمش را حتی عوض کرد، اسمش را پولس گذاشت. بعد از اینکه مسیحی شد اسمش را از ساول به چی؟ به پولس عوض کرد. بعدا حواریون که یکی بعد از دیگری رحلت کردند، وفات کردند، رفتن کم کم این پولس در دین مسیح این عقاید را، این خرافات را درست کرد، عقیده تثلیث را درست کرد، عقیده حلول را که خداوند حلول کرده در عیسی و در روح القدس. لذا این گروه های مختلف مسیحیان را که بعداً گروه های زیادی شدند و هر یکی دیگری را تکفیر می کرد و در رابطه با خدا اصلا اختلاف داشتند که خدا یکیه یا دوتا هستند یا سه تا هستند. در این رابطه حتی بعضی ها میگن که خدا یکی هست اما اعتقاد به عینیت دارند. عینیت یعنی چه؟ یعنی عیسی عین خداست، خدا عین عیسی است. اونجا اسمش عیسی است خداست و اینجا اسمش مسیح است. لذا یک خدا هست، دوتا نیستند. این یک اعتقاد. اعتقاد دوم مثل مجوس که میگن دوتا خدا هستن، اونا میگفتن دوتا خدا است، یکی خداست یکی فرزند خداست، عیسی است. و اعتقاد سوم میگفتن سه تا خداست، یکی خداست، یکی مسیح است، یکی روح القدس است. و بعض وقتی که بهشون ایراد گرفته میشون میگفتن نه، در واقع یک خدا است، اما علمش وقتی که تجلی میشه به شکل عیسی و حیاتش وقتی که تجلی میشه به شکل روح القدس است، همون یک خداست. این توجیهات را امروز هم دارند. امروز غالب مسیحیت بر همین هستند، تثلیث و توحید. یعنی چه؟ یعنی میگن خدا همون یکی هست، اما گاهی به شکل خداست، گاهی به شکل در علم تجلی به شکل عیسی است، در حیات تجلی به شکل روح القدس است. حالا این روح القدس کیه؟ بعضی میگن که جبرائیل هست، بعضی میگن اختلافات زیادی است، اقوال زیاد. بعضی مریم، بعضی میگن نه جبرائیل نه مریمه، این کسی دیگه هست. خلاصه این همه بدبختی ها را و سردرگمی ها را کی ایجاد کرد؟ پولس ایجاد کرد. بسیار ماهر بود، ملای یهودی بود که مسیحیت را لت و پار کرد. لذا الله عزوجل همین بیان می فرماید که ثم عموا و صموا کثیر منهم. بعداً به دلیل عقاید چی؟ عقاید کفریه و شرکیه، عقیده تثلیث، عقیده عینیت، اینها بسیاری از اونها کور شدند و کر شدند. والله بصیر بما یعملون. خداوند همه این احوال را نظارگر است. اما خداوند عزوجل چون قرار نبود این دین چی بماند، چون یک اعتراضی میکنند که خب اگر هم دین یهود دین خداست، هم دین مسیحیان دین خداست، هم تورات کتاب خداست، هم انجیل کتاب خداست، هم قرآن کتاب خداست، چرا خدا از این کتاب حفاظت کرد، از این دین حفاظت کرد، از اون دوتا حفاظت نکرد؟ چون قبلا خدمت شما عرض کردیم اون ادیان گذشته مقطعی بودن، برای یک مقطع، برای یک زمان. اما دین اسلام چه دینی هست؟ ابدی و سرمدی تا قیامت. پس لازمه این دین اگر قرار است الله تعالی این دین را تا قیامت بگذارد، باید ازش حفاظت کند. حفاظت فرمودند، از قرآن حفاظت فرمودند. به همین دلیل از تورات و انجیل حفاظتی نشد، اونها تحریف کردند. لذا الله می فرماید ثم عموا و صموا کثیر منهم والله بصیر بما یعملون. الله بیناست به اون چیزی که عمل میکنه. لقد کفر الذین قالوا ان الله هو المسیح ابن مریم. حالا اینجا الله عزوجل ذکر می فرماید کفر مسیحیان را. حالا امروز مسیحیان عنوانهای جدیدی دارند، پروتستان هستند، ارتدوکس هستند،
کاتولیک هستند و عنوانهای قدیمشون بالخصوص که در عربی آمده 3 گروه معروف هست که یکی یعقوبیه هست، یکی نستوریه هست و یکی ملکانیه هست. اینجا اشاره به هر 3 گروه آمده. یعقوبیه اونهایی هستند که اعتقاد به چی داشتند؟ به عینیت داشتند، یعنی میگفتند یک خدا هست، همون الله هست و عیسی هست، فقط عنوانش در آسمان و زمین، اونجا اسمش الله هست، خدا هست، و اینجا اسمش و عنوانش عیسی مسیح هست. 2 تا خدا نیستند. اما دومی که نستوریه باشد، اونها میگفتند 2 تا خدا هست، یکی پدر یکی فرزند، یکی اب یکی ابن، یکی خداوند یکی ابن الله که عیسی باشد. عیسی غیر خداوند است، عینش نیست. فرزند عین پدر نیست، فرزند غیر پدر است. و سوم ملکانیه که ملکانیه معتقد بود که خداوند، عرض به خدمت شما، پدر هست و عیسی ابن الله هست و روح القدس سومی هست که عرض کردم در گذشته مریم را هم عبادت می کردن، چون از قرآن آمده که یا عیسی انت قلت للناس اتخذونی و امی الهین من دون الله. اما مسیحیت امروز که در زمان ما و معاصر ما هستند، اینها مریم را عبادت نمی کنند. اونایی که عقیده تثلیث امروز دارند، خدا را و عیسی را و روح القدس را. حالا در تعیین روح القدس همونطور که عرض کردم اختلاف هست، بعضی میگن منظور جبرئیل، بعضی میگن منظور مریم است، بعضی میگن هیچ یک از اینها نیست. و وقتی که بر اینها اعتراض میشه که شما شرک میکنی، قائل به 3 خدا هستی، میگن نه، ما هم اعتقاد به توحید، چون در کتابشون توحید است. نه، در خود انجیل چی هست؟ توحید هست. اونها باز توجیه میکنند، همون توجیهی که بعضی از مسلمان ها میارند، متاسفانه برای خرافات خودشون. میگویند که خداوند عزوجل یکی هست، اما وقتی که تجلی در علم میشه به شکل عیسی است، تجلی در حیات میشه به شکل چیه؟ روح القدس است. به این صورت توجیه میکنن. الله تعالی همه اینها را کفر میگوید، همه اینها کفرند. لذا الله میفرماید لقد کفر الذین، این لقد کفر الذین، این هم در بلغ ما انزل الیک داخل است، یعنی یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک، ای پیامبر پیام خدا را شفاف و آشکارا برسان، اصلا نترس، خدا حفاظتت میکنه، کفر اینها را اعلام کن. لقد کفر الذین، پس این هم مصداق چی هست؟ بلغ هست، برسان. همانا کفر کرد کسا، این یک فتوایی هست، فتوا بالاخره تبعات داره، اونم فتوای کفر. لقد کفر الذین قالوا ان الله هو المسیح ابن مریم، همانا کفر کردن کسانی که گفتن همانا الله هو المسیح ابن مریم، او مسیح ابن مریم هست. یعنی اعتقاد به چی دارن؟ عینیت، در حالی که از سخنرانی مسیح ابن مریم معلوم میشه که غیریت است. او خودش عبد بود، خدا معبود بود. او خودش خلق و مخلوق بود، خدا چی بود؟ چی هست؟ خالق هست. خودش میگه وقال المسیح یا بنی اسرائیل اعبدوا الله ربی و ربکم. این دلیل نقلی تفصیلی از عیسی، در حالی که مسیح گفت ای بنی اسرائیل اعبدوا الله ربی و ربکم، فقط الله را عبادت کنید، اون اللهی که رب من و رب شماست. و این چیزی که شما میگویید شرک است. نفی شرک و رد شرک به زبان خود عیسی. عیسی میگوید انه من یشرک بالله، همانا شان این است که هر کسی شریک بگیرد با الله، چه در الوهیت و عبادت چه در تصرفات، فقد حرم الله علیه الجنه،
همانا الله عزوجل حرام فرموده بر او بهشت را، پس جایش کجاست؟ و مأواه النار، جایگاهش آتش است. و ما للظالمین من انصار، و برای چنین ظالمینی و برای چنین مشرکینی هیچ یاورانی نیست، هیچ کسی یاوریشون نمیکنه. پس ای مسیحیان شریک نگیرید با خدا کسی را. این الان دلیل نقلی بر نفی شرک و بر توحید فی الالوهیت از زبان خود عیسی. شما مسیحیان اگر عیسی را قبول داری، این تبلیغ عیسی. پس ببینید این کفر کسانی اینجا اعلام شد که چی؟ که اعتقاد به عینیت داشتند. ولقد کفر الذین قالوا، اینم در بلغ ما انزله، کفر تسلیسی ها هم اینجا بیان میشه. اینم در چی داخل است؟ در بلغ. ای پیغمبر آشکارا بیان کن کفر اینها را. اینا از موارد کفر و شرک هستند. لقد کفر الذین قالوا ان الله ثالث ثلاثه، همانا کفر کردن کسانی که گفتند خداوند سومی هست از ستا، یعنی یکی عیسی است، یکی روح القدس، سومی خداست، در حالی که اینطور نیست. و ما من اله الا اله واحد، هیچ معبودی لایق عبادت نیست مگر معبود یگانه، اله یگانه که اون ذات الله است. بقیه همه عباد الله هستند. عیسی، مریم، روح القدس همه چی هستند؟ عباد الله هستند. و خدای عزوجل اینجا تهدید می فرماید، وعید بیان می فرماید. و ان لم ینتهوا عما یقولون، اگر باز نیایند از آنچه که میگویند. جلاله میگه من التثلیث، اما یقولون چیه؟ تثلیث. تثلیثی که میگویند اگر باز نیایند، لیمسن الذین کفروا منهم عذاب علیم، البته حتما میرسد به کسانی که کفر کردند از آنها عذاب دردناک میرسد، به عذاب دردناکی گرفتار و مبتلا میشوند. پس ببینید از نظر دلائل واقعا جای خفا نیست، هیچ چیزی پوشیده نیست، واضحه مسئله. اما تعصب نمیگذارد، تعصب و عناد نمیگذارد که به سوی حق و حقیقت بیان. لذا الله تعالی با کلمات بسیار ناصحانه ترغیب به سوی توبه میده. افلا یتوبون الی الله و یستغفرون، آیا به خدا رجوع نمی کند از این عقاید کفریه و شرکیه؟ و آیا از الله مغفرت نمی خوان به خاطر این کفرگویی خودشون؟ اگر این کار را بکنند، والله غفور رحیم، خداوند عزوجل بخشاینده و مهربان است. خب وقتی که عیسی نه فرزند خداست، نه خود خداست، نه مسجوده، نه معبوده، جایگاه عیسی چیه؟ حالا جایگاه عیسی ببینید، این یعنی اعتدال. نه مثل یهود که عیسی را نه اینکه نبی خدا نمیدانند و رسول خدا نمیدانند، بلکه عیسی را علیه بالله بهش توهین میکنند. نسبت به عیسی توهین میکنند که اون توهینشون هم کفره. پس مسلمانان هستند که جایگاه اصلی عیسی را، و قرآن است که جایگاه اصلی عیسی را معرفی میکند، بین افراط و تفرید. حالا بعدا میاد که خدا به اونها میگه غلو هم نکنید، افراط هم نکنید، افراط و تفرید نکنید، چون افراط و تفرید میکردن. بعد از اینکه اینجا خداوند عزوجل جایگاه اصلی عیسی را بیان میکند که از این جایگاه اصلی عیسی چی چیزی اثبات میشه؟ که اله نیست، رد الوهیت میشه. رد چی میشه؟ الوهیت میشه. و دلیل هم رد الوهیت بیان میشه. من قبل از اینکه آیه ترجمه بشه خدمت شما ذکر میکنم تا بفهمید بهتر. ببینید عیسی علیه السلام و همچنین مادرش صفات و ویژگی هایی دارند که از اون صفاتشون معلوم میشه محتاجند، نیازمندند،
مثلا کانا یأکلان الطعام، هر دو غذا میخوردن. چرا غذا میخورد؟ چون نیاز دارد به غذا، بر اساس اون فطرت بشری. پس معلوم شد بشرند، از جنس بشر هستند، بشر غذا میخورد. خدا نیست، خدا بی نیاز است. و بعد وقتی که غذا میخورد، این غذا خوردن دلیل احتیاج است، دلیل نیاز هست. اون کسی که نیازمند است نمیتوند اله باشد. اله اون است که نیازمندان را برطرف میکنه، نه اینکه خودش نیازمند باشد. پس ببین اینا استدلالات عقلی هستند اگر کسی درکی داشته باشد که عیسی علیه السلام اله نیست، معبود نیست، بنده اله هست، احتیاج به معبود دارد. چون که غذا میخورد، همون معبود او را غذا میدهد. پس هر کسی که جایگاهش اینه، هر کسی نیاز دارد، نیاز به غذا دارد، نیاز به لباس دارد، نیاز به زن و فرزند دارد، نیاز به مایحتاج دیگر دارد، او خدا نمیتونه باشه، او بنده خدا است. هر کسی باشه، چه خاتم النبیین باشد، چه عیسی پیامبر باشد، چه از اولیاء خدا باشد، چه از ائمه باشد، اینا تمام نوع احتیاج در وجود اونها ثابت میشه وقتی که خودشون محتاج هستند. و خیلی وقت هست که بعضی از نیازهای اونها و تمناهای اونها در دنیا برآورده نمیشه. یعنی خب کسی میگه که مریم علیه السلام هر چی میخواست برایش برآورده میشه، ولی خیلی چیزها، خیلی آرزوها هستن برای بعضی برآورده نمیشه. چرا برآورده نمیشه؟ الله حکمتش را بهتر میدونه. ولی وقتی فکر میکنیم خدا میخواد اثبات بکنه که خدا نیستن که هر چی بخواند همون میشه. مثلا ابراهیم علیه السلام آرزو دارد پدرش ایمان بیاره، این آرزوش برآورده نمیشه. نوح علیه السلام برای فرزند خودش، محمد صلی الله علیه وسلم برای عموی خودش و برای همه سران قریش، سرداران، چقدر آرزو داشت، چه جلسات خصوصی برای اونها ترتیب داد. حتی تذکر دریافت کرد در قرآن. بعضی از صحابه را کنار زد، خدا فرمود ولا تطرد الذین یدعون ربهم بالغداة والعشی. این انبیاء از اینها بالاتر و بزرگتر نداریم، از رسول الله صلی الله علیه وسلم، از ابراهیم، از نوح، صفی الله. ولی اینها آرزویشون تا آخر برآورده نشد. قرآن میگه برآورده نشد. پس این معلوم میشه که هر چی که خدا بخواد اون میشه. اینکه هر چیزی که بخواد انسان، هر چیزی که بخواد بشه، این صفت خدا، صفت انسان نیست. انسانهای بزرگ چیزهایی را خواستن که نشد. لذا اینا همه دلیل احتیاجند، دلیل نیازمندی هستند. اینجا برای عیسی و مادرش خداوند همین احتیاج و نیازمندی را اثبات میکنه. الله میفرماید مل المسیح ابن مریم الا رسول، نیست مسیح ابن مریم مگر رسول خداست، فرستاده خداست. نه خود خدا، نه جز خدا، نه ابن خدا. همه رد شدن. نه عینیت و جزئیت و ابنیت چی شد؟ رد شد. قد خلت من قبله الرسل، رسول جدیدی هم نیست، قبل از اون هم رسول گذشته، هم رسول صاحب معجزات گذشته. عیسی اگه معجزه داشته که از معجزاتشون شما بعضی بهش درجه الوهیت میدهند، موسی هم معجزه داشته، پیامبران دیگه هم معجزه داشتند. و امه صدیقه، مادرش هم یه زن صدیقه بود، او هم نه خدا بود نه جز خدا بود. کانا یأکلان الطعام، الله میفرماید هر دو مادر و فرزند غذا میخوردند. غذا میخوردند یعنی چه؟ یعنی احتیاج داشتند، نیازمند بودند، گرسنه میشدند. پس از اینکه غذا میخوردند، اگر کسی تعصب داشته نباشد، عقلی داشته باشه، میفهمد که این نمیتونه دیگه خدای من باشه.
الله تعالی بعد از این دلیل ذکر می‌فرماید انظر کیف نبین لهم الآیات، ببین چگونه ما واضح میکنیم بر آنها آیات را، یعنی این دلائل را برای نفی الوهیت عیسی و مادرش چگونه واضح بیان میکنیم، چگونه شفاف بیان میکنیم. ثم انظر انا یؤفکون، سپس ببین که اینها بجای اینکه بفهمند هدایت بشن کدام سمت به انحراف کشیده میشوند، چون به دلیل تعصبشون هست. قل اتعبدون من دون الله ما لا یملک لكم ضرا ولا نفعا. و بعد اینجا الله عزوجل یکی دیگر از دلائل نفی الوهیت را ذکر می‌فرماید. این دلیل دیگه چیه؟ که عیسی علیه السلام مالک نفع و ضرر نیست، برای شما به جای خود برای خودش هم نیست. خودش را مگر طبق عقیده شما مخاطبین مسیحیان خودش را مگر دار نزدند؟ اینجا که به دار زدند، این پولس خبیث وقتی که این عقاید کفریه و شرکیه را درست کرد، عقیده تثلیث را، عقیده حلول را، و یکی از اون عقاید عقیده کفاره مسیحیان که گفت مصلوب یعنی بدار آویخته شده که عیسی باشد برای کفاره کل مسیحیت است. یعنی مسیحیان دیگه از این به بعد میتونن بی بند و بار بشن، هر کاری دلشون میخواد، چون نسبتی با عیسی دارن. عیسی بدار زده شده به خاطر اینکه گناه اینها بخشیده بشه. این الله تعالی میفرماید که قل اتعبدون من دون الله، بگو آیا شما عبادت میکنید بجز الله ما لا یملک لكم ضرا ولا نفعا، اون خدایانی را که برای شما مالک نیستند، مالک ضرر و نفع نیستند. والله هو السمیع العلیم، خداوند فقط او هست هر چیز را شنوا و هر چیز را دانا. قل یا اهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا من قبل واضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. تمام اینها به خاطر غلو بود، به خاطر افراط و تفرید بود. اینجا الله عزوجل میفرماید که غلو نکنید، ای اهل کتاب غلو نکنید در دینتون. ببین غلو زیاده روی را میگند، زیاده روی میکردند، هم افراط بود هم تفرید بود. قبلا افراط و تفرید را توضیح دادم. بعضی ها عیسی علیه السلام را به جایگاه خدا و فرزند خدا و عین خدا و جز خدا می بردن، می رسوندند. این همون افراط. بعضی ها که یهودی بودند، نه اینکه عیسی علیه السلام را رسول خدا بدانند، رسول خدا حتی نمی دانستند، او را یک فرزند معمولی و فرزند حلال هم نمی دانستند. لذا این چی هست؟ این تفریط است، یا به نوعی این هم افراط درباره عیسی علیه السلام. اما مسلمانان بین بین، ما المسیح ابن مریم الا رسول. و متاسفانه این افراط و تفریط در میان مسلمانان هم هست به نوع دیگر. این توصیه باید برای ما هم توصیه باشد، ما هم آویزه گوش بکنیم. نباید در دین افراط و تفریط باشد. بسیاری هستند که منتسب به همین دین خودشون را میدانند، به دین اسلام، درباره شخصیت ها، درباره پیامبر عظیم الشان، درباره انسانهای بزرگ، اولیاء الله، ائمه افراط میکنند، به اونها جایگاه خدایی میدهند، اونها را نافع و ضار میدانند، اونها را عالم الغیب میدانند، اونها را مشکل کشا و حاجت روا میدانند، پیغمبر را، امامان را، اولیاء را، بزرگان را. این افراط است. مثل همون چیزی که
مسیحیان اعتقاد دارند و بعضی ها تفریط میکنند، اینقدر تندروی میکنند و در حق اینها کوتاهی میکنند که حتی مسائلی را که ائمه مجتهدین فقها استنباط میکنند و اون مسائل را کسانی دیگه از اونها تقلید میکنند، از اونها برداشت میکنند، این را هم شرک میگویند. یعنی برداشت اونها را و قبول کردن برداشت اونها که همین تقلید است، قبول کردن فهم اونها را از کتاب و سنت بعضی آمدند و تفرید میگه این هم شرکه. واقعا این هم افراط و تفریطه که خود شرک کردن و چیزی که در دین مشروع هست و فاسألوا اهل الذکر هست، این هر دو افراط و تفریط در دین ما هم هستند. باید اعتدال باشد، به هر کسی جایگاه خودش را داد. پیغمبر و فقیه باشد، صحابی باشد، اهل بیت جایگاه خودش را داشته باشد، اون جایگاهی که الله عزوجل جایگاه همه اینها عبدیت است، بندگی خدای عزوجل هست. رسول الله صلی الله علیه وسلم با اون جایگاه بلند اشهد ان محمدا عبده، قبل از رسالت عبده و رسوله. پس الله می فرماید قل یا اهل الكتاب لا تغلوا فی دینکم، در دینتون غلو نکنید، در تعظیم عیسی و مادرش، غیر الحق، غیر از حق، یعنی غیر از حق چیزی دیگر نگیرید. ولا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا من قبل، و شما پیروی نکنید خواهشات قومی را که قبل از این گمراه شدند. و اضلوا کثیرا، و بسیاری را گمراه کردند. این قوم آبا و اجداد شما هستند که قبل از مبعث رسول الله صلی الله علیه وسلم به خاطر دستکاری و به خاطر یهودی ها اونها گمراه شدند. ای اسلافکم و ائمتکم الذین كانوا علی الضلال قبل مبعث النبی ولا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا من قبل و اضلوا کثیرا، خودشان هم گمراه شدند قبل از بعثت رسول الله و بسیاری دیگر را گمراه کردند. و ضلوا عن سواء السبیل، و گمراه شدند از راه راست. لعن الذين كفروا من بني اسرائیل. بعد از این خداوند عزوجل تخویف دنیوی بیان می فرماید. یک نکته بود که اونجا در یا ایها الرسول بلغ میخواستم ذکر بکنم. اون نکته این هست که اینجا خدای عزوجل به پیغمبرش دستور میده که تبلیغ کن، دعوت بده، و فرمودند که خدا شما را حفاظت میکند. والله یعصمک من الناس. بسیاری از علما و مفسرین معاصر این برداشت را کردن. این نکته زیبا به نظر آمد، گفتم برای شما عرض بکنم که کسانی که کار دعوت میکنند، کسانی که تبلیغ دین میکنند، الله عزوجل اونا را بیشتر حفاظت میکنه. یعنی برای دعوت دین، برای رساندن حق نترسید، پیام خدا را به مردم برسانیم، چون این وعده خدا برای رسول الله کی آمده؟ بعد از بلغ آمده. یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک و ان لم تفعل فما بلغت رسالته والله یعصمک من الناس. لذا ماها هم اگر تبلیغ بکنیم، دین خدا را به مردم برسانیم و در رساندن دین خدا از لومت لائم نترسیم، از ملامت هیچ ملامت کننده نترسیم، البته حکمت و تدبیر و همه مسائلی که لازم هست و قرآن گفته در نظر باشد، الله ما را هم حفاظت می کند. هیچ کسی نمیتواند نسبت به ما تعرضی بکند. لذا محافظ الله عزوجل هست. حالا کسانی که در این امر دعوت کوتاهی کردند، ببینید الله عزوجل اینجا نقل می فرماید لعنت دو تا از پیامبران خودش را، هم عیسی و هم داود علیه السلام.
برای قومی که منکر انجام میدادند و نه تنها منکرن، یک گروه منکر انجام میدادند، یک گروه دیگه اونها باز نمی داشتند، یک گروه دیگه اونها را باز نمی داشتند. لذا اگر در جامعه ما هم منکری انجام بگیرد، شرکی، کفری، الحادی، بیدینی، ما اگر بی تفاوت باشیم العیاذ بالله برای ما هم خطرناک است. متاسفانه امروزه بسیاری از منکرات عام شده و اینکه بعضی از بزرگان ما نه اینکه این منکرات را منع نمی کنند و بعضی حتی جرأت نمی کنند درباره اونها صحبت بکنند، با اهل منکر راحت نشست و برخاست دارند، با اونها منشینند. این نشست و برخاست ماها با اونها به اونها جرأت بیشتری میده. این خطرناک است. حداقل نباید، اولا اهل منکر را باید نصیحت کرد، خیرخواهی کرد و نباید در جلسات اونها شرکت کرد که این جلسات باعث تایید اونها بشه، باعث تایید منکرات اونها بشه، باعث تایید عمل کرد اونها بشه. لذا هم اون آیه یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک متوجه ما هست و هم این آیه تهدیدی برای ما هست. ما فکر نکنیم فقط مسیحیان و یهودیان را خدا داره میگه. الله میفرماید لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل، مورد لعنت قرار گرفتن، لعنت شدن کسانی که کفر کردن از بنی اسرائیل به زبان داود و عیسی ابن مریم. داود هم بر علیه اونها دعا کرد، عیسی ابن مریم. داود گفت اللهم لعنهم واجعلهم آیه. اینهایی که این منکرات را انجام میدهند، در روز شنبه شکار میکردند، حکم صریح پروردگار را نقض کردند، خدایا اینها را چنان عذابی بده که عبرتی برای دیگران باشد. اللهم لعنهم واجعلهم آیه. و عیسی علیه السلام وقتی که بعد از نزول مائده مسیحیان ناسپاسی کردند و بعضی ها کفر کردند، فرمود اللهم لعنهم کما لعنت اصحاب السبت. این تفسیر کبیر هر دو تا دعا را نقل کرده. داود گفت اللهم لعنهم واجعلهم آیه، عیسی گفت اللهم لعنهم کما لعنت اصحاب السبت. لذا خدای عزوجل هر دو قوم را مسخ کرد، اولی به قرده و دومی به خنازیر. الله می فرماید لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود، ملعون شدن کسانی که کفر کردن از بنی اسرائیل به زبان داود و عیسی ابن مریم. چرا؟ ذلك بما عصوا و كانوا یعتدون. این به سبب این هست، این کفر به خاطر چی بود؟ به خاطر اینکه اینها نافرمانی کردند، همیشه نافرمانی می کردند. و کانوا یعتدون، و تجاوزکار بودند، تجاوزگر بودند، در هر چیزی متجاوز بودند، هیچ حد و حقی را رعایت نمی کردند. این عصیان و تجاوز هست که منجر به کفر میشه و کفر است که بعدا منجر به لعنت انبیا میشه. کانوا لا یتناهون عن منکر فعلوا. اونجا و کانوا یعتدون، اینجا خدای عزوجل چند تا مریضیشان را ذکر کرده. به تعبیر حضرت استاد رحمه الله میفرمودند که ذلك بما عصوا، این مرض اول از کفر، و کانوا یعتدون مرض دوم از شدت کفر، کانوا لا یتناهون عن منکر فعلوه این مرض سوم است که کفرش هم مدید بود، همیشه بود، یک روز نبود. و بودند از منکری که انجام میدادند باز نمی داشتند و باز نمی آمدند، همیشه انجام میدادند. لبئس ما کانوا یفعلون. الله میفرما بسیار بد بود آنچه که اونها انجام میدادند. لذا وقتی که این منکرات را
منکرات شدید را انجام میدادند و مدید هم انجام میدادند، همیشه انجام میدادند، باز نمی آمدند، مورد لعنت این پیامبران قرار گرفتند. حالا ببینید این حالت یهود بود و حالت نصارا بود، اینایی که ملعون بودند. چه کسانی اونها را لعنت کردند؟ بهترین انبیاء الهی. حالا زجر بر منافقین، چون اول این بحث که شروع شد اونجا هم همین بحث بود که یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود و النصارى، بحث از اونجا شروع شد. نه، با اونها دوست نشید. چرا؟ چون این همه فساد در اونها است. حالا خداوند عزوجل دوباره سرزنش میفرماید که هم منافقان را که با اونها دوست میشند و یک چیزی دیگه یهود را که یهود با مشرکان دوستی دارند. واقعا این قوم چقدر تعصب داره که تعصب اینا را کلن کور کرده. من خدمت شما عرض کردم که یهود خودشون را چی میدونند؟ اهل توحید میدونستند، میگفتند ما بر دین خداییم، ما فقط یک خدا را عبادت میکنیم. و میدونستند که مشرکین مکه شرک میکنند و میدونستند که مسلمانان اهل توحید هستند، اما از بس که با مسلمانان عقده دارند، با مسلمانان کینه دارند، میرفتند با کی دوست میشدند؟ با همون مشرکان، در حالی که درباره کفر و شرک مشرکان هیچ تردیدی نداشتند. پس این چیه اونها را میرساند؟ کمال بغض اونها را، کمال عداوت اونها را، کمال کینه‌توزیشون نسبت به مسلمانان. حالا این قومی که با ما اینقدر کینه‌توزی دارد، آیا این منافقان میرن با اینها دوست میشوند؟ لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء. لذا الله میفرماید ترى كثيرا منهم، میبینی بسیاری از آنها را، از همین اهل کتاب را، یتولون الذین کفروا، دوستی میکنن با کفار، در حالی که میدونند که وجه اشتراک با کی دارند؟ با مسلمانان. لبئس ما قدمت لهم انفسهم، البته بسیار بد است آن چیزی که دستهای اونها انجام داد، یعنی عمل کرد اونها، دستشون انجام داد یعنی چه؟ یعنی عمل کرد. اون چیه؟ ان سخط الله علیهم، اینکه خداوند اونها را مورد سخط و غضب قرار داد. و فی العذاب هم خالدون، و در عذاب اینها همیشه هستند. الله میفرماید ولو كانوا یؤمنون بالله والنبی، اینا بر باطلن، بر حق نیستند. اگر بر حق بودند و ایمان می آوردند به خدا و نبی خدا و ما انزل الیه و آنچه که به سوی نبی خدا نازل شده، هرگز با کفار دوست نمی شدند. متخذوهم اولیاء، اونها را به عنوان دوست انتخاب نمی کردند. ولكن كثيرا منهم فاسقون، اما بسیاری از این یهودی ها فاسقند، یعنی از اطاعت خدا چی شدند؟ خارج شدند. حالا الله عزوجل اینجا بیان تعصب یهود را ذکر می فرماید. بیشترین تعصب و عداوت را اینها نسبت به مسلمانان دارند، بیشترین تعصب و عداوت را نسبت به مسلمانان دارند. اما اینجا گفته شده که هم یهود هم مشرکان با مسلمانان خیلی عداوت دارند، اما مسیحیان نه. منظور از مسیحیان چه کسانی هستند؟ منظور از مسیحیان بسیار میگویند اشاره به اون مسیحیان مسلمان هست، نه اینکه ما امروز بگیم امروز یهود دوست ما میتونه باشه، نمیتونه باشه، مسیحیان میتونه باشه. این به این معنا نیست. امروز که شما میبینید که مسیحیان و یهودیان در یک مسیر قرار گرفتن، در یک صف قرار گرفتن، عداوت اونها نسبت به مسلمانان هیچ تفاوتی ندارد. در طول تاریخ وقتی که اینها بر علیه مسلمانان شدند در کنار هم بودند. لذا این آیت در رابطه با اون مسیحیانی هست که مثل نجاشی
و مثل احبار و رهبانی که اطراف نجاشی، بسیاری از علما هم معتقدن این آیات در رابطه با اونها نازل شد. حتی وقتی که نجاشی را تبلیغ کردند و تشویق کردند مشرکین مکه که مسلمانان را جای ندهد، اون علما را، احبار را، رهبان را خواست جلسه تشکیل داد، میخواست درباره حقیقت مسلمانان بدوند. حضرت جعفر رضی الله تعالی عنه در اون جلسه آیاتی از سوره مبارکه مریم را تلاوت کردند. این آیات را وقتی که تلاوت کردند، چشمهای نجاشی هم اشکبار شد، چشمهای احبار و رهبان هم اشکبار شد. بعضی میگویند این آیه اشاره به همون است، و اذا سمعوا ما انزل الى الرسول ترى اعینهم. و بعضی میگویند نه، چندین جریان و چندین داستان آمده، همه اینها میتونه مصداق باشه، چون قرآن به یک واقع خاصی اشاره نمی کند. در زمانهای بعد، در فرصتهای بعد، تعدادی از مسیحیان حبشه آمدند، تعداد 60 نفر و بعضی گفته 70 نفر، و در بعضی روایت هست که 40 نفر از مسیحیان نجران آمدند، اینایی که مسلمان شدند، خدمت رسول الله صلی الله علیه وسلم نشستند در مدینه و رسول الله برای اونها آیاتی از قرآن خواندند. این آیات را که خواندند، اینها بی اختیار گریه می کردند. بعضی میگه آیات در رابطه با اون است. بالاخره چه اونهایی که جعفر اونجا تلاوت کرد، چه اونهایی که در محضر رسول الله آمدن تشریف آوردن، در سفرهای متفاوت و مختلفی یک بار این اتفاق نیفتاد. علی ای حال اشاره آیه به این دسته از مسیحیان هست که تعصب را کنار گذاشتند، ایمان آوردند. نه اینکه ما بگیم مسیحیان دوست ما هستند، نه. الله می فرماید لتجدن اشد الناس عداوة للذین آمنوا الیهود. البته میبینی شما سختترین مردم را از نظر دشمنی نسبت به کسانی که ایمان آوردن یهودی ها هستند، والذین اشرکوا، و کسانی که شرک کردن یعنی مشرکین مکه، اینها از همه بیشتر دشمنند. اول یهود، معلوم میشه که یهود دشمنیشون بیشتره، در حالی که وجه اشتراک یهود با ما بیشتره. ولتجدن اقربهم مودة للذین آمنوا، و البته میبینی نزدیکتر از نظر مودت و دوستی نسبت به مؤمنین چه کسانی هستند؟ الذین قالوا انا نصارى، آنهایی که میگویند ما نصارا هستیم. انا نصارى یعنی چه؟ ای من آمن منهم مثل النجاشی و غیره. تفسیر خازن نوشته، نه مطلق نصارا. تفسیر معالم التنزیل نوشته لم یرد به جمیع النصارى، تمام نصارا مراد نیستند، لأنهم في عداوة المسلمين كاليهود في قتلهم المسلمين وأسرهم وتخريب بلادهم وهدم مساجدهم. این مسیحیان در عداوت مسلمانان مثل یهودی ها هستند، در کشتن مسلمان، در اسارت گرفتن مسلمان، در تخریب بلاد مسلمان، در انهدام مساجد مسلمانان و احراق مصاحفهم، در سوزاندن مصحف های قرآن مجید. لا و کرامت لهم، این آیه کرامتی برای این نوع مسیحیان نگفته. کسی فکر نکنه مسیحیان به ما نزدیکترند، نه. شما اگر تاریخ را بررسی بکنید، جنگ های صلیبی چقدر مسلمانان را شهید کردن. یهودی ها اونقدر نتونستن بجنگن چون قدرتی نداشتن، خدا ذلیل و زبونشون کرد. پس جنگ های صلیبی با مسلمانان خیلی بیشتر هست از اون جنگ هایی که یهودی ها با مسلمانان داشتند. بل الآیة فی من اسلم مثل النجاشی و اصحابه، تفسیر معالم هم همین را میگه. لذا این مسلمانان، این مسیحیان، اینها مودتشون نسبت به مسلمانان خیلی زیاد است. چرا؟ ذلك بأن منهم قسیسین و رهبانا،
این علت قربشان است. این به سبب این است که بعضی از این مسیحیان قسیسین هستند. قسیسین یعنی علم دوست. بعضی میگن قسیسین فی القاموس هو رئیس النصارى فی العلم، بزرگترین عالم نصارا از نظر علمی، اون مفتیشان، اون مجتهدشان به اون قسیس میگویند. در میان اینها علمایی هستند و رهبانن و راهبان تارک دنیا. رهبان یعنی چه؟ راهبان تارک دنیا. و انهم لا یستکبرون، و اینکه اونها تکبر نمی کنند، متکبر نیستند، تواضع دارند به اندازه‌ای که و اذا سمعوا ما انزل الى الرسول، هرگاه میشنوند آن قرآنی و آن آیاتی که نازل میشه بر سوی رسول، ترى اعینهم، میبینید چشمای اونها را، تفیض من الدمع، جاری میشه از اشک. این تأثیر قلبیشون هست، از بس قلبا متأثر میشن. چرا؟ مما عرفوا من الحق، اینم نشان عدم تعصب است، از آنچه که اونها از حق میشناسن. و تأثیر قولی، اون تأثیر قلبی این بود که اشکهایشون را جاری کرد. تأثیر قولی و زبانیشون اینه، یقولون ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاهدین. اونها میگوین بار الها ما ایمان آوردیم، ما را از شاهدین بنویس. شاهدین ای مع امت محمد صلی الله علیه و سلم الذین یشهدون بالحق، اونهایی که به حق شهادت میدن. و میگویند که چرا ما ایمان نیاوریم؟ و ما لنا لا نؤمن بالله و ما جاءنا من الحق، چه شده ما را که ما ایمان نیاوریم به الله، در حالی که آنچه که پیش ما آمده از حق به واسطه رسول الله صلی الله علیه وسلم. و نطمع ان یدخلنا ربنا مع القوم الصالحین، ما طمع داریم، انتظار داریم، توقع داریم که رب ما را داخل بگرداند همراه با قوم صالح. اینها که این گونه دعا میکنند، الله میفرماید دعایشون قبول شد. فاثابهم الله، قبولیت دعا الله به اونها عطا کرد، به ما قالوا، به سبب اون چه که گفتند. تنها نگفتند، اعتقادم داشتند. چون گفتند و اعتقاد داشتند، خدا اونها را داخل فرمود جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فیها، در اون جناتی که جاری است از زیر درختها و نهرهاش، از زیر درختها نهرها جاری بود، خالدین فیها، همیشه در اون جنات. و ذلک جزاء المحسنین، جزای مخلصین اینه، اونایی که اخلاص برای الله داشته. اما اونایی که مثل یهود و مشرکین تعنت و تمرد داشته باشند، والذین کفروا و کذبوا بآیاتنا، آنهایی که کفر کنند و تکذیب کنند نسبت به آیات ما، اولئک اصحاب الجحیم، اینها اصحاب جهیم هستند، اهل جهنم هستند. یا ایها الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل الله لكم ولا تعتدوا. عنایت داشته باشید، عرض کردم خدمت شما ابتداءً که سوره مائده دو بخش است بیشتر، هم نفی شرک فعلی، هم نفی شرک اعتقادی. ابتدا شرک فعلی، نفی شرک فعلی بود، هم محرمات الهی را خواندیم، اونی که خدا حرام کرده، و اون تحریمات غیر الله را هم خواندیم. بعد از اون شرک اعتقادی نفی شد، شرک فی التصرف. شرک اعتقادی که نفی شد، بحث یهود و نصارى آمد که اونها از نظر اعتقادی مشرک بودند، شرک میکرد. تا اینکه بحث یهود و نصارى اینجا تمام شد، مجدد نفی شرک فعلی هست اینجا بخش دوم سوره، و در آخر سوره دوباره شرک اعتقادی از دوباره ذکر عیسی علیه السلام میاد که الله تعالی ذکر میفرماید. پس در این دو سوره از اول تا آخر، هم این سوره هم سوره انعام، همین ترتیب است، نفی شرک اعتقادی، شرک فعلی. الله عز وجل میفرماید یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنین، لا تحرموا طیبات ما احل الله لكم،
مالهای پاکیزه‌ای که خداوند برای شما حلال قرار داده شما بر خود حرام نکنید، نه اعتقادا نه قولا نه عملا، نه اعتقادا نه قولا و نه عملا. ولا تعتدوا، از حدود شرعی هم تجاوز نکنید. جایگاه شما این نیست که شما حلال خدا را حرام کنید. مشرکین همین کار را میکردند. یکی از عمده ترین مفاسد اونها این بود که چیزی را که خدا حلال قرار داده اونها حرام میکردند بر خود. چرا حرام میکردند؟ اونم به خاطر غیر الله، به نام غیر الله میکردند و میگفتند فقط مجاوران او میتوانند مصرف بکنند، ما برای ما بقیه حرام است، برای عموم حرام است. لذا الله میفرماید مالهای پاکیزه‌ای که خدا حلال قرار داده حرام نکنید و از حدود شرعی در مورد تحریم و تحلیل تجاوز نکنید. ان الله لا يحب المعتدین، همان خداوند متجاوزان را دوست ندارد. و کلوا مما رزقکم الله حلالا طیبا، و بخورید از آنچه که خدا به شما رزق داده حلال و پاکیزه بخورید، اونی که حلال و پاکیزه هست. واتقوا الله، این نسخه عمل است. بترسید از خدا، آن خدایی که شما به او ایمان دارید، الذی انتم به مؤمنون. لذا این شرک میشه، شرک فعلی، که حلال خدا را انسان حرام قرار بدهد به خاطر بتان خودش، یا حرام خدا را به خاطر بتان و غیر الله انسان حلال قرار بدهد. مثلا خداوند ما اهل به لغیر الله را حرام قرار داده، در ردیف خنزیر قرارش داد یا نه؟ حرمت علیکم المیتة والدم ولحم الخنزیر و ما اهل به لغیر الله. اینها این را حلال میدانستند به خاطر چی؟ به خاطر غیر الله. پس این شرک فعلی هست. و بعد از این شرک فعلی بحث سوگند می آید. به ظاهر اینها با هم چی هستند؟ با هم بی ربط هستند، ولی بی ربط نیستند. ببینید بسیاری اوقات میشه که انسان یک چیزی را بر خود حرام قرار میده به وسیله قسم، به وسیله قسم سوگند میخوره نمیخورم، لذا بعد از اون اعتقاد داره بر من حرام، من قسم خوردم. هر چی میگه بخور میگه من قسم خوردم. پس یکی از ابزار تحریم چی هست؟ قسم است. و همچنین خود حرمت هم نوعی قسم است. خود حرمت رسول الله صلی الله علیه وسلم چیکار کردند؟ عسل را فرمودند که من بر خود حرام قرار دادم. الله چی فرمود؟ قد فرض الله لكم تحلة ایمانکم. پس حرمت و قسم با هم دیگه چی دارند؟ ربط دارند. لذا بحث قسم میاد. اما قسم اینجا خدای عزوجل چند صورت برای قسم ذکر میفرماید. 3 صورت هستن، گرچه اصل 4 صورت، یکی خود به خود از فحوای کلام فهمیده میشه. یکی قسم لغو که ما قبلا خواندیم. قسم لغو اینه که انسان قصد قسم نداره، بی اختیار به زبانش والله می آید. قصد قسم نداره، عادت شده. بعضی این را گفتند و بعضی دومی را، که هر دو ما معتقدیم در تعریف قسم لغو داخل هستند. دومی اینه که انسان به چیزی قسم میخورد که اعتقاد داره به اون، یعنی همونطور که قسم میخورد اعتقادش همونه، اما خبر نداره که در واقع خلاف اونه. خبر نداره که در واقع خلاف اونه. انسان فکر میکنه که رئیس آمد و چیزی هم احساس کرد، مشاهده کرد که آمد، الان قسم میخوره که آمد، در حالی که نیامده. خب این بر اساس اعتقاد خودش قسم میخوره، اما نفس الامر و واقع خلاف اعتقادش هست. اینم قسم لغوه، چون اینجا انسان قصد نداره، اراده دروغ نداره. اینا هر دوتا جزء چی هستن؟ قسم لغو هستن. لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم.
خداوند برای لغو در قسمهایتان شما را مؤاخذه نمی کند. ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان، اما شما را مؤاخذه می کند به اون چیزی که عقد و بسته قسمهای شما، یعنی قسمهای شما نسبت به او منعقد شده. این را میگن قسم منعقده یا منعقده. قسم منعقده چیه؟ اینه که انسان نسبت به آینده سوگند میخورد که فلان کار را انجام میدهم یا فلان کار را انجام نمیدهم. وقتی که سوگند میخورد و بعداً خلاف اون بکند، این دیگه چی شد؟ کفاره لازم میشه. بر انسان چی؟ کفاره لازم میشه. مثلا سوگند یاد میکنه که به بازار نمیرم، اگر رفت بالاخره، یا با فلانی صحبت نمی کنم، صحبت میکنه، پس این قسم منعقده هست، کفاره داره. در همین آیه کفارش هم بیان شده. پس این قسم را الله تعالی، این نوع دوم است، ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان، به آن چیزی که قسم های شما منعقد میشه، بسته میشه برن. اگر منعقد شد و قسم خودتون را شکستید، فکفارته اطعام 10. الله تعالی 4 صورت بیان کرده. 3 صورت اول اختیاری است، 3 صورت اول کفاره مالی هست. از این 3 تا یکی را بده، اختیار داری. فکفارته اطعام 10 مساکین، کفارش طعام دادن 10 تا مسکین. من اوسط ما تطعمون اهلیکم او کسوتهم او تحریر رقبه. چه غذای بدیم؟ غذای متوسطی که اهل و عیالتون را میدید، نه غذای بالا که مثلا ماهی 1 بار مصرف میکنید، نه اون غذای کم قیمت، همون غذای متوسط. هزینهش چقدر میشه؟ او کسوتهم، یا 10 مسکین را غذا اگر نمید، البته این غذا 1 روز، حداقل انسان در روز 2 وعده میخورد، شام و نهار نه، یعنی شام و نهار باید بهش بده 10 مسکین را. یا اینکه او کسوتهم، 10 مسکین را لباس بده. سوم او تحریر رقبه، یا غلامی را آزاد کند. از این 3 تا یکی را اختیار دارد. پس این کفاره قسم است، اما کفاره مالیش هست. فمن لم یجد فصیام 3 ایام. این در صورتی هست که توانایی بر هیچ یک از اونها نداشت. مردم خیلی هستند وضعشون خوبه، مغازه دارن، تجارت میکنن تو بازار، گاهی قسم ها رو میشکنن، میگن 3 روز پشت سر هم بگیریم یا نه میتونیم هر روز بگیریم. نه خیر آقا، شما نمیتونید 3 روز بگیرید، شما پول داری، سرمایه داری، شما برو هزینه کن، برای 10 تا طلبه لباس بخر. شما نمیتونید که بیاید روزه بگیرید. این روزه مال فقیر فقرا است، کسانی که ندارند. خدا هم میفرمه فمن لم یجد، کسی که نیافت، نداشت، فصیام 3 ایام، روزه 3 روز که امام ابو حنیفه رحمه الله میفرمایند متتابع باشن، پیاپی باشن. ذلك کفاره ایمانکم، این کفاره قسم شماست. اذا حلفتم، وقتی که سوگند یاد کردید، کفاره همینه، یکی از این 4 صورت. واحفظوا ایمانکم، این دستور سوم است. شما قسم های خودتون را حفظ کنید. حفظ کنید یعنی چی؟ قسم خودتون را حفظ کنید 2 معنا داره. بعضی گفتم به این معنی که وقتی سوگند خوردید دیگه نشکنید، سوگند یاد کردید دیگه برخلاف اون سوگند عمل نکنی. البته این در صورتی هست که انسان سوگند برای یک چیز مشروعی خورده، نه اینکه برای یک چیز منکری سوگند بخوره، اون فوراً باید قسمش را بشکند. مثلا کسی سوگند میخوره من با پدرم حرف نمیزنم یا با برادرم صحبت نمی کنم، خب این قسم را باید انسان چی؟ نباید قطع رحمی بکنه، صله رحمی بکنه. این قسم را باید فوراً چی بکند؟ نقض کند.
این قسم را بشکند کفاره بده. پس واحفظوا ایمانکم بر اساس این تفسیر که وقتی که سوگند شما بر چیز منکری نیست، خب قسمتون را حفظ کنید، قسم نشکنید تا کفاره لازم بشه، چون شکستن قسم هم یک پیامد شرعی داره، گناه است. اسم خدا را بردی به خاطر تاکید دیگه نشکن، نکن خلاف او. و دوم این که واحفظوا ایمانکم، قسم های خودتون را حفاظت کنید، یعنی از همون اول قسم نخورید، از همون اول سوگند یاد نکنید تا قسم شما حفظ بشه، دیگه هیچ وقت شکسته نمیشه. به این معنی هست. هر دو را ذکر کردن. تفسیر مدارک نوشته فبروا فیها ولا تحنثوا، یعنی وقتی که قسم ذکر کردید در قسم بمانید، حانث نشید. اذا لم یکن الحنث خیرا، در صورتی که حنث خیر نیست، اما وقتی که حنث و شکستن خیر هست بشکنید. او لا تحلفوا اصلا، یا اصلا قسم نخورید. این هر دو را نوشته تفسیر مدارک. شیخ بزرگوار شیخ حسین علی رحمه الله این دومی را ترجیح میده، میگه واحفظوا ایمانکم به این معنی است که از همون ابتدا اصلا سوگند نخور. چیه؟ ولا تجعلوا الله عرضة لایمانکم، هر جا قسم میخوری اسم خدا را میاری نکن این کار را، از همون ابتدا قسم نخورید. خب این سه صورت شد، یکی قسم لغو، یکی قسم منعقده، یکی حفظ قسم ها، یعنی اصلا قسم نخوردن. چهارمی صورت قسم غموس هست. قسم غموس این هست که ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم، در آیه دیگه آمده که انسان بر چیزی سوگند یاد می کند، انسان بر چیزی سوگند یاد می کند که نسبت به گذشته هست، ولی به دروغ قسم می خوره. به دروغ قسم می خوره. فلان کار را تو کردی، خودش کرده، خودش انجام داده، ولی میاد دست به قرآن میگذاره، قسم می خوره که من انجام ندادم. لذا میفرماید که به دروغ وقتی قسم بخوره، این قسم برایش گناه هست، از کبائر است، از گناهان کبیره است، از اکبر کبائر است به دروغ قسم خوردن. اما آیا کفاره داره؟ امام شافعی رحمه الله میفرماید کفارش ضمن اینکه توبه هست، پیش خدا معذرت خواهی بکند، همین کفاری که اینجا ذکر شده این کفاره را هم بده. امام ابو حنیفه رحمه الله معتقد است که نه، برای این فقط چی هست؟ گناه هست، باید گناه خودش را با توبه صادقانه و مخلصانه پاک بکند. اما بعضی از مفسرین معاصر که هم فقیهند و هم اهل تفسیر، مثل حضرت مولانا خالد سیف الله که از فقهای بزرگ هندوستان هست و ایشون کتابهای خیلی زیادی در فقه هم نوشتند، ایشون می نویسند در اون تفسیر خودش به نام تفسیر آسان، نوشته که بنده معتقدم در این زمانه اینها که اینطور قسم یاد می کنند هم کفاره بدند، یعنی احتیاطاً به قول امام شافعی عمل کنند، هم کفاره بدند و هم توبه نصوح و توبه صادقانه بکنند، دوباره از این اشتباهات نکنند، یعنی هر دو کار را بکنند کسی که این عمل را مرتکب شد. گاهی وقتها میشه که ان الحسنات یذهبن السیئات، انسان گناهی میکنه، مستحب اینه که هر کسی گناهی میکنه برای کفاره گناهش میره توبه میکنه پیش خدا، صدقه هم بده، صدقه هم بده تا اینکه کفاره گناهش هم بشه، چون که صدقه غضب رب را خاموش میکنه. الله عزوجل بعد از اینکه بحث تحریم را ذکر کرد، حالا بحث نذر غیر الله را ذکر میفرماید، منظورات غیر الله را، نذر برای غیر الله. الان ضمن اینکه در ابتدای این محرمات خمر و میسر هم هست، اما انصاب و ازلام که برای غیر الله انجام میدادند، پس این هم از اقسام شرک فعلی هست. کسی که نذر میکنه برای غیر خدا،
گوسفند میکشه برای نمادهای شرکی و مشوره میگیره برای کارهایش از نمادهای شرکی، از اونها خیر و شر را میپرسه، این هم بالاخره شرک بزرگی هست. الله میفرماید یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، انما الخمر والمیسر، جزی نیست که شراب و قمار والانصاب والازلام و نمادهای شرکی والازلام و همچنین تیرهایی که شما از اون تیرها و قرعه را از نمادهای شرکی میپرسید، رجس من عمل الشیطان، همه اینها نجسند، گند هستند، عمل شیطان هستند. فاجتنبوه لعلکم تفلحون، از اینها بپرهیزید، دوری کنید، شاید شما رستگار بشید. این آیه آخرین آیه هست که هم درباره تحریم شراب نازل شد. الله می فرماید انما یرید الشیطان، جز این نیست که شیطان اراده دارد ان یوقع بینکم العداوة والبغضاء، این که در میان شما عداوت و بغض ایجاد کند، بالخصوص فی الخمر والمیسر، در صورت شراب و قمار، و یصدکم عن ذکر الله، و شما را باز بدارد از ذکر و یاد خدا، و عن الصلاة، و از نماز. فهل انتم منتهون، آیا شما باز می آیید؟ یعنی هنوز دست نمی کشید؟ اینقدر خرابی دارد، اینقدر فساد دارد. واقعا حسرت و وای بر اون مسلمانی که با این کلماتی که خدای عزوجل تأکید فرموده و بعداً استفهام میکند از ما سوال میکنه، هنوز باز نمیایی؟ هنوز دست نمیکشی؟ باز هم مسلمان مصرف میکند شراب را. این بدترین نافرمانی خدای عزوجل است و از گناهان بسیار بزرگ هست که مورد سخط و غضب و خشم الهی میشه. ببینید واقعا کلماتی که درباره شراب و قمار و اون دوتا، یکی از بزرگترین نحوست ها و بدبختی های شراب و قمار این هست که خداوند این را در ردیف گناهانی که اون گناهان شرک هستند، در ردیف اون گناهان ذکر کرده. معلوم میشه که شناعت این دوتا گناه و بدی این دوتا گناه کمتر از اون شرک هم نیست. انصاب چیه؟ ما قبلا خواندیم، نماد معبودان باطل را نصب میگه، مثل صلیب یکی از نصب است. هر اون نمادی مثل مجسمه بودا، این یکی از نصب است. هر نمادی که مردم او را چی میکنند؟ عبادت میکنند. والازلام این بود که در کنار همین نمادها، همین جایگاه ها، کنار همین بتها در گذشته چی بود؟ قرعه هایی بود یا تیرهایی بود که اونها را می انداختند. دو تا صورت داشت، هر دو صورتش را عرض کردم قبلا که از اونها مشوره می گرفتم، خیر و شر می خواستند. این سفر برم یا نرم، میخوام تجارت هندوستان برم یا نروم. اون قرعه کشی میکرد، اون میگفت که افعلوا یا میگفت لا تفعلوا، این کار را بکن یا نکن. بعد معتقد بود که این نماد غیب میداند، این درست من راهنمایی میکنه. اگر اون قرعه افعل در میامد حتما میرفت، میگفت سود میبرم. اگر لا تفعل نمیرفت، اون را برای خودش ضرر میدونست. اینقدر اعتقاد داشتند. یا اینکه گوشت ها را بین خودشون یا سهام دیگر را بین خودشون تقسیم میکردند، یکی نصف برمیداشت، یکی سدس برمیداشت، یکی ثلث برمیداشت. یک نوع قماری بود. باز هم شرک، چون اعتقاد داشت که اونا درست تقسیم میکنه، اونا غیب میدونه، اونا نفع و ضرر ما را تشخیص میدهند. پس اینها را الله عزوجل در ردیف این بدترین گناهان قمار و شراب را قرار داده و در ردیف اینها قمار و شراب را قرار داده. و خداوند عزوجل چقدر تاکید میکنه، یک مسلمان اگر ذره به خدا ایمان دارد، اگر خدا را باور دارد، باید دست بکشد. خدا چی میگه؟ این چهار چیز، شراب، قمار و این دوتا صورت شرک، اینا رو میفرماید رجسون، اینها نجسند. به همین خاطر گفتند شراب علاوه از این که حرام هست، نجس هم است. اگر بر بدن ریختون، بدن ناپاک میشه، باید شسته بشه. اگر قطراتش بر لباس ریخت مثل ادرار، اینا ناپاک هستند. رجس به همین معنا هست. و
غیر از رزق فرمود من عمل شیطان، این عمل شیطان است. واقعا اینجا شیطان نقش داره، شیطان نقش داره، نقش شیطان بعداً میخوانیم. این سه، اول اینکه در ردیف اون دوتا قرار داده شده، دوم نجس گفته شده، سوم من عمل شیطان گفته شده، چهارم فاجتنبوه، بپرهیزید از این اجتناب کنید، دوری کنید ای مسلمانان. پنجم لعلکم تفلحون، تا رستگار شوید. یعنی رستگاری بدون فرمان خدا نیست، بدون ترک شراب و قمار و این صورتهای شرک نیست. این پنج. و ششم انما یرید، علت هم هست چطور از عمل شیطان هست، توضیحش چیه؟ انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوة والبغضاء فی الخمر والمیسر. بالخصوص این دوتا را آورده. شیطان میخواد در میان شما، این ششمی هست، عداوت ایجاد کند، دشمنی، بغض در خمر و میسر. واقعا کسانی که شرابخوار هستند چقدر همدیگر را میزنند، چقدر همدیگر را لط و پار میکنند. گاهی در بعضی مراسم های آنچنانی عده‌ای از جوانان متاسفانه مصرف میکنند، بعدا از حالت و کنترل خارج میشوند و بدترین ضربه ها را به همدیگر میزنند. چنان چاقو کشی میشه و چنان همدیگر را با شمشیر میزنند که اصلا اون زمان گویا از اون حد و مرز انسانیت خارج شده. حیوان هم اونطور به هم دیگه حمله نمی کند. این چی هست؟ اثرات سوء همیشه شراب هست و گاهی قمار هم باعث عداوت میشه. یک طرفی کل مالش را از دست میده، درگیری میشه، میزنن هم دیگر را، سر و کله هم دیگر را میشکنند. این 6. و یصدکم عن ذکر الله، اینا شما را از یاد خدا باز میدارن، کلا از خدا فراموش میشید. و 8 و عن الصلات، شما را از نماز هم باز میداره. شرابخوار وقتی که ناپاک باشه، نجس باشه، چطور میتواند در محل پاک بیاد؟ چطور میتواند نماز بخونه که نماز از اول تا آخر شرطش پاکیه؟ پاکی بدن، پاکی لباس، پاکی مکان، پاکی قلب. به وسیله مشروب همه جای انسان ناپاک میشه، قلب انسان ناپاک میشه، معده انسان نجس میشه، بدن انسان ناپاک میشه، جسم و جان انسان، روح انسان ناپاک میشه. پس چطور انسان میتونه بیاد به سوی نماز که نماز مظهر پاکی است و نماز بدون طهارت و بدون پاکی ممکن نیست؟ بنابراین خداوند عزوجل آخرین تأکید را میکند به بندگان خودش، فهل انتم منتهون، آیا شما باز میایید؟ یعنی با وجود این همه خباثت و رذالت هنوز باز نمیایی؟ هنوز ترک شراب و قمار نمی کنی؟ واقعا اگر مسلمان باشیم و به خدا اعتقاد داشته باشیم دیگه دور این را باید برای همیشه خط بکشیم. کسانی که گرفتار هستند، الله عزوجل همه من و شما را از منکرات و از گناه حفاظت بفرماید. در آیات گذشته بعضی از محرمات را که ذکر فرمودند، 4 تا خمر و میسر، انصاب و ازلام. بعد از اون الله عزوجل میفرماد و اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. گاهی در رابطه با تحریم اشیاء انسان دنبال فلسفه میگردد، دنبال دلایل عقلی میگردد. هیچ دستوری از دستورات خدای عزوجل خالی از حکمت نیست. حلت اشیاء هم حکیمانه هست، بر اساس حکمت است، و حرمت اشیاء هم بر اساس حکمت است. امکان داره که بسیاری از حکمت ها برای ما روشن نشود، علتش مشخص نشود. گاهی بعضی چیزها را ما فکر میکنیم که مفید هستند در حالی که ضرر هستند، ضررشون را نرسیدیم، به ضررشون پی نبردیم.
خیلی از اشیا هستن مثل همین مشروب، بعضی ها البته از روی عناد میگویند مفید هست، در حالی که قل فیهما اثم کبیر و منافع للناس و اثمهما اکبر من نفعهما. ضررشون از فوایدشون به مراتب بیشتر، شک نیست با توجه به آیات قرآن کریم که منافعی هم هست، باعث لذت، باعث خوشیه، اما ضررهایشان بالخصوص ضررهای اخلاقی و معنوی به مراتب بیشتره. انسان را مخمور میکنه، عقل را مستور میکنه، انسان را حیا را در انسان کم میکند، ضررهای اخلاقی زیادی داره. لذا بیشتر به جای اینکه دنبال فلسفه و دلایل عقلی باشیم، بهترین دلیل و قوی ترین دلیل اینه که در ترک اینها اطاعت خدا و اطاعت رسول است. و اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. خدایی که خالق ما است و رسول صلی الله علیه و سلم را برای هدایت ما فرستاده، آیا چه دلیلی قوی تر می خواهیم از اینکه ما داریم خدا را اطاعت می کنیم؟ واحذروا، واحذروا یعنی برحذر باشید از مخالفت دستورات خدا، برحذر باشید از مخالفت احکام خدا. یعنی خدای عزوجل وقتی دستوری میده مبادا خلاف بکنید، مبادا مخالفت بکنید. فان تولیتم، اما این تهدید است، این وعید است، اگر سر باز زدید، اگر اعراض کردید، فاعلموا انما علی رسولنا البلاغ المبین، دیگه مسئولیت متوجه رسول نیست، بدانید که بر رسول ما رساندن آشکارا هست، پیام خدا را آشکارا می رساند، بقیه خود دانید. یعنی هر چی که برای شما بیاید از طرف الله عزوجل می آید. لیس علی الذین آمنوا، اما اینجا سوالی هست، این سوال اینه که شراب در اوایل حرمتش نیامد، در زندگی مدنی هم در اواخر آمد. خیلی از اصحاب مسلمانان بودند که در اون زمان مشروعیت و حلت اون زمان مصرف کردند، اون زمان از این دنیا رفتند. حال که این رجس است، نجس است، اونها مصرف کردند، آیا حکم مصرف اونها چیه؟ حکم آخرت اونها چیه؟ خداوند عزوجل می فرماید کسانی که در گذشته بودند و با توجه به اینکه اون زمان حکم نازل نشده، حرمت نازل نشده، اون چی که اونها خوردند، مصرف کردند، برای اونها گناهی نیست، اما شرطش اینه که در بقیه موارد پایبندی خودشان را داشتند. اذا متقوا و آمنوا و عملوا الصالحات، تقوا یعنی پرهیزگاری از شرک، کفر، از بقیه گناهانی که در اون زمان گناه بودن اونها اعلام شده بود، ایمان، عمل صالح اونها را داشتند، این یکی را مصرف کردند، چون که اون زمان حکم نازل نشده، برای اونها هیچ گناهی و هیچ ایرادی نیست، برای اونها ناراحت نباشید. لیس علی الذین آمنوا و عملوا الصالحات، نیست بر آنهایی که ایمان آوردند و عمل صالح انجام دادند، جناح، گناهی، فیما طعموا، در اون صورتی که در آنچه که خوردند، یعنی مصرف کردند. اذا متقوا و آمنوا و عملوا الصالحات، زمانی که آنها تقوا داشتند، اتقوا عن الشرک، و زمانی که اونها ایمان داشتند، اخلاص داشتند و عمل صالح انجام دادند. ثم اتقوا و آمنوا ثم اتقوا و احسنوا، سپس بر تقوا و ایمان استقامت کردند. ببینید، اتقوا و آمنوا و عملوا الصالحات، ثم اتقوا و آمنوا ثم اتقوا و احسنوا، تقوا را 3 بار ذکر کرده، اما ایمان را 2 بار، عمل صالح و احسان را 1 بار. چرا؟ اهل تفسیر میگویند، علما میگویند، اولین خب همه را شامل میشه، هم تقوا یعنی دوری از شرک،
و ایمان داشتن و علاوه از ایمان داشتن عمل صالح. اما ثم اتقوا، تقوای دوم یعنی استقامت بر همون تقوا، استقامت بر ترک شرک، و آمنوا، استقامت بر ایمان. اما در وهله سوم ثم اتقوا و احسنوا، سپس هم استقامت بر تقوا، بر پرهیز از شرک، و احسان. احسان یعنی نوافل، احسان مزید بر واجبات، مزید بر فرائض، یعنی هم عمل صالح انجام داده، اون عمل صالحی که بر او فرض بوده، بر او واجب بوده، و علاوه از اون فرائض و واجبات نوافل را هم انجام میداده. احسان همین مازاد، بیشتر از سازمان. لذا نوافل را هم انجام میداده، مازاد هم انجام میداده. الله عزوجل میفرماید والله يحب المحسنین، این ثمر احسان است. اونهایی که احسان میکنه، این احسان به دلیل اخلاص میشه، خداوند مخلصین را دوست دارد، یا اونهایی که بیشتر انجام میدن. زمانی که انسان اخلاص داشته باشه بیشتر انجام میده، خدا اونها را دوست دارد. یا ایها الذین آمنوا لیبلونکم الله بشیء من الصید تناله. اینجا اعاده محرمات الهی هست. خداوند عزوجل بعضی از تحریمات را ذکر می کند. میدانید که یکی از محرمات شکار کردن در حالت احرام هست. اما در این آیه خدای عزوجل امتحانی را ذکر می کند که صحابه را مورد امتحان قرار دادند. امتحانی که گاهی برای ماها هم این امتحان هست. گاهی الله تعالی یه چیزی را ممنوع قرار میده، اتفاقا اون چیز از اون راه درآمد راحت تر میشه. مثلا یه زمانی به یهودی ها گفته شد، در قرآن آمده که روز شنبه شما شکار نکنید، اما روز شنبه ماهی فراوان بود. این امتحان است. روز شنبه ماهی فراوان بود، اما یوم لا یثبتون لا تأتیهم. روز شنبه یوم السبت شرعا یعنی ماهی ها همه سر آب بودند، و یوم لا یثبتون لا تأتیهم، روزی که شنبه نبود ماهی نمی آمد. این امتحانه. حالا در اون زمان مردم چیزی نداشتن بخورند، بالخصوص سفر که می رفتی گرسنه می شدی. در سفر هی می گشتن برای شکاری که اگر شکار گیریشون می آمد تا چند روز می خوردند. یک بار صحابه به یکی از غزوات رفتن، گفتن ما ماهی بزرگی را تونستیم شکار بکنیم، تا 18 روز همین یک ماهی را می خوردیم. یک لشکر هم می خوردند. لذا اون زمان دیگه مثل امروز این همه سرمایه و پول و فروشگاه و وسایل و اجناس که همه جا فراهم باشه نبود. در سفر واقعا نیاز بود که شکاری چیز انسان داشته باشه. لذا همیشه به سفر می رفتند، خبری از شکار نبود. اما در سالی که برای حدیبیه رفتن، برای احرام رفتن، صحابی میگه که بسیاری از صیدها، شکارها، آهوها نزدیک ما بودند که اگر میخواستیم با دست بگیریم هم میتونستیم، میخواستیم با نیزه بزنیم هم میتونستیم، ولی خب در اون حالت شکار ممنوع بود. این امتحان الهی است. امروز هم بعضی از مردم برای کسب و درآمد خودشون میپرسند که فلان راه چطوره، فلان مسیر. وقتی میگیم درست نیست، میگه آخه راهی دیگه غیر از این نیست، مسیری دیگه به غیر از مسیر خلاف نیست. خب این امتحان الهی هست. به غیر از این یه فتوای مجمع فقهی درباره این حواله فروشان داد. بعضی صورتهای حواله که این صورتهای حواله فروشی جایز نیست، ربا هست، که حواله را به قرض میدادن و چیزی میکشیدند، درصدی میکشیدند. گفتن یکی از صورتهای ربا. گفتند که ما اگر این صورت را انجام ندیم باید درهای مغازه را ببندیم، راهی دیگه غیر، بهترین سود در همین صورته. گاهی الله عزوجل بندگان را طوری امتحان میکنه
که اگر میخوایی به نوایی برسی بغیر از همین صورت راه دیگه نیست. میخوایی دارای مسکن بشی، صاحب مسکن بشی مثلا، در این زمان بغیر از این که از بانک وام بگیری دیگه صورتی نیست. اگر میخوای ازدواج بکنی بغیر از این که از بانک وام بگیری دیگه صورتی نیست. حالا فقط همین یک راه خلاف مثلا عرض میکنم، یک راه نامشروع هست. وقتی که فتوا را سوال میکنه عالم میگه جایز نیست، درست نیست، ناراحت میشه، میگه دیگه آخه چیکار بکنم. امتحان پروردگار است. اگر راهی نبود هم انسان حرام مرتکب نشه. اگر نبود صبر بکنه، ببینه خدا چی میکنه. و خداوند عزوجل بالخصوص برای کسانی که صبر میکنند از طریق ناجائز، از طریق حرام، میتوانند برای خودشون درآمدی داشته باشند، کسبی داشته باشند، اما فقط چون از الله میترسند دست به اون کار نمیزنند، صبر میکنند، سختی ها را تحمل میکنند، الله عزوجل برایشون راه گشاده درست نمیکنه، فرج نمیاره، قطعا میاره. لذا اینجا صحابه مورد همون امتحان قرار گرفتن که بنی اسرائیل در روز شنبه مورد اون امتحان قرار گرفتند، ولی بنی اسرائیل در اون امتحان ناموفق شدند. یاران رسول الله صلی الله علیه وسلم موفق شدند. صحابی میگه که آهو می آمد، شکار می آمد، کاملا در دسترس و تیررس ما بود، ولی ممنوع بود، کار نداشتیم. و هی این صیدها می آمدن دوروبر ما گشت می زدن، می چرخیدند، فراوان هم بود. الله عزوجل در همین آیه اشاره فرموده یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، لیبلونکم الله بشیء من الصید، البته حتما امتحان میکنه شما را خداوند، بشیء من الصید، به چیزی از شکار، صید شکار، تناله ایدیکم و رماحکم، میرسد به اون دستهای شما و نیزه های شما، یعنی در دسترس شما قرار میگیره، میتونی راحت با نیزه بزنی اون را از پای در بیاوری. چرا این امتحان برای شما هست؟ لیعلم الله من یخافه بالغیب، خدا که میداند اون کسی که از خدا میترسد، اون کسی که تقوا دارد، اون کسی که ایمان بالغیب دارد، ولی میخواهد مشخص کند، ظاهر کند، به دیگران نشان بدهد. لذا لیعلم الله را به معنی چی میکنیم؟ ظهور میکنیم، علم ظهور، تا که خداوند ظاهر و مشخص کند کسی را که میترسد از خداوند، بالغیب میترسد، ندیده میترسد. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب علیم. لذا الان که امتحان آمد، هر کسی تعدی کند، هر کسی حریم را بشکند، پا را از حدود الهی فراتر بگذارد، برای او عذاب دردناک است. باید اگر مسلمانی، اگر خود را تابع خدا میدانی، در اون حد و حدودی که خدا محصورت کرده در اون بمان، ولو اینکه دنیا به آخر برسه. منکر نکن. این فقه این آیه و فهم این آیه و درس این آیه هست که هیچ وقت منکر نکنید. فمن اعتدى بعد ذلك، هر کسی تعدی کرد بعد از این تحریمی که خدا اعلام کرده، فله عذاب علیم، برای اون عذاب دردناک است. متاسفانه مردم امروز اینها را رعایت نمی کنند، یا یک سری حیله های درست می کنند که چی بگیم، در این حیله ها میخواهند فقط به سر خودشون کلا میذارن، نه به سر شریعت و چیزی دیگه. ماشینی را میفروشه، زید میفروشه به عمرو به 100 میلیون. خب عمرو این ماشین را لازم نداره، خود 100 میلیون را لازم داره. به عمرو میفروشه به 100 میلیون 4 ماهه. عمرو الان به زید دوباره پس نمیتونه بده، چون علما میگن درست نیست. عمرو به برادر زید که همینجا تو بنگاه نشسته میفروشه به 80 تومن. بعد اون برادرش همین تو فقط لفظه،
اون برادرش مجدد به زید میفروشه به 80 تومن. پس زید ماشین را فروخت به 100 تومن، حالا خرید به 80 تومن. گویا این 80 تومن به زید میده، به برادرش میده، برادر به زید میده، زید بعد از 4 ماه 100 تومن به این یکی میده. لذا به این صورت حیله بازی میکنند، میگن دیگر راهی نیست. این مثل همون حیله های بنی اسرائیل هست. الله عزوجل راه های حلال هم فراوان دارد، اما وقتی که نباشه نباید انسان خلاف بکنه. یا ایها الذین آمنوا لا تقتلوا الصید و انتم حرم. این بیان همین محرمات است. ای مؤمنان شما صید را قتل نکنید در حالی که در احرام هستید. و من قتله منکم متعمدا، هر کسی شکاری را بکشد عمدن، فجزاء مثل ما قتل من النعم، جزای اون چیزی که میکشد از چارپایان. هر کسی که صیدی را بکشد جزای اون را از چارپایان بکشد. یحکم به ذو عدل منکم، 2 نفر عادل حکم کنند. یعنی چه؟ یعنی ببینید، البته در تفسیر این آیه و در توضیح این اختلاف است بین فقهای بزرگوار. بقیه فقها و بقیه ائمه میگویند که هر حیوانی را وقتی که میکشد ببینم معادلش از چارپایان هست یا نیست. هر حیوانی را که شکار میکند معادلش، یعنی همستش، برابرش، مثلا آهوی را اگر زده به اندازه آهو چیه از چارپایان؟ از انعام گوسفنده. گوسفندی را چی بکند؟ عرض به خدمت شما که به عنوان جریمه بکشد. اگر اونجا عرض کنم که گورخری را یا گاو وحشی را شکار کرده، اینجا معادل اون گاو هست، گاوی را چی بکند. اما امام ابو حنیفه رحمه الله میفرماید نه، معادل اون از مثل سوری نه، این گوسفند و این گاو این مثل سوریش هست، مثل معنوی. مثل معنوی یعنی چه؟ یعنی قیمت. یعنی اون آهو را چی بکند؟ قیمت بکند. به چه دلیل امام ابو حنیفه این تفسیر را میکنه؟ میگه اینجا قرآن گفته یحکم به ذو عدل منکم، 2 نفر عادل. وقتی که 2 نفر عادل، خب این که معادل و همست آهو گوسفند است، این هر کی میدونه، نیازی به عادل نیست. معادل گاو وحشی، گاو اهلی است، این را هر کس میدونه. این وقتی که میگه 2 نفر عادل، به دلیل چی هست؟ به دلیل اینکه 2 نفر عادل قیمت میکند. او میگه قیمت این آهو که تو کشتی چقدر هست؟ این قیمتش مثلا میشه 20 میلیون امروز، خیلی بالاتر است هستن شکارها. این قیمتش کسی آهوی زده میشه 20 میلیون. حالا این 20 میلیون را از چارپایان بگیرد، یعنی مثلا میشه 4 تا گوسفند. متوجه شدید؟ به اندازه قیمت او چارپا بگیرد، از انعام بگیرد. حالا امام شافعی رحمه الله و بقیه فقها که میگن مثل اونجا یه جایی با مشکل مواجه میشوند. بعضی از حیوانات هست که انسان شکارشون میکنه، مثلا خرگوش کوچک است، این معادلی از انعام ندارد. اونجا مجبورن به اون چی که فقه و فهم امام ابو حنیفه است، نظر امام ابو حنیفه است، اونجا بیا مراجعه کنن. اونجا مثلا حیوانی امثال خرگوش که چی ندارد، معادلی از انعام ندارد، اون را میگن قیمت بکنیم. خب پس ببینید اونها بعضی جاها مثل معنوی، بعضی جاها مثل سوری مراد گرفتن. امام ابو حنیفه میفرما از همون ابتدا یک مثلی را تعیین کنی که تا آخر همون مثل باشد. لذا مثل معنوی قیمت واقعا از نظر ارزش فرق میکنه، یک آهو با یک گوسفند. یک آهو شاید به اندازه 10 تا گوسفند ارزش داشته باشه. پس ذو عدل دلیل است و واقعا دلیل امام ابو حنیفه قوی تر است. ذو عدل خودش دلیل هست بر این که
قیمت معتبر است، قیمت بشه. یحکم به ذو عدل منکم، این ذو عدل داوری بکند، فیصله بکند و جزای اون از چارپایان بگیرند. هدیم بالغ الکعبه، در حالی که این هدی بشه برسه به کعبه. یعنی چی؟ به حرم شریف. اونجا در حرم این چی بشه؟ وقتی که محرم هست باید این را قربانی بکنه، جریمهش را پرداخت بکنه. او کفارت طعام مساکین، یا کفاره طعام مساکین بده. ببین کفاره طعام مساکین چی جور؟ دقت داشته باشید. قیمت بشه. ببین در همه این صورتهای بعدی قیمته، پس اون یک صورت هم قیمته. مثلا این آهوی، خرگوشی، گوزنی که شکار کرده قیمتش را محاسبه میکنن 20 میلیون. باز نگاه میکنن چند صاع خرما میشه یا جو میشه یا چند نیم صاع. هر نیم صاعی، هر صاعی به مساکین، الان 100 تا مسکین، 50 تا مسکین به همون اندازه طعام بده. یا اینکه اگر نمیتواند، پول ندارد، قیمتش را نمیتونه پرداخت بکنه، او عدل ذلك صیام، برابر اون صیام، یعنی به اندازه هر مسکین یک روزه. مثلا 50 تا مسکین، 20 تا مسکین، به همون اندازه چی؟ روزه بگیرد. لیذوق وبال امره، این علت کفاره است. چرا خداوند کفاره لازم فرمود؟ تا که این فرد بچشد وبال کارش را، وبال عملش را، جزای عملش را در همین دنیا بچشد، تا دوباره شکار نکند، به ممنوعاتی که خدا ممنوع قرار داده تعرض نکند. عفا الله عما سلف، اما در گذشته که نمیفهمیدید خداوند بخشیده. و من عاد، هر کسی دوباره عود بکند، دوباره تکرار بکند، فینتقم الله من، خدا از او انتقام میگیرد. والله عزیز ذو انتقام، الله غالب است و سخت انتقام. این تهدید است، یعنی خدا او را مؤاخذه میکنه. وقتی که چیزی را خدا حرام قرار میده باید حرام خدایی را حرام دانست. اما این حکم برای صید البر هست، برای صید البحر نیست، برای شکار دریا نیست، برای شکار چیه؟ خشکیه. این را خداوند استثناء می کند، چون شاید در دریا ضرورت بیشتره برای شکار. حاجیا از طریق دریا وقتی که تشریف میبرند و میرن به حرمین شریفین، 1 ماه 2 ماه تو دریا هستند، لذا نیاز میشه. الله عزوجل حکیم هست و فرامین پروردگار هم همراه با حکمت هستند. احل لكم صید البحر و طعامه، حلال هست برای شما گرفتن شکار دریا و طعام آن. متاع لکم، برای عرض کنم شما، متاع یعنی برای استفاده شما، وللسیاره، و برای اون کاروان و تمام مسافرین. و حرم علیکم صید البر ما دمتم حرما، و حرام قرار داده برای شما، حرام قرار گرفته برای شما صید البر، شکار خشکی، ما دمتم حرما، تا زمانی که شما در حالت احرام باشید. واتقوا الله الذي الیه تحشرون، این هم نسخه عمل هست و هم نسخه تقوا است. واتقوا الله نسخه عمل هست، اگر تقوا باشد انسان مسلمان عمل می کند، و نسخه تقوا الله الذي الیه تحشرون، اون اللهی که به سوی او حشر می شوید. وقتی که انسان این فکر را داشته باشه که حشر و نشر من، بازگشت من به سوی خداست، قطعا تقوا را پیش میگیرد. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. تحریمات الهی را وقتی که خواندیم، اینجا منظورات الهی، اون چیزی که برای خدا انسان نظر و نیاز میکنه، اون چیزی که انسان برای خدا قربانی میکنه، اینها هم حلال هستند و خورده میشوند. اما در رأس اینها خداوند کعبه را ذکر میکنه. جعل الله الكعبة البيت الحرام قیاما للناس، خداوند عزوجل کعبه شریفه را
یعنی البیت الحرام، چون به شکل مکعب هست کعبه بهش میگن. یعنی بیت الحرام را بیت الله الحرام هست. بیت الله بهش گفته می شده، نه معنیش اینه که خانه خداست، یعنی اونجا العیاذ بالله مسکن خدا، محل سکونت خداست. نه، بیت الله یعنی مظهر تجلی پروردگار، چون اونجا عبادت میشه، اونجا خداوند عزوجل راز و نیاز میشه، نیایش میشه، برای خداوند عبادت های مختلفی انجام میگیره، لذا محل تجلی انوار و برکات الهی هست. به این خاطر این بیت نسبت داده شده به خداوند. البیت الحرام، بیتی که حرام هست، یعنی محترم هست، بسیاری از حد که حرمت ها اونجا حرام هست. قیاما للناس، این بیت را خدای عزوجل سبب قرار داده، سبب قیام مردم. سبب قیام مردم یعنی چه؟ یعنی و هو ما یقوم به امر دینهم و دنیاهم، سبب دین و دنیای مردم. بیت الله واقعا قیام برای مردم بود. کسانی که اونجا بودند و اونجا زندگی می کردند و اونجا زندگی می کنند، به برکت همون بیت هم امر دین که مسلم در این هیچ کسی شک ندارد، امر دین تمام مردم. نماز ما درست نمیشه تا زمانی که رخمان به سوی اون بیت نباشد. حجمون درست نمیشه تا زمانی که اونجا نریم و طواف نکنیم. پس امر دین همه بر اون بستگی داره. امر دنیا هم به برکت همون بیت و به برکت دعای سیدنا ابراهیم علیه السلام اونجا را خداوند عزوجل محل امنی و محل رزق مردم قرار داد. لذا الله عزوجل و اذ جعلنا البیت مثابة للناس، محل رجوع بار بار مردم. این همه مردم که می روند، کسانی که اونجا هستند، بالاخره امر دنیایشان و امر معاششان هم بسیار زیبا برآورده شده، در حالی که اونجا وادی لم یزرع هست، اصلا آب وجود ندارد، اصلا زمین وجود ندارد، کشاورزی وجود ندارد. اما مردم او به دلیل این مراجعات مردم، به دلیل این سفرهای مردم، از مردم همه جای دنیا آبادتر، درآمدشون بیشتر. بعضی این معنا را گرفتند، امر دنیا و امر دین. اما بعضی گفتن قیام به اون معنا نیست. قیام تمام مردم، یعنی بقای مردم و برپایی مردم بر بیت الله چی هست؟ بستگی داره. به این معنا که لو ترکوه، اگر مردم بیت الله را ترک بکنند، یعنی بیت الله را طواف نکنند، عبادت خدا ترک بشه، لم ینظروا و لم یؤخروا، دیگه مهلت داده نمیشوند، قیامت برپا میشه، عذاب خدا میاد. و این مفهوم هم از احادیث ثابت است. تا زمانی که الله گویان در این زمین باشند، قیامت برپا نمیشه. وقتی که این اهل دین، اهل ایمان، کسانی که الله میگویند اینها تمام بشند و ظالم های میآیند و کفاری میآیند و بیت الله را خراب میکنند، تخریبش میکنند، بعد از اون دیگه قیامت میاد. لذا پایان این دنیا هست، پایان این زمین هست. به این خاطر قیام للناس فرمودند سبب قیام تمام مردم هست. و شهر الحرام، و همچنین ماه حرام که باعث امنیت هست، باعث رفاه مردم هست، باعث عرض کنم که توقف تمام درگیری ها و جنگ ها هست و باعث رونق تمام کاروان ها هست. در ماهای دیگه کاروان ها امنیت نداشتن تو بیابان ها، اما در ماه حرام کسی به اونها تعرض نمی کرد. اینا تمام محرمات الهی هستند که مردم، حتی مشرکین، به اینها احترام می گذاشتن. هم به بیت الله احترام می گذاشتن، چنان احترامی می گذاشتن به بیت الله که در همون زمان شرک
اگر قاتل پدرشون را در کنار بیت الله می دیدن تعرض نمی کردن، می گفتن اینجا جای امن برای همه امنه، نمیتونن بهش تعرض بکنن. لذا از این جهت هم بیت الله، هم مای حرام و هم هدیه اون حیوانی را میگویند که برده میشه برای قربانی، برای بیت الله برده میشه. به هر چی تعرض میکردن هدی را از شعائر الله میدانستند و تعرضی نسبت به هدی نمیشد. والقلائد، و همچنین قلائد، اون قلاده‌ای که به گردن شتر بود یا به گردن حیوان بود، اون را هم بالاخره مظهر امن میدانستند، اون را به اون هم احترام میگذاشتند، هیچ نوع تعرض صورت نمی گرفت. لذا الله عزوجل میفرماید ذلك لتعلموا ان الله يعلم ما في السماوات و ما في الارض. ذلك، اشاره ذلك به تنها به این چهار چیز نیست، به جمیع ما ذکر، تمام اون دستوراتی که خدای عزوجل داد، اعم از حرمت شراب، حرمت قمار، حرمت انصاب و ازلام، و اعم از حرمت شکار و حلت شکار در بعضی موارد و در بعضی حلت، و اینها برای این است که لتعلموا، علت این تا بدونید که ان الله یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض. این خاصه علمی خدا بر اساس علم کامل به شما دستور میده. خدا میداند همه آن چیزی که در آسمان ها و زمین است. و ان الله بكل شیء علیم، خداوند به هر چیزی علیم هست. اما بعد از اینکه خداوند دلیل و علت تمام این احکام را بیان فرمود، حالا خداوند ترهیب بیان میفرماد و ترغیب. ترهیب و ترغیب برای تأکید تعمیل احکام است، تأکید است برای اینکه به این احکام عمل کنید. اگر عمل نکردید عذاب خدا برای شما سخته، اگر عمل کردید بخشش و مغفرت و رحمت خدا برای شما فراوان است. اعلموا ان الله شدید العقاب، این ترهیب است، ایجاد رعب. اعلموا ان الله شدید العقاب، بدانید خداوند عزوجل سخت عذاب دهنده است. و ان الله غفور رحیم، و بدانید که خداوند بخشاینده و مهربان است. کسانی که عمل میکنند نسبت برای اونها غفور و رحیم است. و اما وظیفه پیامبر اینها نیست، وظیفه پیامبر فقط بلاغ است، پیام رسان است. ما علی الرسول الا البلاغ، بر رسول ما نیست مگر رساندن پیام خدا. والله یعلم ما تبدون و ما تکتمون، الله میداند آنچه که شما ظاهر میکنید و آنچه که شما مخفی میکنید، همه چیز را میداند. و بعد از این خداوند بعد از بیان هم محرمات و هم محللات، در آیه گذشته هم تحریمات را خواندید و هم اشیاء حلال را خواندید. اینجا خدای عزوجل تعبیر میفرماید به اون محرمات، از اونها به چی تعبیر میکند؟ خبیث. و اونی که حلال است تعبیر میفرماید به طیب. الله میفرماید که قل لا یستوی الخبیث و الطیب، بگو خبیث و طیب برابر نیست، یعنی حرام و حلال برابر نیست، حرام و حلال برابر نیست. حرام سراپا ضرر است و حلال و طیب نفع است، سود هست برای انسان. ولو اعجبک کثرت الخبیث، گرچه شما را در شگفت وادار بکند کثرت حرام. یعنی از این آیه معلوم میشه، از اشاره آیه، که اشیاء حرام بیشتر است از اون حلال. اما بعضی ها از خبیث و طیب انسان ها گرفتن. انسان های مشرک و مؤمن با هم برابر نیستن. گرچه اهل شرک و اهل کفر که زیاد هستند شما را در تعجب وادار کنید چقدر زیاد اهل کفر، اما اهل ایمان چیند؟ کمند. از اینجا معلوم میشه که همیشه اون چیزی که مهم هست برای ما کیفیت است، کمیت نیست. چی باید مهم باشه؟ کیفیت. حلال کیفیتش خیلی بالا است از حرام، اثرات بسیار خوبی دارد. حرام اثرات بسیار
منفی و بدی دارد. حالا حرام شاید کمیتش خیلی بالاتر باشد، اما حلال چیش بالاتر است؟ کیفیتش. همچنین انسانهای مؤمن ولو اینکه اندک باشند، چون که ایمان هست، تقوا هست، کیفیت خیلی بالاست. ولو اینکه اون مشرکین و کفار چی باشند، از نظر کمیت و جمعیت خیلی بالا باشند. به همین دلیل هست که خداوند عزوجل در بسیاری از معرکه ها می فرماید که کم من فئة قلیلة غلبت فئة کثیرة باذن الله. خیلی جمعیت های اندک بر جمعیت های زیاد غالب شده باذن الله. به چه دلیل؟ به دلیل اینکه کیفیت همیشه میچربد بر کمیت. امروز هم شما ببینید در دنیا از نظر جمعیت مسلمان نسبت به غیر مسلمان اقلیت است، واقعا غیر مسلمان اکثریت مطلق است. از 8 میلیاردش 1.5 میلیارد مسلمان، بقیه 6.5 میلیارد که 4-5 برابر میشه غیر مسلمان است. اما تأثیر این 1.5 میلیارد، از این 1.5 میلیارد اونایی که پایبندن، تقید دارن، خیلی خیلی اندکند. الان نمیشه انسان یک عددی را حدس بزنه، ولی شما میدونید که خیلی کم اونهایی که واقعا عامل بر قرآن و سنت هستند، عامل بر دستورات خدا هستند، ولی تأثیر اینها در عالم ببینید از همه بیشتر است. هر جا در صدر سخنها سخن اینها هست. پس حالا بعضی به بدی و بعضی به خوبی یاد می کنند و بعضی از اینها احساس واهمه و خطر می کنند. بالاخره این چی هست؟ این کمیت بالا نیست. چی بالاست؟ کیفیت بالاست. پس الله عزوجل می فرماید ای مسلمان، اگر به تعبیر ساده و عامیانه بگیم، ای مسلمان به حلال کم اکتفا بکن، از اینکه حرام زیاد داشته باشی. حالا شما کار میکنید تو بازار، تجارت دارید، کسب دارید، اگر بخواهی راه نادرست را ببری خیلی میتونی مال اندوخته بکنی. یکی دیگر از تفاسیر همین آیه همین است. اگر بخواهی مال زیاد جمع کنی، به هر تر و خشکی دست بزنی، هر معامله که جلوت هست انجام بدی، خیلی میتونی جمع بکنی. اما اگر راه حلال را و طیب را و رضای خدا را بگیری، شاید سودت بسیار محدود باشه. این برات بهتره، چون کیفیت بالاست، اثراتش خوبه. این اثراتش بر زندگی خودت، بر اعمالت، بر توفیقات، بر نمازت، بر قلب زندهت، بر صلاح فرزندان، تربیت فرزندان، بر اصلا محیط و ماحولت. همین کم خیلی تأثیر گذارتر است از اون زیادی که حلال و حرام قاطی هست و همه چیز را میزنن، نابود میکند، ریشه را هم از بین میبرد. پس هیچ وقت دنبال خبیث نباش. دنبال چی باش؟ طیب باش. گرچه خبیث از نظر کمیت چی باشد؟ کمیت بالا باشد، ولی طیب از نظر کیفیت بالاست. الله می فرماید قل لا يستوي الخبيث والطيب. پس همه تفسیرهایی که عرض کردم میشه تفسیر این آیه. برابر نیست ناپاک و پاک. ولو اعجبك كثرة الخبيث، گرچه شما را در شگفت و تعجب وادارد یا خوشتون بیاد از کثرت خبیث، ولی هیچ وقت به طرف کثرت نرید، به طرف کمیت نروید، به طرف کیفیت بروید. فاتقوا الله، این نسخه عمل است. اگر تقوا باشد انسان این نکات را رعایت می کند. فاتقوا الله یا اولی الالباب، ای عاقلان از خدا پروا داشته باشید. لعلکم تفلحون، این نتیجه تقوا است. شاید شما رستگار بشید، یا قطعا شما و یقینا رستگار میشید. یا ایها الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لكم تسؤكم. در این آیه شریفه الله عزوجل باز داشتند
سوال کردنهای بیهوده را، سوالاتی مثل سوالات بنی اسرائیل، کما سئل موسی من قبل، این چنین چیزهای سوال نکنید. حالا نوع سوالات صحابه با سوالاتی که بنی اسرائیل از موسی میکردن فرق میکرد. اون سوالات اونها نزدیک به کفر بود. اونها میگفتن که لن نؤمن حتی نرى الله جهرة. اونها میگفتن که ما قبول نداریم کتاب تورات، باید خودمون بشنویم. بعد از اینکه شنیدن گفتن باید ببینیم. بعد از اینکه دیدن گفتن نه ما نمیتونیم عمل بکنیم، اختیار داریم. یعنی اون چیزی که بنی اسرائیل یا یک سری چیزهای از موسی درخواست میکردند که غیر معقول بود. اما وجه اشتراک سوالاتی که از رسول الله صلی الله علیه وسلم میکردند با اون سوالات چی بود؟ با اون سوالات در بیهودگی وجه اشتراکشون است، یعنی بیفایده بودن. و الا نوع سوالات اونطور سوالات شک که در اون سوالات تشکیک باشد، شک برانداز باشد، چنین نبود، اما سوالات بیفایده بود. مثلا در بعضی روایت ها آمده یک روزی آن حضرت صلی الله علیه وسلم ایستادن فرمود امروز هر سوالی دارید مطرح بکنید. خب منظور اینه که هر کس مسئله راهکاری، سوال شرعی چیزی داره. یکی بلند شد اسمش عبدالله بن حذافه بود، گفت یا رسول الله پدر من کیه؟ آن حضرت فرمود پدرت حذافه هست. حالا الله عزوجل چنین سوالات بیفایده، حالا بعضی روایت های دیگری هم نقل کردند. سوالات بیفایده ای نکنید که این سوالات گاهی شاید چون زمان نزول وحی است، نزول قرآن است، خدا یک چیزی برای شما بگه اون وقت برای شما سخت باشه. مثلا به طور مثال عرض می کنم، به جای پدر اون پدری که کسی دیگر را نام ببرد برای شما را ناگوار میشه. یا اینکه بنی اسرائیل درباره گاو سوال کردن، نه که ای موسی از خدا برای ما بپرس که یبین لنا ما هی، چه نوع گاوی باشد، چه رنگی باشد، چه عمری داشته باشد، چه صفتی داشته باشد. هر چی که سوال میکردند خدا سختتر میکرد، شرایط را بیشتر میکرد. حالا شما مسلمانان یک حکمی که از طرف خدا برای شما میاد به صورت مبهم از شما بازش نکنید، همونطور عمل کنید. این که بعضی از احکام به صورت ابهام آمده در اینها کل خیر هست، چون تا دنیا هست و تا قیامت هست چه تحولاتی میاد، به هر نوعی میشه بر اساس شرایط زمان چی کرد؟ عمل کرد و تفسیر کرد. ولی اگر جزئیات گفته بشه بعد برای انسان چی میشه؟ سخت میشه. لذا شما چنین سوالاتی نکنید. خب حالا از این بعضی ها شاید برداشتشون اینه که در زمان وحی سوال نشه، در غیر زمان وحی، الان که وحی نیست حالا از عالمی هر نوع سوالات میشه کرد. نه خیر، سوال بیجا و سوالی که فایده ای نداره این سوالات نشه، مطرح نشه، مربوط به دین نیست. چرا بعضی ها دنبال این سوالات هستند؟ بعضی ها دنبال این مسائل هستند و به اندازه روی اینها حساسیت نشان میدهند که میرن تحقیق میکنن. خب این مسائل تو قرآن و سنت نیامده، مجبور تحقیق بکنه از کتابهای بنی اسرائیل، از کتابهای یهود، از کتابهای مسیحیان. خود چه فایده ای داره؟ اسم مادر مثلا حضرت موسی کی بود؟ آیا یوسف و زلیخا ازدواج کردن یا نکردن؟ خب این جز دین نیست. اگر ما بدونیم یا ندونیم ازدواج کردند یا نکردند به صلاح و فلاح ما هیچ ارتباطی نداره. پس چیزهایی که لازم نیست این سوالات نشوند، بیهوده هستن، فایده نداره این سوالات مطرح نشوند، چون وقت انسان گاهی با این سوالات میگذرد. یا ایها الذین آمنوا، ای اهل ایمان، لا تسألوا عن اشیاء، شما سوال نکنید از چیزهایی که ان تبد لکم، اگر آشکار بشه برای شما، تسؤکم،
شما را ناگوار میشه، شما ناراحت میشید از اونها. و ان تسألوا عنها حین ینزل القرآن، اگر سوال کنید از آنها در زمان وحی، در زمانی که قرآن نازل میشه، تبد لکم، ظاهر میشه برای شما، اون وقت ظاهر بشه شاید برای شما مناسب نباشه. عفا الله عنها، خدا بخشید، عفو کرد از سوالات گذشته. والله غفور حلیم، خداوند غفور و حلیم هست، خداوند بخشاینده و بردبار، زود مؤاخذه نمیکنه. اصحاب رسول اکرم صلی الله علیه وسلم همین تذکر برایشون کافی بود. وقتی که این آیه نازل شد، در حدیث میاد، در صحیح مسلم میاد، صحابی میگه حتی ما سوالاتی که فکر میکردیم این سوالات منظور نیست، این سوالات را هم نمیپرسیدیم، احتیاط میکردیم و خیلی آرزو داشتیم یک کسی از دور دراز بیاید، از بادیه بیاید، از روستا بیاید. خب برای اونها این محدودیت نبود، اونها می آمدن سوال میکردن. اما آدم عاقلی بیاید، آدم فهمیده بیاید، اینجا سوالاتی مطرح بکند درباره دین تا ما هم بشنویم و آگاه بشیم. خودشون جرأت نمیکردن سوال بکنند. لذا الله تعالی وقتی که دستور دادند فوراً متوقف شدند. قد سألها قوم من قبلكم، همانا این سوالات را سوال کرد قومی قبل از شما، ثم اصبحوا بها کافرین، سپس نسبت به آن کافر و منکر شد. وقتی خدا دستور داد عمل نکرد، منظور اینه، مثل همون تورات. ما جعل الله من بحیرة ولا سائبة ولا وسیلة ولا حام. خب قبلا محرمات الهی را خواندید، نظر برای خدا و نظر برای غیر خدا هر دو را خواندید. حالا اینجا می آید تحریمات غیر الله، یعنی بعضی چیزها را مردم به خاطر غیر خدا حرام قرار می دادند. هیچ چیزی برای غیر خدا حرام نمیشه. مثلا در زمان ما یا قبل از زمان ما هم در همین جا مردم شتری، سواری، چیزی برای لنگر، برای آستانه، برای زیارت به نام او رها می کردن، می گفتن بر این کسی سوار نشه. فقط سواریش را چی می کردند؟ حرام می دانستن. خب مردم اعتقاد داشتن. یا می گفتن شیرش مال همون زیارت است، لذا اون کسانی که اونجا مجاور بودند و اونجا درآمدی داشتند همونا میتونستن شیرش را بخورن. بقیه مردم برای خودشون شیرشون را حرام میکرد، حرام میدانستن. ببین چیزی که خدا حلال قرار داده چرا حرام قرار میدید؟ لذا این 4 نوع حیوان اینجا در این آیه ذکر شده، اینها را میگند که به خاطر غیر خدا حرام میشد. البته در تفسیر این بحیره و سائبه در میان مفسرین اختلافات زیادی هست، اما خب یک تفسیر را بنده عرض میکنم. ما جعل الله من بحیره، خداوند بحیره را مشروع نکرده. بحیره چیه؟ میگویم بحیره به اون شتری گفته میشد که شیرش را فقط برای بتها، برای معبودها، برای آستانها شیرش را برای او میگذاشتند، کسی او را دیگه نمیدوشید، صاحبش اصلا شیرش را برای خودش حلال نمیدانست. التي منع لبنها للطواغیت فلا تحلب، دیگه بعد از اون دوشیده نمیشد. کی میخورد این شیرش را؟ البته هر وقتی که نیاز به سواری میشد سوارش میشد، میخواست بکشد اون را میکشت، اما شیرش را فقط مال کی میدونستند؟ مال زیارت، مال آستانه بتکده. ولا سائبه، سائبه را، سائبه چیه؟ سائبه بعضی میگویم 5 تا شتر بچه، به اون شتر میگن که 5 تا شتر بچه آورده باشد، 5 تا ماده، بعضی میگن 10 تا. و هی الناقه تبطن 10 البطن اناثا، 10 شکم همش ماده زایده. این خیلی با برکته که 10 تا شتر در ظرف 10 سال گذشته مثلا، یا 5 تا شتر بچه ماده میدونید که ارزشش بالاتره، چون ماده باز نتیجه داره، آبستن میشه. پس اینقدر وقتی که شتری برکت داشت، این را دیگه چیکار میکردند؟ فتهمل ولا ترکب،
این را به حال خود رها می کردن، بر او سوار نمی شدن. ولا یجز وبرها، پشمش را هم قطع نمی کردند و می گفتند این دیگه مال خدایان است. این دیگه از 7 دولت آزاد بود، کسی با او کار نداشت. این صاحبه هست. وسیله به اون شطوری می گفتند که 2 تا ماده پشت سر هم آورده، یعنی در 2 شکم وسطشون شطوری نری نیاورده. هی ناقه تبکر فتلد انسا ثم انسا، یعنی بار اول شطور بچه ماده زایده بود، بار دوم هم. این را هم چیکار میکردند؟ برای معبودان رها میکردند. الحام شطور نر را میگن. اون شطور نری که 10 تا شطور ماده را آبستن کرده به اصطلاح. این را هم میگفتند که دارای خیر و برکت است. این هم کسی بر پشتش سوار نمیشد، میگفتند این کمرش کار خودش را کرده. لذا این را به نام معبودان هم رها میکردند. پس شترها با اوصاف مختلفی اونها را برای خدایان میگذاشتند و میگفتند یا شیرش حرامه، یا سواریش حرامه، یا گوشتش حرامه، یا همه استفادهش حرامه. اینها را الله عزوجل میفرماید اینا را خدا نگفته، اینا را چرا شما حرام قرار میدی؟ بخورید شیرش را، پشمش را استفاده بکن، قطع کن، سوار شو بر او. به خاطر غیر خدا نباید حلال خدا را حرام قرار بدی. کسی که این اعتقاد را داشته باشه این اعتقاد میشه شرک فعلی همینه. لذا الله می فرماید ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب، اما کسانی که کفر کردن افترا میگوین بر الله دروغ را. و اکثرهم لا یعقلون، اکثر اینها عقل و خرد ندارند. و اذا قیل لهم تعالوا الى ما انزل الله و الى الرسول، دلیل هم نداره. گفته میشه بیا به سوی خدا و به سوی رسول، ببین خدا و رسول چی میگه. میگه نه من مقلد پدرانم هستم. قالوا حسبنا ما وجدنا علیه آباءنا، میگه کافی است ما را اون چی که ما یافتیم بر آن پدران من. الله عزوجل میفرماید آیا اینها تقلید میکنه از پدران، گرچه پدرانشان هیچ علمی هم نداشتن، سواد نداشتن؟ اولو کان بعد از همزه استفهام ایتبعونهم، آیا اون پدران را پیروی میکنند؟ ولو کان آباؤهم، گرچه پدرانشان لا یعلمون شیئا ولا یهتدون، نمیدانستن هیچ چیزی و نه هدایت میشدن به کتابهای آسمانی. بعد از این الله تعالی مسلمانان را میگه اونها اگر هدایت نمیشن شما به فکر خودتون باشید. یا ایها الذین آمنوا علیکم انفسکم، ای مؤمنان بر شما است نفسهای خود شما، یعنی شما لازم بگیرید خودتون را، خودتون عمل کنید، اهل و عیالتون را به عمل وادار کنید. لا یضرکم من ضل، هر کسی که گمراه شده به شما ضرر نمیرساند. اذا اهتدیتم، وقتی که شما بر هدایت باشید. ببینید اینجا سوالی هست که آیا اگر من خودم عمل کردم، نمازم را بخونم، روزم را بگیرم، واجبات را پایبند باشم، با دیگران کاری داشته نباشم، آیا این برای من کافیه؟ مگر ما در قرآن نخواندیم که تبلیغ وقتی که دیگران را تبلیغ نکردن، عذاب که آمد همه را سوزاند، همه را از بین برد؟ آیا وظیفه امر به معروف نداریم، نهی از منکر نداریم؟ آیا کسانی که وظیفه امر به معروف و نهی از منکر را ترک میکنن برای اونها وعید نیامده؟ وعید آمده. پس چرا اینجا فرمود یا ایها الذین آمنوا علیکم انفسکم؟ این به چه معنا هست؟ برای این چند تا توجیه آوردند، چند تا توجیه. یک توجیه اینه که از ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنهم روایت هست
که ایشون فرمودن یا ایها الذین آمنوا علیکم انفسکم، یعنی الزموا العمل بطاعت الله و بما امرکم به. شما عمل بکنید به طاعت خدا و اون چیزی که خدا به شما امر کرده. اون چیزی که خدا به ما چی امر کرده؟ نماز بخونیم، دیگران را هم برای نماز بگیم. از منکرات باز بیایم، دیگران را هم از منکرات باز بداریم. علیکم انفسکم یعنی اون وظیفه‌ای که بر تو هست اون را انجام بده. وظیفه من چیه؟ اینه که خودم به دستورات خدا پایبند باشم، دیگران را هم بگویم. بعد از اینکه دیگران را گفتم، و اونها عمل نکردند، خب اون وقت هر عذابی مصیبت برای اونها باشه برای من نیست، چون که من وظیفه‌ام را انجام دادم. به این معنی هست. متوجه شدید؟ معنیش این نیست که خودت عمل کن با اونا کار داشته نباشه، اونا هرچی باد. نه، خودت عمل کن یعنی وظیفه‌ت را انجام بده. وظیفه، دو تا وظیفه داری، یکی نسبت به خودت داری، یکی به بقیه داری. این وظیفه را کامل انجام بده. بعد از اینکه انجام دادی، لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم. حضرت عبدالله بن مبارک میگه این آیه مؤکدترین آیه هست درباره امر به معروف، وجوب امر به معروف. نه که درباره امر به معروف بگه که شما کار داشته نباشه، اونطوری که ظاهر آیه بعضی میفهمند. قال عبدالله بن المبارک هذه اوکد آیه فی وجوب الامر بالمعروف والنهی عن المنکر. این آیه از همه بیشتر تاکید دارد. چرا؟ فانه قال علیکم انفسکم یعنی علیکم اهل دینکم. این توجیه دوم است. مراد از انفسکم چی هست؟ اهل دین هست. برادران خودت را تبلیغ کن، اونها را توصیه کن. بأن یعظ بعضکم بعضا و یرغب بعضکم بعضا. هم دیگر را ترغیب بدید، تبلیغ بکنید امر معروف و نهی از منکر. بعضکم بعضا فی الخیرات و ینفره عن القبائح والسیئات. این وظیفه را وقتی که انجام دادی، حالا اگر کسی به حرفت گوش نکرد، لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم. هر که گمراه شد به شما ضرری نمیرسانه وقتی شما بر هدایت باشی. هدایت شما همینه که شما وظیفهتون را در قبال اونها دارید انجام میدید. الی الله مرجعکم جمیعا، فقط و فقط به سوی خداست بازگشت همگی شما. فینبئکم بما کنتم تعملون، به شما خبر میده اون چیزی که شما عمل میکردید. یا ایها الذین آمنوا شهادت بینکم اذا حضر احدکم الموت. اینجا الله عزوجل در رابطه با وصیت و اینکه شما اگر در سفری بودید و برای شما مشکلی پیش آمد، مرگ نزدیک شد، یک نفر را به عنوان وصی انتخاب بکنید. عرض کنم خدمت شما که اصل جریان اشاره داره به اتفاقی که در زمان آن حضرت صلی الله علیه و سلم افتاد. چند نفر بودن برای تجارت کاروانی رفتن به طرف شام. دو تا از اینها مسیحی بودند، یکی تمیم بود، یکی عدی بود، با هم برادر بودند. تمیم، حضرت تمیم داری که بعداً مسلمان شد، اون زمان مسیحی بود. این هر دو مسیحی بودند و یک غلام آزاد شده مسلمان بود به نام بدیل یا بدیل که مولای عمرو بن عاص بود. او هم در این کاروان با هم بودند. رفتند اونجا وقتی که شام رفتند وسایل خریدند، ما یحتاج خودشون را خریداری کردند و این بدیل یهو مریض شد، حالش بد شد. وقتی که حالش خراب شد، یک لیستی به صورت مخفیانه، احتمال میداد که این رفیقهای من با من خیانت بکنند، یک لیستی از وسایل خودش که خریداری کرده بود، این لیست را نوشت که من فلان چیز و فلان چیز و فلان چیز را دارم و این کاغذ را، همون فاکتور را
در وسط وسایل مخفی کرد. بعداً وقتی که میخواست بمیرد مریض شد، به دو تا رفقای مسیحیش گفت که این وسایل من را به خانه هم برسانید و بعداً همونجا فوت کرد و دفنش کردند. اینا گفتم خوبه. از اون جا که برگشتن، همین بودل یک جامی خریده بود، جام نقره‌ای بسیار ارزشمندی بود، مرصع بود، بسیار زیبا بود، که میگویم 500 درهم فقط قیمتی همون جام بود، بعضی کمتر بیشتر و الله اعلم قیمتی چی بود، ولی ارزشی بود. اینا همون جام را برای خودشون برداشتند. اینا گفته این یکی را برداریم، بقیه را تحویل بدیم. بقیه معمولی بودند. اینجا وقتی که آمدند به مدینه، به خانوادهش تحویل دادن وسایل را و خبر موتش را دادند. خانواده نگران شد و خلاصه بعد از مدتی وقتی که وسایل را باز کردند، اون لیست را دیدند که لیستی نوشته شده و لیست را وقتی که تطبیق دادند دیدن همه چیز هست به غیر از یک جامه که قیمتش بالا هست و ارزشمند است. اون دو نفر را، هم عدی را و هم تمیم را خواستند و گفتند که این فرزند پدر ما و مورث ما چنین وصیتی نوشته، چنین چیزی. اونا الان متوجه شدن از لیست، از فاکتور به اصطلاح. گفتن که نه، ما خبر نداریم، به ما چنین چیزی نگفته، به ما همینا را داده بود، ما هم به شما تحویل دادیم. خلاصه اینها پیش حضرت رسول صلی الله علیه و سلم مطرح کردند. آن حضرت صلی الله علیه و سلم بر اساس دستور خدای عزوجل که اینها چی بودند، اینها مدعی بودند، از مدعی چی میخواند؟ گواه میخواند. شما که مشکوکید بر این دو نفر و میگویید که این جام را این دو نفر برداشتند، گواه بیاورید. اینا گواه نداشتند، نبودند تو این سفر. گواه که نداشتن، اون دو نفر را گفتن که شما سوگند یاد میکنی که شما بر نداشتید. اونا سوگند یاد کردن، بله ما سوگند میخوریم. سوگند خوردند و تمام شد، رفتند. بعد از مدتی همون جام را با همون مشخصات در بازار مکه دیدند. اونجا از کسی که جام در دستش بود پرسیدن که این جام را از کجا آوردی؟ اسم همون دو نفر را گفت، این را ما از تمیم و عدی خریدیم. حالا این ورثه دوباره ادعا کردند، ثابت شد دیگه که این جام دست اینها بوده. اون طرف هم گواهی داد که جام را من از اونها خریدم. وقتی مجددا خدمت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم شکایت را مطرح کردند، این وقت این دو نفر گفتند که بله ما جام را ما فروختیم به اون مکه، تاجر مکه، اما ما از بدیل خریداری کردیم. اون زمان ما خریداری کردیم ولی نگفتیم چون که کسی باور نمی کرد. حالا مسئله برعکس شد. حالا این دو نفر تمیم و عدی اینا چی هستند؟ هر دو مدعی اند، مدعی خریداری هستند. ورثه منکرن، ورثه بر اساس اون چیه؟ اون لیستی که هست میدونن که جزء ما هست و جزء اموال ما هست و ارث ما هست. حالا اون دو نفر را گفتن شما شاهد بیار که شما خریداری کردی. اونا گفتن ما شاهد نداریم، به همین خاطر اون زمان ما مطرح نکردیم. سوگند متوجه ورثه شد که شما سوگند بخورید که شما از معامله خبر ندارید. اونا سوگند خوردن، وارث را سوگند به چی میدن؟ به علم. اونا سوگند خوردن که ما از سینی معامله‌ای که پدر ما یا عموی ما یا هر کسی بود چنین چیزی به اینها فروخته باشه ما خبر نداریم. اونا که سوگند خوردند دیگه جام برگشت و به صاحبان اصلیش رسید. این مسئله را الله تعالی مطرح فرموده یا ایها الذین آمنوا شهادت بینکم اذا حضر احدکم الموت. ای مؤمنان شهادت بین شما. بعضی گفته اینجا شهادت به معنی وصی گرفتن هست، یعنی کسی را به عنوان وصی انتخاب کنید. وقتی که یکی از شما فوت کرد اما یک نفر را نه دو نفر را اختیار بکنید. حین الوصیت، زمان وصیت، اثنان ذوا عدل منکم. ببین اول
وصی بگیرید 2 نفر دارای عدل و صاحب عدل را از خودتون، یعنی مسلمان، نه غیر دین. اما وقتی که جایی بودید که مسلمان نبود، او آخران من غیرکم، 2 نفر از غیر خودتون. ان انتم ضربتم فی الارض، خب بیشتر در سفر پیش میاد. وقتی که زمین رفتید، منظور اینه که به سفر تجاری رفتید، فاصابتکم مصیبت الموت، به شما مصیبت موت رسید، حادثه و اتفاق تلخ مرگ پیش آمد. حالا وقتی که بر علیه این 2 نفر مدعی هستید، تحبسونهما من بعد الصلاة، بعد از صلات منظور نماز عصر است، اون 2 را بعد از نماز عصر حبس کنید. بعد از نماز عصر چرا؟ میگویند که بعد از نماز عصر، علاوه از این که در روایت های ما می آید که وقت جابجایی شیفت فرشتگان هست، هم گروه شب و هم گروه روز با هم دیگه جمع می شوند، اما بعد از نماز عصر و وقت غروب و آخر نهار وقت مقدسی در همه ادیان هست، در همه ادیان هست. لذا دارای هر دینی باشه، مسیحی باشه، یهودی باشه، برای او این وقت یعنی آخر روز برای او محترم است. 2 وقت، آخر روز، آخر شب، این 2 وقت وقت مقدس است، وقت نزول رحمت ها و برکات است، وقت ذکر و یاد خدای عزوجل است. روز داره تمام میشه، روزت را، پایان روزت را با ذکر و یاد خدا بگذار. خب این وقت عبادت وقتی که باشه، وقت مقدسی که باشه، سوگند خوردن به دروغ برای کسی که کوچکترین اعتقاد و باوری داشته باشه سخت میشه. پس فرمود بعد از نماز عصر اونها را سوگند بدید، فیقسمان بالله، سوگند به خدا بخورند که ان ارتبتم، که اگر شما در رابطه با خودشون شک داشتید، اینجور سوگند بخورند، لا نشتری به ثمنا قلیلا، ما در مقابل این سوگند پول اندکی نمیگیریم، یعنی هیچ منافعی برای ما این سوگند نداره، به دروغ قسم نمیخوریم، ولو کان ذا قربا، گرچه اون کسی که برایش سوگند میخورند خویشاوند باشه، یعنی به حق سوگند میخوریم. ولا نکتم شهادت الله، و اون شهادت الهی را کتمان نمی کنیم، یعنی هر شهادتی که پیش ما هست، گواهی که از طرف خدا پیش ما هست، اون را کتمان نمی کنیم. اگر کتمان بکنیم، انا اذا لمن الآثمین، ما از گناهکاران خواهیم بود. لذا با این کلمات، هم کلمات سوگند را تغلیظ بکنید، هم وقت را، وقت عصر باشد. خب بالاخره سوگند خورد، فان عثر، اگر اطلاعی حاصل شد، عصر چی میگن؟ اطلاع حاصل کردن. اگر یعنی پی بردید، اطلاع حاصل کردید، علی انهما استحقا اثما، که این 2 نفر چیکار کردن؟ مستحق اشتباه شدن، گناهی شدن، یعنی بدروغ قسم خوردند. فآخران، پس 2 نفر دیگر به جای اونها، یقومان مقامهما، قائم میشن به جای اونها، قرار داده میشن به جای اونها. 2 نفر دیگه کیه؟ من الذین استحق، از اونهایی که ثابت شد ضرر بر اونها، استحق علیهم، استحق الضرر علیهم، ثبت الضرر علیهم، اون 2 تا وارثی که ضرر کردند، از ورثه 2 نفر منظور هست، اونها بیان سوگند بخورن. الاولیان، الاولیان بدل است از فآخران. فآخران 2 نفر دیگه از اون اولیها، اون اولیهایی که اینا رو سوگند دادند، اونها الان خودشون بیان قسم بخورن. چی قسم بخورن؟ فیقسمان بالله، به الله سوگند بخورن، لشهادتنا حق من شهادتهما، شهادت ما و سوگند ما، چون سوگند نوع شهادت است، از شهادت اونها حق است، یعنی درستتر است، راستتر. اونا به دروغ قسم خوردن، ما به راستی قسم میخوریم که چنین معامله در کار نبوده. و ما اعتدینا، ما تعدی نکردیم در این سوگند خوردن، انا اذا لمن الظالمین، ما در این هنگام از ظالمین خواهیم بود. لذا به این صورت سوگند بخورند و مال را ببرند. ذالک ادنا ان یأتوا بالشهادة علی وجهها، حالا این
اوصیا را چرا سوگند بدن؟ این نزدیکتر است به این که قسم را به شکل اصلیش بیاورند، یعنی واقعا همونطور که بوده قسم بخورند. او یخافو، یا از این بترسن که ان ترد ایمان بعد ایمانهم، سوگندی دیگر سوگندی رد بشه بعد از سوگند ورثه. یعنی بعد از اینکه ورثه سوگند بخوره، اون سوگند اولی چی میشه؟ مردود میشه دیگه، فاقد اعتبار میشه. لذا این ترتیب وقتی باشه، این دوتا اگر خیانت کرده باشن، همون اول سوگند دروغین نمیخوره، ابروش میره. پس شما این کار را بکنین. واتقوا الله، بازم نسخه عمل، از الله بترسید و گوش کنید فرامین خدا را. والله لا یهدی القوم الفاسقین، خداوند قوم فاسق را توفیق هدایت نمیده، کسانی که عدول میکنند از احکام خداوند. منظور از این هدایت بعضی گفتن در آخرت، کسی که تا آخر فاسق میمانه. این مسیحی که حضرت تمیم باشد بعدا مسلمان شد و این جریان را در ابتدای اسلامش تعریف کرد، یعنی این زمان اقرار کرد و میدونه الاسلام یهدم ما کان قبله، اسلام تمام پرونده گذشته را شستشو میده و پاک میکنه. یوم یجمع الله الرسل فیقول ماذا اجبتم. خب خدمت شما عرض کردم که در بخش دوم سوره اول شرک فعلی دوباره ذکر شد، تا اینجا بحث محرمات الهی، محرمات لغیر الله، نذر برای خدا، همه اینها بیان شد. حالا اینجا از این به بعد مجدد نفی شرک اعتقادی هست. یکی از موارد شرک این بود که سیدنا عیسی را و مادر عیسی را با خدا شریک قرار میدادند و همان عبادتی که برای خدا میکردند، سجده‌ای که برای خدا، فریادی که خدا را میزدند و حاجتی که از خدا میخواستند، از عیسی و مادرش هم میخواستند. الله عزوجل به وسیله بیان کردن جریان آخرت و اینکه در آخرت عیسی علیه السلام سوالاتی را پاسخ میده، با تعریف اون جریان و اون سوال و جواب حقیقت عیسی را و حقیقت این که آیا عیسی معبود بود یا عبد بود بیان میفرماید، که ثابت میشه عیسی عبد بود، معبود نبود. خداوند میفرماید یوم یجمع الله الرسل، روزی که خداوند همه رسول را جمع میفرماید، فیقول ماذا اجبتم، به پیامبران میگه شما چه جواب داده شدید از سوی امتهای خودتون؟ قالوا لا علم لنا، میگن خدای ما علمی نداریم، یعنی حقیقت جواب را نمیدونیم. اون چیزی که به ما جواب دادن در حیات ما اون را میدونیم، اما اینکه جواب حقیقی چی بود و بعدا چه کار کردن علمش را نداریم. تفسیر کبیر نوشته لا علم لنا الا ان علمنا جوابهم لنا وقت حیاتنا، ما علم دیگه نداریم، فقط وقت حیات ما به ما چه جواب دادند میدونیم. ولا نعلم ما کان منهم بعد وفاتنا، بعد از وفات ما چه اتفاقی افتاد اینا نمیدونیم. پس از اینجا معلوم میشه لا علم لنا که انبیا غیب نمیدانند. عیسی نمیدانه پشت سرش پیروانش چیکار کردن، موسی نمیدانه پشت سرش چیکار کردن، حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم روز قیامت در رابطه با بعضی افراد میخواد شفاعت بکنه، میگوین تو نمیدونی بعدا اینها چیکار کردند. بعدا رسول الله میفرماید من هم مثل برادرم عیسی خواهم گفت و کنت علیهم شهیدا ما دمت فیهم. لذا الله میفرماید لا علم لنا انک انت علام الغیوب، هیچ علمی برای ما نیست بار الها، همانا تو هستی داننده غیب ها. اذ قال الله یا عیسی ابن مریم اذکر نعمتی علیک. حالا از اینجا نفی الوهیت از عیسی. عیسی هم خدا نیست، انبیا هم خدا نیستند. وقتی اینها نیستند دیگه الوهیت برای کی میماند؟ اذ قال الله یا عیسی ابن مریم،
زمانی که الله فرمود ای عیسی ابن مریم اذکر نعمتی علیک، یاد کن نعمت من را بر خودت و علی والدتک و بر مادرت. ببین چه نعمتهای من بر شما عنایت داشتم. اذ ایدتک بروح القدس، زمانی که من تو را تایید کردم و پشتیبانی کردم به وسیله جبرائیل امین. هر جا بودی جبرائیل در تایید و کمکت میرسید. تکلم الناس فی المهد و کهلا، با مردم سخن میگفتی در گهواره و پیری، یعنی سخن بچگی و بزرگی مثل هم. این یکی از معجزات. اینجا معجزات عیسی ذکر میشه، اما خدا میگه من بهت دادم. معلوم میشه که این معجزات در دست عیسی نبود، در دست خدا بود. و اذ علمتک الکتاب والحکمت والتورات والانجیل، زمانی که من به تو تعلیم دادم کتاب یعنی قرآن، قرآنی که بر محمد نازل شد، والحکمه و سنت و حدیثی که بر محمد بود، و التورات و همچنین تورات و انجیل را، همه کتاب های آسمانی را. معلوم میشه عیسی علیه السلام نزول میکنه و بر قرآن، بر اساس قرآن و سنت نبوی علی صاحبه الفتحیه حکم میراند. و اذ تخلق من الطین کهیئة الطیر باذنی، ای عیسی زمانی که تو درست می کردی از گل مثل هیئت پرنده، مجسمه پرنده، به اذنی، به اجازه من پروردگار. فتنفخ فیها فتکون طیرا به اذنی، می دمیدی در آن، دم می کردی در آن، اون پرنده می شد به اذنی، به اجازه من. و تبرئ الاکمه والابرص به اذنی، و زمانی که تو تندرست کردی اکمه یعنی کور، ارز کنم نابینای مادرزاد را، کور مادرزاد را، والابرص و اون کسی که مریضی برس و پیس داشت، اونها را تندرست می کردی به اذنی، به اجازه من. و اذ تخرج الموتى باذنی، وقتی که مردگان را از قبور بیرون می کردی به اذنی، به اجازه من پروردگار. و اذ کففت بنی اسرائیل عنک اذ جئتهم بالبینات، یاد کن ای عیسی زمانی که باز داشتم بنی اسرائیل را از تو، یعنی از قتل تو. بنی اسرائیل میخواستم بکشن، من نگذاشتم. اذ جئتهم بالبینات، زمانی که پیش آنها با معجزات آمدی. بنی اسرائیل چی گفت نسبت به معجزات؟ فقال الذين كفروا، این عناد بنی اسرائیل، گفتن آنهایی که کفر کردن، منهم از آنها، ان هذا الا سحر مبین، نیست این مگر جادوی آشکاری هست. و اذ اوحیت الى الحواریین، و یاد کن زمانی که من وحی کردم به سوی تو در انجیل، به واسطه تو به سوی حواریین، یعنی به واسطه تو عیسی به حواریین پیغام دادم. چی گفتم؟ من خدا گفتم ان آمنو بی و برسولی، این که ایمان بیاورید به من پروردگار و به رسولم که عیسی باشد. عیسی رسول خداست. قالوا آمنا، آنها گفتم ما ایمان آوردیم. واشهد باننا مسلمون، و گواه باش که ما منقادیم، تابعیم. اونا منقاد شدن، من پروردگار اونها را تابع دین تو قرار دادم. اذ قال الحواریون، یاد کن زمانی که حواریین گفتن یا عیسی ابن مریم، ای عیسی ابن مریم، هل یستطیع ربک، آیا ربت می تواند ان ینزل علینا، این که نازل کند بر ما، مائدة من السما، سفره از آسمان. خدا میتونه که سفره بیاره پهن بکنه همه ما بخوریم. قال اتقوا الله، عیسی گفت از خدا بترسید، مطرح نکنید این کنتم مؤمنین، اگر به خدا ایمان دارید به بقیه معجزات اکتفا کنید. همین که من معجزه تندرستی برس و اکمه را دارم، معجزه عرض کنم که درست کردن مجسمه گل از پرنده و تبدیلش به پرنده زنده، این معجزات به اینها اکتفا کنید. اما اونها چی گفتن؟ قالوا نريد ان ناكل منها، اونا وقتی دیدن عیسی این همه معجزات داره، گفته این یکی را هم بیار.
اون وقت ما قبول میکنیم. نريد ان نأکل منها، ما میخواهیم بخوریم از آن. و تطمئن قلوبنا، و دلهای ما مطمئن بشه. و نعلم ان قد صدقتنا، و ما بدانیم که تو به ما راست گفتی، واقعا پیغمبر خدایی. و نکون علیها من الشاهدین، و بر این از گواهان تو باشی، گواهی بدیم. ما پیش مردم بریم تبلیغ کنیم مردم واقعا عیسی پیغمبر خداست. وقتی که خیلی به عیسی اصرار کردند، عیسی علیه السلام التجا فرمود، دست به دعا برداشت، التجای عیسوی. ببین عیسی معجزه را از خود نمیتونه بیاره، از خدا میخواد. قال عیسی ابن مریم، عیسی ابن مریم گفت اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء. بار الها، ای ذاتی که رب همه ما هستی، فرود بیاور بر ما مائدة من السماء، سفره از آسمان. چرا؟ تكون لنا عیدا لاولنا و آخرنا، تا که باشد برای ما عید و خوشی، برای اول و آخر ما، یعنی برای گذشتگان و آیندگان، برای همه اعتبار و حصول برکت. و آیت منک، و یک نشانی دیگری از سوی تو بر نبوت من. وارزقنا، و به ما رزق بده. و انت خیر الرازقین، تو بهترین رزق دهندگان هستی. خداوند عزوجل فرمود ای عیسی، قانون ارسال معجزات، عرض کنم معجزات مقترحه، معجزاتی که قوم خودشون تقاضا میکنند و خواسته های قوم را میدونی، اینه که خدا میفرسته اگر یکی بعد از اون انکار کرد، کسانی بعد از اون انکار کردن، اون افراد را به عذاب سخت گرفتار میکنم. قال الله انی منزلها علیکم، الله عزوجل فرمود من نازل میکنم این سفره را برای شما، مائده را. اما فمن یکفر بعد منکم، هر کسی کفر کرد بعد از این از شما، بازم راه کفر را برگزید، فانی اعذبه عذابا لا اعذبه احدا من العالمین، من او را عذاب میدهم چنان عذابی که عذاب ندادم اون عذاب را به هیچ یک از عالمیان، چنان عذاب عبرتناک و دردناک. داستان مائده تا همین جا در قرآن آمده، بیشتر از این نیست. عیسی تقاضا کرد، خداوند فرمود من نازل می کنم اما با این شرط. حالا آیا این سفره نازل شد و سفره آمد یا نه؟ بعضی میگویند نخیر، سفره ای که عیسی تقاضا کرد این سفره نزول نکرد، چون که وقتی که این وعید بیان شد عیسی علیه السلام از خداوند تقاضا نکرد، ترسید که برای قوم مشکلی پیش نیاد. این یک قول است. اما قول بیشتر مفسران، اکثر مفسران اینه که سفره نزول کرد، سفره را همونطور که خدای عزوجل فرموده بود انی منزلها، نازلش کرد. چون جا خدا میگه انی منزلها علیکم، من نازل میکنم، اما بعداً این شرط هم هست. تفسیر قرطبی نوشته واختلف العلماء فی المائده، علما درباره مائده اختلاف دارند، هل نزلت ام لا، نازل شد یا نه. فالذی علیه الجمهور و هو الحق نزولها، اون مذهبی که جمهور علما بر او هستند و حق هم همین است که سفره نازل شد. سفره چی شد؟ نازل شد. پس سفره نازل شد، حواریین قبول کردند، اما بخشی انکار کردند و باز این را حمل کردند به جادو. اونها را الله عزوجل تبدیل به خنزیر کرد. اونهایی که تبدیل به خنزیر و به میمون شدن تا 3 روز شدن، بیشتر نماندن، بعد از اون فوت کردن، مردند. حالا اون دسته از علما که معتقدند سفره نازل شده، یکی دلیلشون چیه؟
این هست قال الله انی منزلها علیکم. خدا گفت بله من نازل میکنم. و دلیل دیگه اینه که خداوند عزوجل در آیه دیگه درباره مسیحیان میفرماید و یهودیان بنی اسرائیل اصلا جعل منهم القردة والخنازیر، از اونها میمون و خنزیر، میمون خب همون اصحاب السبت هستند، خنازیر همین گروه هستند. خدا خودش در قرآن گفته من اونها از اونها چی درست کردم؟ خنزیر درست کردم، خوک درست کردم. والله اعلم. و اذ قال الله یا عیسی ابن مریم انت قلت للناس، این اعاده لبعد العهد است. ببینید اونجا خداوند عزوجل فرمود روز قیامت خدا به عیسی خواهد گفت. چی خواهد گفت؟ ابتدا بحث معجزات عیسی، معجزات را ذکر کردم، من جمله و معجزات بحث سفره آمد. خب تا اینجا ذکر معجزات بود. ای عیسی این همه معجزات را بهت دادم، آیا من گفته بودم؟ آیا تو گفته بودی به مردم که مردم بیان تو را و مادرت را پرستش بکنند؟ اینجا عیسی برای اولین بار این چیز را میشنود. میگه سبحانک، خدای تو پاکی، من چنین چیزی میگم؟ من سزاوار این نیستم، من لایق عبادت نیستم، در این جایگاه نیستم، من چطور میگم؟ خدای اگر من گفتم تو که میدانی. معلوم میشه عیسی علیه السلام بسیار تکان میخوره از این سوال، آشفته میشه، پریشان میشه. ببینید عبارات قرآن مجید را. و اذ قال الله یا عیسی ابن مریم، زمانی که الله میگوید ای عیسی ابن مریم اانت قلت للناس، آیا تو گفتی به مردم اتخذونی و امی، مرا بگیرید و مادر من را الهین، دوتا معبود من دون الله، بغیر از الله، تو گفته بودی؟ قال سبحانك، میگوید پروردگارت تو پاکی، ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق، سزاوار من نیست، لایق من نیست این که من بگویم اون چیزی که برای من حق نیست، برای من مناسب نیست، من لایق عبادت نیستم که چنین چیزی بگم. ان كنت قلته فقد علمته، اگر من گفتم این را همانا تو میدانی. چرا؟ دلیلش اینه که تعلم ما فی نفسی، تو میدانی آنچه که در درون من هست، ولا اعلم ما فی نفسک، من نمیدانم بار اله آنچه که در درون تو هست. و دلیل دیگرش انک انت علام الغیوب، همانا فقط و فقط تو هستی داننده تمام غیبها، تویی فقط، من نمی. اما من چی گفتم؟ خدایا من این تبلیغ را کردم. ما قلت لهم، من نگفتم برای اونها الا ما امرتنی به، مگر آنچه که تو امر کردی مرا به آن. خدا به عیسی چی گفته بود؟ ان اعبدوا الله ربی و ربکم، این که الله را فقط عبادت کنید، اون اللهی که رب من عیسی و رب شماست، فقط او را عبادت کنید. و بار اله من هم بیشتر نمیتونم گواهی بدم، تا مادامی که در میان اینها بودم گواهی میدم که حواریین به من ایمان آوردند، در کنار من بودند. و بعد از من چی گذشت؟ چون عیسی علم غیب نداره. و کنت علیهم شهیدا، من بر آنها گواه بودم، مطلع بودم، ما دمت فیهم، تا مادامی که در میان اونها بودم. فلما توفیتنی، وقتی که کامل مرا به سوی خودت بردی، توفی اخذ الشیء وافیا، یعنی روح و جسد من را گرفتی، کنت انت الرقیب علیهم، بار اله تو نگهبان و محافظ بودی بر آنان، و انت علی کل شیء شهید، و تو بر هر چیزی گواهی. لذا من بیشتر از این اطلاع ندارم. حال عیسی علیه السلام به خداوند میگه که نه من
برای عبادت خودم گفتم و نه الان درباره اینها سفارش میکنم. ان تعذبهم فانهم عبادک، اگر اونها را عذاب بده بندگان خودت هستند، یعنی کسی دیگه اعتراضی ندارد. تفسیر آلوسی نوشته ای لم یلحقک بتعذیبهم اعتراض لانک المالک المطلق لهم، اگر اونها را عذاب بده خودت مالک اونها هستی، هیچ کسی دیگه نیست، هیچ کسی اعتراضی نداره، هیچ کسی نمیتونه حرفی بزنه. و ان تغفر لهم، اگر ببخشی فانک انت العزیز الحکیم، بازم همانا تو غالب هستی و حکیم هستی. الله عزوجل اونجا چه اعلام می فرماید؟ یه چیزی که در دنیا برای ما بشارت است. قال الله میگوید هذا یوم ینفع الصادقین صدقهم، این روزی است که فقط به صادقین صدق اونها نفع میرساند، اونهایی که در قول و عمل صادق بودند. در قول و عمل یعنی قول و عقیده و عمل، قولشان، عقیدهشان، عملشان همه درست بود. این روز فقط برای صادقین مفید هست، صدقشون برای اونها نتیجه داره. چه نفی داره؟ چه نتیجه؟ این بیان نفع. لهم جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فیها ابدا، برای اونها جناتی هست که جاری است از زیر کاخها و قلعهایش، درختانش، نهرها، همیشه در اون جنات هستن به صورت ابد. رضی الله عنهم و رضوا عنه، الله از اونها راضی هست و اونها هم از الله راضی اند. ذلك الفوز العظیم، این هست رستگاری بسیار بزرگ که خداوند راضی باشه و وارد بهشت بگرداند. در پایان سوره الله عزوجل خلاصه کل مباحث را بیان می فرماید. نفی شرک فعلی و شرک اعتقادی بود، چون که تصرفات فقط برای الله است، لذا عبادت هم حلال و حرام هم برای رضای خدا باشد. لله ملک السماوات والارض، فقط و فقط برای الله است پادشاهی آسمان ها و زمین و ما فیهن، آنچه که در زمین و آسمان هاست، و هو علی کل شیء قدیر، و اون بر هر چیزی قادر و توانا هست. صدق الله.